بسیار شکنجه دیده، بسیار رنج دیده، الان هم در زندان حکم دراز مدت داره. هر از چندگاه پیام‌هایی میفرسته و بسیار مورد فشار آقای خواستار در زندان. الان من این پیامشو گذاشتم ببینیم که چقدر این فرد به دید من، دید خودمو میگم، این انسان برجسته، فهمیده و رنج کشیده چقدر روشنبینانه اومده مسائل ایران رو بررسی کرده و بعد میگه که ایران سرانجامی جز یک انقلاب آزادی بخش نخواهد داشت. به صراحت گفته که رژیم جمهوری اسلامی تنها سرنوشتی که خواهد داشت یک انقلاب آزادی بخش مردمی خواهد بود. چنین کسانی رو به دید من، یعنی همه زندانیان سیاسی رو از جمله هاشم خواستار رو واقعا باید پشتیبانی کوشنده جان، کرد. اگه میشه میتونی پیامشو بخونی. ببینید من ما خب بهتر از پیام زندانیان چی میتونیم بگیم تو این روم دقیقاً ها؟ پیامشون طولانیه، من یه بخشیشو میخونم، یه یه پاراگرافو. بخش اساسیشو بله بخونید. بله. ببینید یک بخشی مرسی. که زنده باشید، به دید من این پیام یه بخشی جالب هست. میگه که امروز کشور در اوج بحران و در این 5 سالی که زندان بودم چنان بحران ها گسترش یافته که هر آن ممکن است تومار جمهوری اسلامی در هم پیچیده شود. با این روش حکومت، یعنی دیکتاتوری ولی فقیه، ایران سرانجامی جز یک انقلاب آزادی بخش نخواهد داشت. بیشتر از اینا هم هست، بعد جزئیاتی میگه در مورد برخورد با زندانیان، خیلی جالب و مثل همه پیاماش خوندنیه واقعا. یعنی یک سری مسائل کلیه از کنم که مبهم نیست، بخونید، خواهش خوندنیه و میکنم. بسیار یه 3-4 روشن. دقیقه 5 دقیقه بیشتر به درازا میکشه، بخونید. چشم، من بیشتر حرف میخونم. زندانیانمونه دیگه، تو بندن، بله دارن کتک میخورن. بله. ببینید این شروع میشه این پیام به این صورت، میگه خدایا این حاکمان اسلام نما میخواهند به هر طریقی و با انواع فشارها مقاومتم را شکسته و مرا وادار به تسلیم کنند. کمکم کن که یا با عزت در زندان بمیرم و یا توسط ملت قهرمان ایران سربلند از زندان آزاد شوم. بعد عرض کنم که امروز کشور در اوج بحران و در این 5 سالی که زندان بودم چنان بحران‌ها گسترش یافته که هر آن ممکن است تومار جمهوری اسلامی در هم پیچیده شود. این بحران‌ها محصول خدعه آقای خمینی است که در ابتدا توسط او پیشنویس قانون اساسی را که در آن ذکری از ولایت فقیه نشده و به آزادی بیان و احزاب احترام گذاشته شده بود تأیید گردید، اما با قدرت گرفتن کمیته‌ها و سپاه و حزب جمهوری اسلامی به جای مجلس مؤسسان مجلس خبرگان به وجود آورد که دیکتاتوری ولایت فقیه همچون دیکتاتوری شاه پایه و اساس قانون اساسی شد. این هاشم خواستار مبارز دو نظامه. البته اون زمان خیلی جوان بوده، زمان شاه هم مدتی عرض کنم در بند بوده. آقای خمینی در جواب سوال خبرنگار لبنانی که پرسید حرفای قبل و بعد از انقلاب شما بسیار تفاوت دارد، صراحتاً گفت خدعه کردم. یکی از آن خدعه‌ها این بود، اینکه قرار بود روحانیت بعد از انقلاب کارهای اجرایی در دولت نداشته باشد و جایش مسجد باشد، اما همه کاره شد. دیکتاتوری یعنی قدرت نامحدود که فساد می آورد، فسادی که در تاریخ ایران سابقه نداشته است. اینا را از زندان وکیل آباد مشهد داره میگه هاشم خواستار. برای رد کردن سخنانم آیا یک که حکومت دیکتاتوری نیست، آیا یک جمله انتقادی از عملکرد آقای خمینی و خامنه‌ای در این 44 سال از رسانه‌ها و مطبوعات ایران آوردند؟ نباید انسان از خودش تعریف کنه، اما گاهی مجبور است. بعد میگه که تمام کتاب‌های دینی عصر خودم همچون کتاب‌های سید قطب، محمد قطب، علی شریعتی، محمد تقی شریعتی، طالقانی، بازرگان، صدر، امام موسی صدر، آیت الله صدر، تفسیر نمونه، مکتب اسلام مطهری، گلزادی غفوری، خمینی و غیره را خواندم. کتاب‌های غیر دینی و به خصوص کتاب‌های تاریخ زیاد خواندم. حالا منظور چیه که اینا رو میگه؟ میگه که از جوانهای عزیز به خصوص دانشجویان میخواهم ضمن خواندن انواع کتابا به خصوص تاریخ ایران و جهان در هر فرصتی دور هم نشسته و انتقاد از خود کرده و خودسازی کنند و خودشان را برای اداره ایران آزاد و دموکراتیک آماده کنند. انتقاد از خود و خودسازی مثل هرس درخت میوه‌ای است که اگر به موقع انجام شود بهترین میوه را خواهد داد. حالا اینجا میگه نتیجه این مطالعات با انواع فشارها و زندانهای متعدد منجر به این شده که با منطق بیان کنم که با این روش حکومت، یعنی دیکتاتوری ولایت فقیه، ایران سرانجامی جز یک انقلاب آزادی بخش نخواهد داشت.
عرض کنم که بعداً یه مقداری، حالا من میخوام دیگه زیاد طولانی نشه، دوستان میتونن خودشون بخونن، از نهرو میگه و اینکه کتاب مینوشت، نامه‌هایی میفرست. میدونید که نگاهی به تاریخ جهان از نهرو حاصل نامه‌های جواهرلال نهرو به دخترش ایندیرا گاندی که بعداً اینها تبدیل به کتاب شده. و هاشم خواستار میگه که در قرن 21 زندانیان سیاسی در قرن پیش نهرو اینطور امکانی داشت برای دخترش نامه بنویسه. در این قرن 21 در ایران زندانیان سیاسی اینطور اجازه ای ندارن. بعد میگه سخت‌ترین فشارها را در زندان به من وارد میکنن که تصور میکنم در تاریخ ایران و جهان بی سابقه باشد. اخیراً در اتاقها را با تسمه فلزی طوری جوش دادند که مبادا از جلوی اتاق که رد میشویم دیده شویم. تنها پنجره نزدیک سقف اتاق که توسط آن میشد شب و روز را تشخیص دهیم، تنها پنجره نزدیک سقف اتاق را که میشد شب و روز را تشخیص دهیم بستند. یعنی تاریک اون بند خدا رو گذاشتن. روزنامه‌های رسمی کشور در بند 6.1 همون جایی که ایشون هست ممنوع است و نمیآورند. حتی ما را به کتابخانه زندان نمیبرند. ما دو نفر معلم، یعنی من و آقای جواد لعل محمدی را در اتاقهای جداگانه نگهداری میکنند. بعد از یک زندانی اعدامی صحبت میکنه که روزی 100 بار حال حافظ و روزی 100 بار تعبیر خواب را خوانده و نماز میخواند و گریه میکند و من مرتباً به او امید میدهم. البته من بگم آقای هاشم خواستار خودش دینداره، ولی دیندار سکولار. از جلوی در آرایشگاه که رد میشوم درب را میبندند که چشمم به افراد داخل آرایشگاه نیفتد. بعد عرض کنم که حالا یه مقدار در مورد مسئله داخل زندان، این قسمت هم میگه دشمنان دو رژیم قاجار و پهلوی در اروپا و به خصوص فرانسه فعال بودند. آقای خمینی را از عراق اخراج کردند و مجبور شد او نیز به فرانسه رود و از آنجا با رژیم شاه مبارزه کند. اکنون مخالفان جمهوری اسلامی نیز در همان اروپا و به خصوص فرانسه بسیار فعال هستند. بعد میگه که این یکی از وجوه اشتراک سه نظام استبدادی قاجار، پهلوی و خمینی است. خلاصه حالا این بله دیگه نکات مهمی که من اینجا دیدم همین ها بود. برای اینکه طولانی نشه من دیگه تمام میکنم و فقط میخواستم همین توجه رو بدم که یک چنین انسانای آگاه و برجسته‌ای در زندانهای جمهوری اسلامی هستن. ما رهبر کم نداریم در درون ایران. هر کدوم از اینها واقعا در قد و قامت یک رهبر برجسته جنبش ملت ایران هستند. سپاسگزارم. بله دقیقاً ایشون یه مدتی برده بودن برای اینکه آزار روحی بهش بدن، برده بودن در تیمارستان با دیوانگان زندان کرده بودن، یادته؟ بله ایشون دقیقاً. بزرگترین شکنجه های روحی روانی رو به ایشون کردن، به ایشون دادن. سپاسگزارم از کاری کردی. کوشنده جان اگه بتونی پیام منشورگونه جناب بداقی رو از زندان پیدا کنی یه روز در این روم بخونی خیلی از سپاسگزار میشم. من هرچی میگردم پیداش نکردم. یک در واقع بیانیه ای صادر کرده بود جناب بداقی که کمتر از منشور 12گانه نبود. اگه اونو بتونی پیدا بکنی از توی چیز نت خیلی خوبه. مرسی، سپاسگزارم. شهر جان رومو هدایت بفرمایید. ببخشید. مرسی. فکر میکنم آقای نجی شما صحبت کردین، درسته؟ آقای نجی یا آقای ناجی سخن گفتن. بله ناجی. پس نوبت آقای فکر کنم بهروز، درست بهروز میگم؟ باشه. بله. بفرمایید آقای بهروز. عرض سلام و ادب. من که تازه اومدم، حالا نمیدونم صحبت ها هست، یعنی سر رشته صحبت ها رو نمیدونم از کجا باید شروع کنم. حالا سررشته صحبت ها رو من در 20 ثانیه براتون عرض میکنم. ببینید جنبش بزرگ ما به اونجا رسید که 300 شهر برپا خواستن، 600 نفر کشته شد، هزاران نفر چشماشون کور شد و در کردستان شهر بانه و مریوان و سقز و اشنویه در واقع محاصره نظامی تانک شده، با تانک شدن که هنوز تانک ها گیر کردن. حکومت ملایان
کردهای متواری پناهنده در خاک عراق و داره متواری میکنه، میگه باید ترک بکنن این خاکو، چون نیروهای مسلح باید از مردهای ایران جدا بشن که بخواد حکومت و نظامی اعلام بکنه. همکنون خودت خبر داری که بلوچستان رو محاصره کرده، شهر به شهر، کوچه به کوچه، تانک و توپ از شهرهای دیگه برده، شهر رو نظامی کرده، 300 نفر دستگیر کرده، 29 نفر رو تا دیروز زخمی کرده، به خانه های مردم هجوم برده، از خانه ها بسیاری حدود 30-40 نفر از کودکان خانه ای رو 7-8-10 ساله رو گرفته برده. من احساس میکنم که برای خلع سلاح رفته در خانه بلوچ ها که سلاح به دست بیاره، سلاح به دست نیاورده، به همین بهانه که من نفهمم که من برای سلاح و خلع سلاح اومدم، بچه ها رو برداشته برده، شهر رو داره نظامی میکنه. پرسش اینه که این روم الان این موضوع رو نوشته که ملاها با پاسداران، از نظر من که این موضوع رو گذاشتم اینه که تصمیم گرفته یک حکومت نظامیان پاکستان رو در ایران برقرار بکنه. نظر تو در این باره چیه؟ اگر زاهدان بخوابه ما یاری نرسانیم به زاهدان، بعد چه کار باید بکنیم؟ به نظر شما چه باید کرد اگر این تنور هم خاموش بشه؟ سپاسگزارم، بفرمایید. ببینید، ملاها را فقط وحدت ملت ایران میتونه در هم بشکنه. یعنی یاغیگری این ملاها را فقط وحدت ملت ایران میتونه. کرد بودن، بلوچ بودن، عرب بودن، آذری بودن رو بذاریم کنار و ایرانی بودن رو ملاک قرار بدیم. ببینید دوستان، ملاها 40 ساله که در ایران دارن خیلی آشکارا به ملت ایران دارن ظلم میکنن و همین ملاها 500 ساله که به ملت اهل تسنن، به مردم اهل تسنن ایران دارن ظلم میکنن. در خفا ببینید چقدر کینه دارن از این اهل تسنن که اینها 500 سال به اونها زور گفتن و امروز آشکارا داره معلوم میشه که توپ و تفنگ فرستاده برای مردم بلوچ، برای مردم کردستان، و به اونی که توپ و تفنگ رو برده قطعا گفته اینها اهل تسننن، کشتنشون شما رو به بهشت میبره. یعنی اینجوری قطعا به اون شخصی که داره پشت توپ رو هدایت میکنه، قطعا به اون شخص اینو گفته و اون شخص باید آگاه باشه که با کشتن هموطن خودش هیچ وقت به بهشت نخواهد رفت، بلکه بهشت رو جهنم تبدیل خواهد کرد. و آخوندها دارن توی این 40-45 سال، من به وضوح خودم 12 سالم بود وحشیگری اینها رو توی روستای خودمون دیدم. دارم میگم که ما به خاطر یک معدنی که به زور داشتن خاکش رو میبردن، مردم ما ایستادگی کردن و 48 ساعت مردم روستای ما رو از بالای 15 سال زن و مردش رو دستگیر کردن، توی بازداشتگاه ها بردن. سال 75 من کاملا یادم، به چشمم دیدم که دارم میگم وحشیگری اینها رو من دیدم. اگر نمیدیدم باور نمیکردم. و مردم کردستان، زاهدان و دیگران هم امروز دارن همون دردی رو میکشن که ما چند سال پیش، شاید هم بیشتر و بدتر، دارن این زجر رو دارن تحمل. فقط من حرفم اینه که حزبی و گروهی و همه این چیزها رو بذاریم کنار، متحد باشیم و در هم میشکنیم. اتحاد ما این اون سیلی میمونه که دیگه هیچی جلودارش نیست. آخوند که سال پدر آخوند هم نمیتونه جلو این اتحاد ملت ایران رو بگیره. فقط من تاکیدم اینه که متحد باشیم، همین. ببخشید میشه بگید چگونه این یک فرمولی است که در واقع با یک جمله شما فرمودید که متحد شویم؟ خب همه میدانیم که باید متحد شویم، شما از هر کس بپرسید، از من هم که بپرسید، من میگم بله متحد شویم. به نظر شما چگونه باید متحد شد؟ راه این اتحاد رو چگونه میبینید؟ اگه بشه در این زمینه سخن بگید سپاسگزار میشم. بله بله. اول سهم خواهیمون رو بذاریم کنار، به نظر من یه چیزایی مشخص میشه. یعنی اون سهم خواهیمون رو اول بذاریم کنار، آخوندها رو شکست بدیم، بعد دنبال سهممون بریم. به نظر من خیلی بهتره. اینکه قبل از اینکه شکستشون بدیم
دنبال سهممون بریم متحد نمیشیم. اون سهم خواهیه رو باید بذاریم کنار، من احساس میکنم. بسیار سپاسگزارم ازتون. مرسی. خب مرسی آقای آرتا. فکر کنم ما از شما گذشتیم، البته فکر کنم از اتاق بیرون رفته بودید. هستید الان با ما هستید؟ بله پوزش میخوام. بله خواهش میکنم دوست قدیمی بمونید، خواهش میکنم. خب اگر دوستان صحبتی در مورد نقطه نظرات شما داشتن خواهش میکنم باشید. جناب بفرمایید. اقبال رو هم بیارید بالا، دستشون بالاست. بله من دعوت کردم، حالا تا ایشونم دوباره برم بیرون برگردن. آقای آرتا بفرمایید لطفاً کوتاه. بله سپاسگزارم. به هر حال من 1 ساعت و اندی در روم هستم. ببینید ما باید به دلیل دسترسی به اطلاعات میتونیم بگیم حالا اگر دقیقه به دقیقه افکارمون عوض نمیشه، حداقل روز به روز یه چیزاش تغییر بکنه، فقط به دلیلی که معادلات عوض میشه. خب اینم حالا بنده که نقشی ندارم، شما هم ندارید، منتها ناگهان در یک کار انجام شده قرار میگیره. پس اینجا ربط پیدا میکنه که شهروندان کجا ایستادن. اگر جایگاه درستی ایستادن که نباید به هر حال این همه فاجعه ملی رخ بده. بعد دوستان اصلا به مسئله ملی ایرانگرایی باور ندارن، یعنی ما نمیتونیم اصلا اونجا بیستیم چون که باور نداریم. اینه که مطالبات جامعه ایرانی خب یه ربط تاریخی براش باز بکنیم در پرانتز. خب 115 سال پیش تاریخ داریم. این کشور عدالت قانون نداشت و بعد پیدا کرد. حالا سال 57 عدس داد، منتها دوباره باید پیدا بکنه. خیلی مهمه. اگر باورمند باشیم که آقا این کشور باید حکومت مردم سالاری ایرانیان باشد. خب ما اگر به این همین مسئله کوچک توجه نکنیم، دیگه بقیهش میشه همین جمهوری اسلامی، همین 300 تا حزب جمهوری خواهی که کنار جمهوری اسلامی داره در درون و بیرون فعالیت میکنه. خب شما جزوش نیستید، اما اونایی که هستن پاسخگو نیستن. یعنی در این فاجعه هر روز وجود داشتن، هر روز همکاری کردن، اما برای دموکراسی کردن کشور حرفی برای گفتن ندارن. پس ما مثل که باید اول جایگاهمون رو مشخص بکنیم. ارتجاع سرخ و سیاه جمهوری اسلامی، حزب الله شیعه تروریست، این مشخصه برای بخش اعظم کشور، همه شهروندان. حالا یه 5% هستن باورمند نیستن، خب اینا قدرت دستشونه. منتها اون 95% باید جایگاهش مشخص باشه، مخصوصا اونهایی که ادعای فعالیت سیاسی اجتماعی کنشگری سازمانی داشتن. خب اینا برای ما مهمه. به هر حال یه جامعه یه مشکلی داشته، مردمش بر حسب اتفاق یه تجربه های کسب کردن. این تجربه بر حسب اتفاق خیلی گران تمام شد. خب الان ما از اون تجربه استفاده کنیم. اگر باورمند باشیم به حاکمیت مردم سالار، اگر نیستیم همینی که هست. یعنی اگر فردا هم مثل امروز بود ما تلاشی نکردیم، چیزی هم قرار نبود عوض کنیم. اما اگر قرار باشه فردا مثل امروز نباشه، خب الان باورمون رو عوض کنیم. چون که مسئله اصله که آقا این شخص آگاهه، این شخص میدونه کجا ایستاده، این شخص وظیفه شهروندیشو میدونه. خب ما از این تعداد کم نداریم. بعد همین شخص ها میرن تو زیرزمین های زندان ها، به هر حال تعداد هزاران. خب کی پاسخگوه؟ هیچکس. مثل که ما اینجا اصلا قرار نیست کسی به کسی پاسخگو باشه، هر کی قرار پرچم خودش رو نگه داره. خب این هم میبینی، خب همینه که هست. همینه که هست دوستان، شما نمیتونید تغییرش بدید چون که همینه که هست. اگر بخواید تغییر بکنه نه، اینطوری نیست. کشور ما، مردم ما امروز باورمند هستند که اول توی کشور همین جناب آقای هاشم خاکسار هیچ مطبوعاتی از ایشون در هیچ کجایی در ایران صحبت نمیکنه.
اللعن محمدی هم هیچ صحبتی نمیکنه، از آقای بوداقی هم هیچ حرفی نمیزنه. خب شکست جامعه مدنی ما هستش پی در پی، بعد هیچ کم پاسخگو نیست، همه ادعا دارن. یعنی ما میتونیم بگیم بلوف سیاسی، کلوب سیاسی، دوستانی که یه باشگاه برای خودشون درست کردن، خب اینا همینه که هست. ما میگیم نه اینطوری نباید باشه. یه نظم برنامه هست که این مردم مخصوصا کنشگران باید زودتر بهش باور کنن، چون که اینا به هر حال زودتر فهمیدن، زودتر تلاش میکردن، خیلی زودتر اونا اومدن در جبهه. اما چرا جایگاهشون پیدا نمیکنن؟ چون که در جبهه جمهوری اسلامی هستن، پولای خوب داره یاد باشد. و این هم یه فاجعه است. ما وقتی میبینیم دیگرانی دارن ادعای میکنن با جای دیگه ثروتی به دست میارن، خود دوستان عزیز، مافیا مگر کارش چیه؟ یک شب راه 100 ساله رفتن، ثروت مردم رو دزدیدن، مگر این چیز برای ما جدیده؟ صدها فیلم ساخته شده. ما باور نداریم که این کشور مردم مطبوعات آزاد ندارن. خب باید به دست بیارن که این خیلی مهمه. چرا بهش توجه نمی کنیم که اگر این مردم مطبوعات آزاد داشتن، خب جمهوری اسلامی هم نمیتونست باشه. ما حتی اگر احزاب سیاسی و آزاد باورمند داشتیم، باز جمهوری اسلامی نمیتونست باشه. ما 15 سال پیش رفتن عدالت خانه مردم درست کرد، این کشور تازه قانونمند شده. الان بعد از 15 سال دوستان کنشگر مطالبات حکومت قانون ندارن. یعنی چی؟ یا سانسور یا ناآگاهی، یا اینکه نه یه منافع داره، یه منافع اونجا هست، قرار نیست در این جبهه برای این مسئله تلاش کنه. و ما اینم که داریم. اینه که باورمند بودن به آگاهی اطلاع رسانی دیگه شخصی نیست، این میشه فرهنگ، این میشه گفتمان قالب، این میشه چیزی که شهروندی که تو زندانه میدونه اگر این ساختار درست عمل بکنه خب اینم آزاد میشه، دقیقاً آزاد میشه، چون که یه قدرت اومده ازش دفاع کرده. پس ما گرفتار گروه‌هایی هستیم، کنشگرانی هستیم، احزابی هستیم، خود جمهوری اسلامی هستیم که اینها حالا افغان‌ها اومدن. شما فکر بکنید کدوم یک ما از ما شما دوستان پاسخگوه؟ هیچ کس. پس کی پاسخگو؟ همه ما. ما باید باور داشته باشیم این کشور امروز حکومت قانون نداره، همه ما باید دفاع کنیم حکومت قانون پیدا کنه. اگر حزبی هست میفهمه تو این کشور حکومت قانون نیست، داره برای منافع حزبیش تلاش میکنه، خب همین حزبیه که در جمهوری اسلامیه، برای جمهوری اسلامی تلاش میکنه، نه برای مردم. بعدم از مردم تشکیل نشده، یه گروه خاصی. پس اینجا دوستان مشکلات ما کم نیست اگر فرهنگ گفتمانی رو، سیاسی ساختاریمون رو تغییر ندیم. ما اگر تغییر نکنیم که اطلاعات اومده ما استفادهشو بلد نیستیم، خب همینی که هست. اما اگر باور داریم اطلاعات اومده باید عوض کنیم، آدرس این شهر نیست یه شهر دیگه است، اتوبوس دیگه رو باید سوار بشیم، راه دیگه هم نیست، اتوبوس دیگه باید سوار بشیم اگر میخواید برید به اون شهر. صحبت از حکومت مردم سالاری کشور به دست شهروندان آگاه نباشن که آقای کشور شما هیچ دادگستری، هیچ شهرداری، هیچ استانداری، هیچ وزارتخونه پاسخگوی شما نیست و حکومت قانون نیست، دیگه چطوری میخوای تجربه کنی که نیست؟ یه جایی باید بفهمی که نیست. اگر نمیفهمه نیست، خب دوستان باید سری بفهمه. دوستانی که آگاه هستن باید بفهمانند که آقا این کشور در هیچ مرحله قانونی اداره نشده، به دست امت اسلامی اداره شده. خب باورش سخت نیست بعد از 44 سالی همین باور پرداختن. اما نه، برای خیلی هنوز باورش سخته، حتی ادعای سیاسی و ببینید کنشگری. پس ما میبینیم جامعه که امروز دسترسی به آگاهی داره چیز دیگر میگوین، جامعه که دسترسی به آگاهی نداره یه چیز دیگه میخواد. مثل خامنه‌ای فکر میکنه همش باید یه گروه بیاد او کار انجام بده، فکر نمیکنه که خودش هم یکی از اون شهروندان کشور خوب از این دفاع کنه چون که به نفعشه. حالا همه با آقا هم جان، دفاع کنن این رژیم سرنگون میشه که
تو ما چرا آرتا نمیخوایم جان بدون سرنگون کنیم جنبش؟ آرتا جان علت اینکه شهرهای مرکزی، مردم شهرهای مرکزی صنعتی، مردم زاهدان رو تنها گذاشتن، به نظر شما چی میتونه باشه؟ اصلا چه چیزی تنها موجب شده؟ نگذاشتن جناب عزیز، داد به تنها نگذاشتن. اونها خودشون توی باطلاق گیر کردن که نمیدونن چه کار بکنن. که مسئله اینجا هست، شما در ایران شهر و استانی رو پیدا نمیکنید که در یک باطلاق فاجعه گرفتار نشده باشه. حالا هم که دیگه افغانی رو بهش تزریق کردن، کارش هم از دست شما کیو میخواید پیدا کنید که بگه از من میتونه دفاع بکنه؟ هیچ کس وجود نداره. ما ساختاره که میتونه از همدیگه دفاع کنه، ساختاره که میتونه مردم رو بگه آقا اصلا میتونه متوجه بشه که کجا استاده. ما باور نداشتیم که آقا یه نظم برنامه در فضا وجود داره، روی زمین وجود داره، در کشور ما هم حالا نیست، باید وجود داشته باشه. ما میگیم آقا همه نمیفهمن، من میگم میفهمن اگر 2 دقیقه مطالعه کنن. کسی مخالف آزادی بیان نیست، کسی مخالف آزادی. مثلا اعلامیه از سوی، مثلا یه منشوری از سوی دانشگاهیان بیاد بیرون، یه منشوری مثلا یه اعلام حمایتی مثلا از سوی مثلا این انجمنهای دیگر ایرانیان، این بنگاه ها اینا بیاد که زاهدان لگدمال شده فلان شده، مثلا منشور بدن بیرون، اعتراض هایی مثلا بکنن، اینجوری منظورمه. حالا اگر نمیتونن بیان بیرون، ولی مثلا فرمانهایی صادر بشه، منشورهایی صادر بشه که زاهدان داره لگدمال میشه، خانه به خانه دارن مردم رو میزنن میکشن. یعنی یه کار، چه کار باید کرد؟ همینجوری که نمیشه ما بگیم که مثلا حیف زاهدانیا رو کشتن، آخرش هم میهنان ما رو فلان کردن، من یا تو فردی بگیم. یعنی چی باید کرد به نظر شما؟ یعنی همینجوری سکوت بکنیم فقط بگیم که اذیتیم، این کافیه؟ آیا فقط بگیم ما اذیتیم؟ چه کار باید شما کرد؟ کس من میگم شما باید یه کس راه حل فکر بکنیم، یه راه حل هایی پیدا بکنیم. چون دیگه اگر این آتش بخوابد، اگر این کوره بخوابد، یأس حاصل میشه. الان ما سخن داریم، الان اگر کسی بگه در ایران انقلاب خاموش شده، ما میگیم نه، مگه کوری؟ مگه نمیبینی زاهدان هر هفته یک روز روشنه؟ مگه این آتش رو نمیبینی در زاهدان؟ ولی اگر این خاموش بشه اون وقت چی بگیم؟ الان ما یه مدرک داریم. اگر از فردا همینجور که امروز 300 نفر گرفتن، رفتن تو خانه های بلوچان هم خانه گردی هم کردن، کودکان هم کشیدن بیرون، این جمعه برسه برن عبدالحمید رو هم بگیرن ببرن، این دیگه کسی نماز جمعه ای نباشه، مردم نیان بیرون، این هم خاموش میشه. ما باید چیکار کنیم؟ چی بگیم دیگه؟ چیکار باید بکنیم که این اتفاق نیفته؟ تو این زمینه ها فکر بکنیم بیشتر. ببخشید من مایکو گرفتم ازتون، بفرمایید یه جنبندی بکنید، بفرمایید. بله ببینید جناب عزیزاده، ببینید ما کشورمون مردممون همه مطالبات دارن. الان توی خیابان از زایدان تا تهران و مشهد و خوزستان همه حقوق بشر میخوان. زنان ما حقوق برابر رو میخوان. یعنی اینا هر روز توی خیابانن، حالا شعار نمیدن اما توی خیابانن. اگر فراخان بیاد که این کشور حکومت قانون نداره، خب برای ما افتخاره که همه فهمیدن که آقا این کشور حکومت قانون نداره، کارمندان باید بیان کنار شهروندان بیستن. خب این یعنی چی؟ یعنی مبارزاتی که گفتمانش مشخصه و ربط داره به قدرت مکانیسم شهروندان. شهروندان اگر باور کنن توی کشور حکومت قانون نداره اعتصاب بکنن، خب زادان هم دیگه کشتار نمیشه، تو زندان هم یه نفر نمیندازن تو سیاچال. چون که قرار ما باور بکنیم که این چیزی که ما به دست میاریم همین چیزایی که امروز نداریم. خب ما به اون چیزایی که نداریم باور نداریم. الان اگر مثلا داریم بازنشستگان تو 5 شهر اومدن بیرون، هر ولی روز یکی از بیرونم. یکی از شعارهاشون این نبوده که چرا به زاهدان حمله میکنید، چرا یورش میبرید به مردم زاهدان. یکی از ذات شعارهاشون این نبوده صنفی که دادخواهی رو. جناب دادبه، ببینیم ما ببخشید ذات آقای صنفی آرتا، داریم، ببخشید آقای ذات آرتا، فرهنگی داریم، آقای ذات آرتا. بله.
آقای ببینید آرتا من ضعف‌ها رو مطرح میکنم. ضعف صدای من فرهنگی هست آقای خودش یه عزیز؟ مشکلی. بله بله صداتون بله هست. بله. بله ببخشید من نمیتونم خانم ثریا و آقای اقبال رو استیج بیارم. منم شما همینجور، من میتون تلاش کردم اگه بشه اوکی هر دوشون اجازه برن بیرون میدین دوباره بیان. فکر میکنم یه بیرون من برن گفتم برگردن شاید بشه. میخوای نه یه کار بازم یه بکنیم، اشکالاتی داره. یعنی یه کار بکنیم مثل این که اگر یه آقای نفر جدید و کوچنده رو ادمین، فکر میکنم منم اگه یه خواستم نفر، همین پیشنهاد رو آره من بدم کوشنده رو آقای الان من ادمین کوشنده میکنم بله ایشون بیاره بالا. بله آره مرسی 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 بهتر شد. دقیقا میخواستم این پیشنهاد رو آره بدم. آره. آقای آرتا اجازه بدید 2-3 نفر دیگر رو بشنویم بعد آقای کوشنده شما رومو رو داشته باشید تا من یه کاری دارم. مرسی واقعا خسته نباشید. کوشنده جان این دو نفر رو بی زحمت از دوستان رو بیارید بالا. ولی جناب پارتیزان بفرمایید، خواهش میکنم. پارتیزان عزیز درود درود دارم خدمتتون، درود خیلی خوش آمدید، بفرمایید. درود و سپاس از شما جناب عزیز بانو شهرو و همه دوستان روی استیج. بنده در برابرت اساتید و دوستانی که توی روی استیج و پایین شنونده هستن واقعا تحلیل سیاسی نمیتونم بگم، اما به عنوان یه جوون ایرانی در همین حد میتونم بگم که امروز سکوت هر کسی، هر ایرانی بی تفاوتیش از هر شهری، هر قومیتی، هر طیف سیاسی خیانته. و من خودم و ببین آقای آرتاب میگن همه تو باطلا گیر افتادن، حتی امثال مایی که میگیم پرونده داریم، این بهانه است. به نظر من این بهانه است. امروز من یکی شرمنده مردم زاهدان خجالت زدم و تنها چیزی که میتونم بگم، یه سوال از دوست قبلی پرسیدن آقا عزیز که راه اتحاد چیه. به نظر من شاید نمیدونم، من اصلا این تفکر من جز چه طیفیه چیه، اما من میتونم بگم که باید امروز گذشت از اون سهمخواهی، از اون مرزبندی از قومی، حزبی، نمیدونم طیف سیاسی، از اینا باید گذشت. باید در کنار هم باشیم، باید پشت مردم زاهدان باشیم. امروز نوبت زاهدانه، فردا نوبت کردستانه، 4 روز دیگه نوبت شمال ایرانه. یک بار برای همیشه باید مردم ایران پشت هم باشن و از این مرزبندی ها و طیف سیاسی و سهمخواهی بگذرن. و واقعا من یکی خودم تنها چیزی که میتونم بگم، با اینکه سعیمو کردم، اصلا خجالت آور گفتنشم و حتی که نمیدونم من شاید یه دیوار نویسی کردم تو 4 تا اتاق گفتم، هیچ کاری نیست در برابر اون شجاعت و دلاوری که مردم زاهدان امروز دارن انجام میدن و انقلاب و زنده نگه داشتن. من شرمنده اونام و التماس مردم ایرانو میکنم از اون مرزبندی ها بگذرین و پشت هم باشین، یک بار برای همیشه از شر این رژیم راحت شید. سپاس از شما. مرسی پارتیزی جان، من یه مرسی. چیزی بگم ما آقای مواظب عزیز که گرامی. آقای اقبال لطفاً ببینید دعوت رو من فرستادم، لطفاً کلیک کنید آقای اقبال روی دعوت تا تشریف بیارید روی استیج. جناب آگاهی هم هست، آگاهی در پایین، ایشون هم دستشون بالاست. نمیدونم این چجوریه، این کلب چی شده، چرا اینجوری؟ اقبال الان حدود نیم ساعت دستش بالاست، نمیتونیم بیاریم بالا. پس من یه تنها راه لحظه اینه من یه که لحظه میرم بیرون، شاید بهتر بشه. من اه، دوباره میرم برمیگردم، بعد شما اه. دعوت بکنید در نبود من. من فکر کنم آقای اقبال اگه برن بیرون بیان این مشکلشون شاید حل بشه. ببخشین های کوشنده، باید روی اکانتشون بزنن و یه ذره سریع عمل کنن. اون گزینه پذیرفتن دعوت زود حذف میشه،
یعنی رو اکانتشون بزنن میاد بالا، سریع تایید کنن میتونن. ببخشید من دخالت کردم. مرسی پارسیزا، منم همینو گفتم ولی مثل این که نمیتونن، اما این تنها راهشه. بعد مرسی واقعا از کمکت، خیلی ممنون. ببخشید آقای کوشنده دیگه شما رو هم درگیر کردیم، ولی واقعا خوشحالیم. مرسی از این خبر بسیار جالبی هم که دادین. ببخشید من دیگه ساکت زنده باشید. شنونده هستم ولی کنارتون هستم. مرسی. میتونیم نوبت ها رو دنبال بکنیم، نه اگر دوستان موافق باشن. بعد از آقای اونجایی که پارتیزان. میدونم نوبت آقای دادشاه، بله درست؟ دادشاه، بله. بعد مرسی. آقای دادشاه بفرمایید اگر مایلی. دوستان حادثه حال دوستانی دستشون بالاست. بعدا من در زمینه دادشاه و جنبش دادشاه در بلوچستان، اونایی که نمیدونن سخن خواهم گفته. جالبه که بدونن با شناختن دادشاه یک فضایی از بلوچستان به دستتون خواهد آمد. بعد از اینکه دوستان سخن گفتن خلوت شد، از من بخواهید که براتون بگم، برای اطلاعات و شناخت جامعه شناسی بلوچستان براتون خوبه. بفرمایید کوشنده جان، بفرمایید. بله من منتظرم که دوستانی که نوبت دارن صحبت بفرماین. آقای دادشاه رو من از کنم من و خانم شهرو بهشون اطلاع دادیم، اگر دوست دارن میتونن صحبت کنن. اگر آماده نیستن این آیدی لایو کست، آقای یا خانم لایو کست نه که اون اون نیست، نه اون نه. تلگرامه. آره. خب پس آقای مانی هستن الان. جناب مانی بفرمایید اگر مایل. سلام به همه، حضور همه استادان بزرگ و واقعا آقای عزیز که انقدر اتاقای قشنگی میزنن. من همیشه دنبالشون هستم، دنبال اتاقاشون، دنبال بحثا و دنبال این فجایعی که به این دور و بر کشور ما اتفاق میفته، مخصوصا توی مناطق بلوچستان و دیگه کردستان و خوزستان، همه جا، یعنی کجا در امان نیستش. یه چیزی که میخواستم بگم، مسئله بلوچستان یا زاهدان یا این چیزا شاید باشه ولی در ضمن نیستش. یعنی یه مسئله دیگه ایه، مسئله خیلی بزرگتری که ما هزارها زاهدان داریم، زاهدان های مختلف داریم، زاهدان کمابی که کشور داره از بین میره، تمام محیط زیست داره تیکه تیکه میشه، تمام اون درچه ارومیه، اون خاکا اگه اون شناش اگه نمکاش پخش بشه، تمام فاجعه بزرگ محیط زیستی رو انجام خواهد داد و خیلی چیزهای دیگه. دارن خاک ما رو تون تون میفروشن به این مناطق عربی که قطر و هر جا که هستش، که اینا رو خاکای ما رو استفاده میکنن. اون شهری که آقای اون شاه عربستان میخواد درست کنه، یه چیز میخواد دراز بکشه، عربستان رو از وسط نصف کنه و این برنامه چه شیشه بزنه و وسطش همه شهر بسازه و موجه زیستی بسازه که اون شیشه اون بتونن هم نور بدن، هم غذا بدن و همه چی بدن به اونا. از خاکای ماها میخوان استفاده کنن. یعنی کشور ما رو دارن قلقم میکنن، دارن تیکه تیکه میکنن و دارن میبرن و همه ماها به قول یکی از دوستان که میگفت تو هر مناطق همه تو باطلاق افتادن، نمیتونن صحبت کنن، نمیتونن تکون بخورن و یه چیز وحشت و یه چیز عجیب غریبی نمیدونم چیکار دارن میکنن این سازمان‌های الیت گروپ دنیا و این سازمان‌های وحشتی که دارن ایجاد میکنن، سایکولوژیکلی دارن رو ماها نفوذ میکنن، پراکنده میکنن، پخش میکنن، داغون میکنن و ما رو جدا میکنن و نمیخوان اتحادی چیزی باشه و اینو خیلی شدتش رو انقدر بردن بالا، مخصوصا تو این چند ماه اخیر که دو سال روز انقلاب ژینا و مهسا ما هست، زن زندگی آزادی، اینو به شدت دارن انجام میدن و این پروژه رو به شدت دارن، خیلی قوی و خیلی موفق بودن متاسفانه تا یه حدی. ولی این احساس ماها، انسانیت ماها و این عشق ماها به میهنمون، به مکانمون،
باعث میشه که اینو در زنده نگه داریم و این انقلاب فرهنگی در ما شده که ما همه گذشتیم از این دوران. ولی این سیستم‌های خارجی و سیستم‌های داخلی یا هر چی که هستش و این دزدان نمیخوان اینا رو از دست بدن و هیچ کس تو دنیا دلش بر ما نسوخته، نه آمریکا، نه ترکیه، نه عربستان، نه هیچ کسی. و اونا فقط دوست دارن که این رژیم باشه، متاسفانه. برای اینکه یه رژیم احمق رو کار باشه، یه رژیمی که باشه که مردم رو چوافل کنه و این چیزای ما رو مفت داره به اینا میده که اینا یا یک قرون بزنن، یعنی اینا مثلا $1 دارن میدن، یک قرون تو جیب خودشون میذارن، ولی اون همون یک قرون اینا بیلیون ها دلار شده که پولدار شدن و دارن دزدی میکنن. و اینا همه برای همه خوبه، هم برای رژیم خوبه، هم برای خارجی ها خوبه. فقط ملت بدبخت ما داره داغون و زجرشو میکشه و ما تو این قاطراق افتادیم، هیچ کارم نمیتونیم بکنیم و خیلی کم، یعنی خیلی موومنت ها خیلی به حالت خیلی. بر همین مثلا این صدای اونجا چرا در نمیاد، چرا به زاهدان کمک نمیشه، چرا این میاد اون نمیاد، این چراها خیلی چراها هستش. بعد برگردیم که ببینیم اون اصل این چراها کجاست، چرا ما ساکتیم، چرا ما اینقدر نیستیم بی تفاهم. ولی به نظر اینجوری میرسه، من تو خارج نشستم دارم میگم لنگش کن، خیلی معذرت میخوام، نمیدونم جست درک نمیکنم، مزه نمیکنم اون تو ایرانو چی میگذره، ولی باز آدم احساس میکنه که دلش میسوزه، میگه چرا اینجوریه. و اون چرای اصلیه که این فشار بزرگ امنیتی و سایکولوژیکلی و بهش میگن پروپاگاندایی که ایجاد کردن یه خیلی سیستماتیک و خیلی پیچیده است. یعنی اینا با بیگ دیتا و این چیزای آرتفیشال اینتلیجنس اینا تحقیق کردن خارجی‌ها و همه اینا این اطلاعات رو به اینا دادن که این سایکولوژیکلی رو ما پیاده کنن این چیزا رو. و اون شور و هیجان براشون خیلی خطرناک بوده که اینا یواش یواش بتونن برگردونن و ما رو بگن ارتجاع، مثلا برگردیم به اصلاح طلبی، برگردیم با این رژیم بسازیم، برگردیم به همین کثافتی که بودیم و همینجوری هم بریم جلو. و من خواستم بگم یه ذره تمرکز این برگردیم به اون اصل قضیه که این چرایی که این سکوت و این کم چیزی هست. یا شاید من اشتباه دارم میکنم، نمیدونم. خواستم راجع به این فقط بگم که صحبت کرده باشم. خیلی ممنون و متشکرم از این وقتی که به من دادین آقای عزیز. خیلی متشکرم. سپاس از شما آقای مانی گرامی. همین که این مشکل رو مطرح می‌فرمایید خیلی ارزشمنده. عرض کنم که خانم ثریای گرامی نوبت دارن. اقبال میکروفون هم خدمت هنوز شما. نتونسته بیاد. اقبال الان دستشو انداخت دیگه، خسته شد. من فکر کنم که بهتر از اتاق برن بیرون 2 مرتبه بیان. آقاهیل منظورمه. آقاهیل عزیز نتونست بیاد، دستشو آها، انداخت. آقای اقبال نظرگاهی رو من داشتم میگفتم. آره ایشون هم نتونست بیاد. بله ایشون خیلی خوبه برن بیرون 2 مرتبه بیان، چون دیگه مشکل جور آره دیگه حل الان نشد. اومد. اگه شما بیارینش به جای من چه میگی؟ بله الان میارم من. ولی آره الان نوبت خانم ثریای عزیز. آره آقای آقاهیل هم آوردن، میخواد آقاهیل. اقبال بازم نیومد بالا، بازم نتونست بیاد بالا. من بزنم اینو. نه نشد، بازم عجیبه. من میرم بیرون برای 1 دقیقه، برای نیم دقیقه، 20 30 ثانیه شما پوشش بکنین. شما چرا بیاری بیرون آقای عزیز؟ ایشون باید روی عکسش، آقای اقبال، همین کاری که پارتیزان گفت، باید روی عکستون بزنید بعد بتونید تشریف بیارید. آقای اقبال نظرگاهی. اومدن این کار نه؟ بله. بله آقای اقبال اومدن. بسیار خوب. یه نفر دیگر هم گفتن آقای آگاهی. من ایشونو نمیبینم که بشه آوردشون بالا. آقای آگاهی من من هر کی وارد روم میشه دعوت میکنم دعوت سریع. میکنم. و آها دیدم آقای چه خوبه عقیل آقای عقیل حالا پیدا کردم. اگر بپذیرن بله. بیان رو استیج، اشکال نداره، صحبتشون رو حالا من دیرتر آقای انجام. عقیل رو 2 مرتبه دعوت کردم. بله. کلیک بکنن قاعدتا من باید هستم، بتونن من بیان. اومدم.
بله بسیار خوب. آره دیگه آقای عزیز رفت، مشکل حل شد. اوکی بفرمایید. فکر کنم گفتید خانم ثریا نوبت. خانم ثریا نوبت دارن. بفرمایید خانم مرسی. ثریای گرامی. با درود به کوشنده گرامی شهرام، دادیار گرامی و همه دوستانی که در این اتاق هستن. من 2-3 روزه دارم خبرها رو نگاه میکنم. راستش تحت تاثیر خبرها حال خوبی نداشتم، ولی چون تیتر برنامه این بود گفتم اگه شده خب هر کسی یه کاری بکنه، با کلام بیایم یه صحبتی بکنیم. اولا آقای کوشنده، من از تحلیلات صحبت‌های شما و اون اطلاعاتی که میدید همیشه من استفاده میکنم، خیلی عالیه. بعدش من داشتم تلویزیون نگاه میکردم، باور کنید که دیگه جرأت نگاه کردنم ندارم، نمیشم از خبرها یعنی خبرها رو ندید و بی خبر. خبرهای روز این جمعه 7 مهر توی سیمای آزادی تکرار میشه. الان 2-3 روزه سیمای آزادی اختصاص داده به خبرهای بلوچستان. این 7 مهر داشتم نگاه میکردم و خب فریادها، صدای قررش گلوله، گاز اشک‌آور هی باز تکرار داره میشه. خب مردم نه برانکار دارن نه آمبولانس، زخمی‌ها رو خودشون با دستشون حمل میکنن، ولی شجاعانه ایستادن. نوشتم بلوچستان خونچکانم، اشکهایم را تقدیمتان میکنم. باز هم میکشن این جلادان. 7 شهر عشق را یاران گشتند و ما هنوز اندر خمه کوچه ایم، به درد بپردازیم یاران. لااقل شاید صدای ما را بشنوند و مرهمی باشیم بر زخم‌هایشان. هیچ ندارم، خلق بلوچ هیچ ندارد، با سنگ و چوب و بدنهای رنجور مقابله میکند. این خلق را سر باز ایستادن نیست. بلوچستان را تنها نگذارید. خامنه ضحاک میخواهد صورت مسئله بلوچستان را حذف کند. بلوچستان تشنه و خونچکان، باز هم اشکهایم را در غربت سرد و سیاه تقدیمتان میکنم. کاش مرا پر پرواز بود، کاش کنارتان بودم. همین جلادان دست مرا از دست تو جدا کردند. دوستان باور میکنید که بیش از هر زمان دیگری آرزو داشتم ایران باشم، بیش از هر زمان دیگر. باز این تلویزیون رو نگاه میکردم، به سخنان مادر خدا نور گوش میدم به زبان بلوچی که همچون موسیقی زیبایی حرف میزند. میگوید ما دیگه، این ترجمه زبان بلوچی هم زیرنویس گذاشته بود که میگفت خیلی حرفای قشنگی میزد. ما پول نمیخواهیم، ما دادخواه خون فرزندانمان هستیم، ما خواهان مجازات قاتلان. و باز مروری بر آن جمعه خونین زاهدان. دوباره خدا نور با آن رقص زیبا. باورم نیست آن همه نغمه و شادی و رقص و زیبایی را که در دل خاک خفته. یه شعر کوتاهی برای یوسف، کودکی از بلوچستان. 2-3 روزی است که غمگینم از این صحنه تلخ، غیر افسوس نمیچینم از این صحنه تلخ. غم این کودک و این خانه و این وضع خراب، میکشد روح مرا در دل این پهنه تلخ. شحنه‌ای هست در این خاک که ویرانی از اوست، که کشد آتش سوزنده بر این شحنه تلخ. منم مثل آقای کوشنده با تمام وجودم معتقدم این فاشیستا جز سلاح نخواهند رفت. و توی تکسی خوندم خیلی جالب بود، بلوچی نوشته بود ایران یک زندان بزرگه، ترسی ندارم به زندان کوچکتر منتقل شوم. و دوستی که داشت صحبت میکرد گوش میدادم به حرفاش. برای اون دوست بگم خانه از پای بس ویران، خواجه در بند نقش ایوان است. ما خانه ای نداریم که داره از مطبوعات آزاد نمیدونم یه چیزایی من نفهمیدم، یعنی فارسی حرف میزدن ولی من نفهمیدم چی میگن، که یعنی هرچی سعی کردم بفهمم نفهمیدم. ممنون از فرصتی که به من دادید. سوال خوبی بود که دادیار کرد، چه کنیم؟ واقعا داشتم به این سوال فکر میکردم چه کار باید کرد که
اگر بلوچستان تنها بمونه و اگر این مقاومت هست بشه، مقاومتی که به همه ما امید میده، یعنی با هر جمعه ما این امید رو داریم که یه مقاومتی هست که داره اونجا مردمی هستن که در صحنه. چی میشه؟ شاید همون یأسی که خیلی طول میکشه به حاکم بشه. که من که این مردم رو دارم میبینم اینجوری نمیبینم که اینا بیستن اینجوری. شاید این آرزوی زیباست و دلم نمیخواد باور کنم که روزی خلق بلوچ بیستن، چون این امید، شاید این آتشی که اینجا الان در صحنه بلوچستان وجود داره بالاخره تشعشعش به جاهای دیگه سرایت کنه و ما ببینیم شهرهای دیگه چی میکنه. ممنون از فرصتی که به من دادید. درود به شما خانم ثریای گرامی. بله، بلوچستان پیشرو جنبش ملی مردم ایران هست در حال حاضر، سرفراز و دلاور به پیش. آقای هوشنگ گرامی نوبت دارن. جناب هوشنگ اگر تشریف دارید میکروفون خدمت شما. با درود خدمت همه عزیزانی که در اتاق هستن. والا در مورد قهرمانی و شجاعت و عظمت مبارزات اصولا تاریخی مردم بلوچستان به ویژه در یک سال گذشته، به اصطلاح روح و موتور حرکتی این جنبش انقلابی بوده که ما مردم ایران داره تجربه میکنن. من فکر میکنم همینطور که خون ژینا خیلی سریع ایران از سراسر جهان را گرفت، واقعا این خون بیگناهان بلوچ هم همین حالت خواهد انجام میده. البته این بار بیشتر میره جلوی خامنه‌ای جنایتکار رو میگیره، شکی در این نیست و این واقعا به عنوان دوران طلایی مبارزات مردم ایران حتی منطقه خاورمیانه علیه ارتجاعست. به راستی باید با تمام وجود در کنار این عزیزان باشیم، خیلی ازشون آموختیم. به راستی باید الگوی باشه برای هممون. ایستادگی، مقاومت رو واقعا از این بعد هر می‌خواستیم از مقاومت صحبت بکنیم فقط باید بگیم مردم بلوچ. واقعا درود بر همشون و همه عزیزانی که از اون سرزمین هستند و در کنار مبارزینن. واقعا سخنی ندارم در مقابل این عظمت، اصلا حرفی بزنم. دوست دارم گوش بکنم به صحبت‌های خوب عزیزان. واقعا درود بر همون رزمندها. بله، سپاس از شما آقای هوشنگ عزیز. آقای یاسر در نوبت هستند. جناب یاسر اگر تمایل دارید بفرمایید. خواهش میکنم. سلام، وقت بخیر و عرض ادب خدمت همه دوستان و حاضران در روم. میگه اگرچه نقل هنر نزد یار بیادبی است، لبم خموش ولیکن زبان پر از عربی است. هزار عقل و ادب بود پیش از این مرا خواجه، کنون که مست و خرابم علاج بیادبی است. خواهش میکنم 5 دقیقه گستاخی های من رو تحمل کنید و در نهایت نتیجه بگیرید که آیا حرفم حرف حساب هست یا نه. دوستان، عزیزان، آقایون محترم، الان که رفتن آخرین شیر بچه ها رو در آخرین بیشه این سرزمین هم به بند کشیدن، حالا تازه کاسه چه کنم دست گرفتین که چه باید کرد. چند ماه هست در صدها روم 10 نفر اومدن گفتن که آقا جان از خودخواهی ها بگذرین، یک فردی رو به عنوان رهبر، به عنوان آلترناتیو انتخاب کنید. حتما واجب نیست این فرد از بین خود شما باشه. یک آدم وجیه المله در بین این همه مبارزین و مخالفین سیاسی پیدا نمیشه که حالا لزوما عضو شما نباشه و بتونین بر سرش اتفاق کنید.
این که خانم وزوزیه، اون که سابقه اصلاح طلبی داره. خب آقا چطور شما تغییر ایدئولوژیک تغییر شهرام از اسلام به مارکسیست رو باور کردید؟ اینی که یک اصلاح طلب بیاد برانداز بشه رو باور نمی کنید؟ حالا الان توپو میندازیم تو زمین این مردم. 1 سال پیش یک جنبشی در این سرزمین شکل گرفت که به قول خودتون همین الان گفتین تمام نقاط عالم باهاش همراهی کردن. این فقط یک جنبش در داخل سرزمین ایران نبود. چطور این فرصت رو از دست رفت؟ آقا یکی جواب بده دیگه. چطور این فرصت رو از دست رفت؟ مگه مکرون برنگشت نگفت که ایران تو وضعیت انقلابی هست؟ مگر خود اربابان آقایون در روسیه واسه اینا پیغام نفرستادن که آقا تو مملکت شما داره انقلاب میشه، حواستون باشه؟ چطور این فرصت رو از دست رفت؟ دلیلش چی است واقعا؟ الان آقای دادیار گفتن بازنشستگان اومدن بیرون، منتها هیچ کی حرفی از بلوچستان نزده. کی میباست این حرفو تو دهنشون بذاره؟ کی میباست این جامعه رو تو این مسیر راهنمایی کنه، پیش ببره، هدایت کنه که آقا جان درد فقط درد تو نیست، یه درد جمعی وجود داره. حرف آخرم، سرتون رو درد آوردم، ببخشید اینقدر سریع صحبت میکنم. اون فردی که شما به عنوان رئیس جمهور انتخاب کردید، به حق یا به ناحق، لزوما مردم ایران بر سرش اتفاق ندارند. هیچ اشکالی نداره یک فرد وجیه المله حتی اگر سیاسی نباشه بیاد به عنوان رهبر و نوک پیکان انتخاب بشه. این حرکت انجام نشد. 1 سال گذشته، الان رفتن آخرین کورسوها رو دارن خاموش میکنن. حالا کاسه چه کنم که چه باید کرد چه نباید کرد. عذرخواهی میکنم سرتون درد آوردم. سپاس آقای یاسر عزیز. من فقط یه جمله بگم خدمت آقای یاسر. پیشنهاد میکنم خود آقای یاسر که چنین راهکاری به نظرشون رسیده پیشنهاد میکنن، خودشون سنگ اول رو به قول معروف بندازن و اون حالا رهبری کننده که در نظر دارن معرفی بکنن. شاید دیگران هم پذیرفتن. جناب یاسر عزیز شما خودتون معرفی بکنین. این پیشنهاد منه البته اگر مایل هستید. ببینید من عذرخواهی میکنم، بفرمایید. من همه مخالفین رو که نمیشناسم. یعنی بین همین ملی مذهبی ها یا بین جبهه ملی مذهبی رو ول کن، بین جبهه ملی به عنوان یکی از قدیمی ترین احزاب سیاسی در این مملکت یه آدم پیدا نمیشد. اصلا یه مثال دیگه، آقای عزیز دادیار اعلام کرد که من حسن شریعت مداری رو ما قبول داریم. همین آدم مثلا نمیتونست به عنوان یک آلترناتیو معرفی بشه اگر به اصول دموکراسی اعتقاد داشته. آقا اگر بین این همه مخالف سیاسی که در خارج از کشور هستن، راه داخل رو که بستن، راه داخل خودتونم میدونید، امروز طرف سر بلند کنه فردا اوینه. بین این همه مخالف سیاسی در خارج کشور اگر واقعا یه آدم نداریم که به دموکراسی اعتقاد داشته باشه و بشه برش اتفاق کرد و در جامعه هم وجیه المله باشه، پس واقعا ما ول معطلیم. عذرخواهی میکنم. بله سپاس. حالا ببینیم دوستان دیگه چی میگن در این مورد یا موارد بله دیگه. اگر اجازه باشه پس از سخنان یاسر جان، اگر بله شما ادمینا صحبتی اجازه دارید؟ بدن من یه چیزی بگم. بفرمایید. اجازه هست؟ خواهش میکنم شما خودتون صاحب رومی. به سپاسگزارم. نه دیگه الان ادمین شمایید، منم باید اجازه بگیرم. عرضم به حضورتون که یاسر جان ببین سخن اصلی همینی که شما گفتی، فقط روشش مونده که ما در این اتاق که نمیتونیم بگیم آقای شریعت مداری باشه. من البته همونجور که شما گفتید خیلی هم به شخصیت ایشون باور دارم. از نظر من یکی از رجلهای سیاسی جمهوری خواه ایرانه که
من فکر نمی کنم کسی از احزاب و سازمان‌های سیاسی باشه در ایران که شخصیت ایشون به عنوان یک رجل سیاسی خوب تشخیص ندن یا ازش اشکال بگیرن. فکر نمی کنم هیچ کدوم از احزاب تا اونجایی که من میشناسم. اما این باید یک شکلی، یک شمایلی و یک روشی رو باید به کار گرفت که ایشون یا شخصیتی مثل ایشون، ما در ایران از این چهره ها زیاد داریم، ولی باید یک مجلسی باشه، باید یک نشستی باشه. این نشست هم میدونید کشاورزی سیاست ایران، باغ کشاورزی ایران باغبانهای زیادی داره که برای این باغ، برای رسیدن میوه این باغ از کشته ها کشته ساختن. اینها همه میراثدار این باغن. نمیشه همینجوری یکی وارد شد بگه الان که اینجوری شده من هستم. این نمیشه. ما باید راه طریقه روش انتخاب آقای شریعت مداری یا عزیز یا یاسر یا حسن یا حسین رو پیدا بکنیم. اینهایی رو که میدونیم آدم های شخصیت خوبی هستند. ما از این شخصیت های خوب در کشوری بزرگ 80 میلیونی زیاد داریم. حالا آقای شریعت مداری رو نام میگیریم که برای اینکه یک شخصیت مستقل توی احزاب نیست، توی یک شوراست که اون شورا حزب نیست، یک تشکل سیاسی هست ولی یک حزب نیست، یک سازمان نیست. اینه که ما اگه بتونیم اون راه رو پیدا بکنیم، اون روش رو پیدا بکنیم که ایشون انتخاب بشه، من مطمئنم شاید اگر اون روش برگزیده بشه و ایشون هم حضور داشته باشه، از نظر من شاید یکی از کاندیداتورها باشه. قدر مسلم. یعنی اینه که ما باید روشش رو پیدا بکنیم. ما چه کار بکنیم که نماینده حزب دموکراتو که 4 تا 5 تا مانند شریعت مداری رو به خون نشانده، ما چه کار باید بکنیم که حزب چپو که 10 نفر مثل آقای شریعت مداری رو به خون نشانده، ما چه کار بکنیم سازمان مجاهدینو که مثل آقای شریعت مداری و مثل اون دیگران رهبر از دست داده، ما چه کار باید بکنیم که اینها رو کنار هم بنشانیم و دعوت بکنن اونها و در نشست خودشون از آقای شریعت مداری ها، چون ما شخصیت های مستقل هم داریم غیر حزبی که سیاسی هن، زحمت کشیدن، شخصیت های مستقلی هن، رهبرهای سیاسی هستن، فقط نمایندگان احزاب نیستن. اونها هم باید در اون کنگره، در اون مجلس بزرگ نشسته باشن که یکی رو بر بگزینن که انگلیسی بدونه، عربی بدونه، فرانسه بدونه، فارسی بدونه، سخنگو باشه، رهبری باشه که علمش بکنن اون بره سخن بگه. این کار باید بشه. درود بر تو، خیلی خوب دست گذاشتی، ولی توی این اتاق ما نمیتونیم درستش بکنیم. ما باید فشار بیاریم به اون شرکای این باغ. دیدی یه وقتی یک ملکی شریکی است، مثلا میخوان شریعت ببرن دادگاه، میگن آقا تا همه مدعوین این باغ شرکت نداشته باشن حل نمیشه. دادگاه منتظر میشه، میگه اگر همه طرفهای دعوای این باغ اینجا باشن دادگاه انجام میگیره. الان دقیقا ما در باغ سیاست ایران به چنین مشکلی گیر کردیم. ما باید همه مدعیان میراث این باغ رو یه جا گرد بیاریم. هستن، باید یه کاری بکنید. آقا چرا تأخیر میکنید؟ آقا چرا نمیای تو این جلسه؟ دادگاه منتظره. دادگاه یعنی مردمی که بابا میوه این باغ رسیده، مردم گشنن، این باغ الان میوهش باید تقسیم بشه. دادگاه میگه من نمیذارم شما برید تا همه مدعیان نباشم. آقا چرا نمیاد بشینید؟ این اون کاری است که ما باید بکنیم. این اون کاری، اون چوبی است که ما باید بزنیم، گوش باید بگیریم. اگه شده دشنام بدیم. آقای حزب چپ، آقای سازمان مجاهدین، آقای حزب دموکرات، این بدبخت های کردا چه کار باید بود؟ الان کجا باید برن؟ این زن و بچه های متواری کردها دست همدیگه رو میگیرن، از این کمپ ها به کجای اقلیم کردستان برن تا از تیررس فلان دور بشن؟
این آدم‌های تب کرده که شب روز به دنبال نان و خشک خودشون در این در بدری آوارگی سیاسی میگردن، کجا باید خودشونو برسونن الان؟ میدونید چه عاقبتی دارن؟ میدونید خانه‌گردی خانه بلوچ یعنی چی؟ بلوچی که تا دیروز کشته داده، خب اینا خانه هر کسی که نمیرن، که خانه همونهایی میرن که مردم کشته شدن. میدونید یعنی چی یک بلوچ ماتم زده نشسته تو خونه، 5 تا آدم نظامی پاسدار با اون هیکل ها و با اون الله اکبر گفتن ها وارد خانه بشن؟ برای این مردم به لحاظ روانشناسی، برای اون بازار، برای اون همسایگان چی پیش میاد؟ یعنی چی؟ اون حالتهای روحی چی به مردم دست میده؟ و بعد بچه ها رو مانند مرغ بکشن از خانه ها بیرون، بعد از اون همه کشته، بعد از اون همه زندانی های گذشته که 1800 نفر زندانه، باز 400 نفر رو گرفتن بردن و خب بچه ها رو از خونه کشیدن بیرون. یعنی چی؟ یعنی یاسر جان دست خوب جایی گذاشتی، بریم توی روشش. ما باید مدعیان این باب سیاست رو گیر بیاریم، اینا باید بنشینن دیگه. اگر این آتش خاموش بشه واویلای ماست. یعنی سخن نداریم برای پس فردا، ما دیگه سخن نداریم که انقلاب هنوز روشن است. امروز میتونیم بگیم آقا مگه کوری، انقلاب روشنه، مگه زاهدان رو نمیبینی؟ اگه بسته شد فرد، شما میدونید الان نظامیان حکومت یا حکومتگران ملا، بیت رهبری، مجلس مصلحت چی بر سر مولوی الان دارن میارن؟ پیغام هاشون چجوریه؟ چگونه قاصد میفرستن؟ چجوری بر سینه این مرد افتادن که یک کاری بکن و اون باید چه کار کنه؟ تعطیل بکنه که نمیتونه. افتادن روی سینش، از اون طرف فرمانده سپاه، از اون طرف نمیدونم دربار نخست وزیری، از اون طرف از بیت رهبری، از اون طرف تهدید، از اون طرف فلان. و چه حال روزی بر سر او و فرزندانش الان نهفته است. چه کار میکنن که آقا جمع کن، آقا فلان بکن، هر کدوم یه جایی فشار میدن و چی بر سر اونها داره میاد. سپاسگزارم، ببخشید. بله، سپاس از شما آقای دادیار عزیز. آقای اقبال گرامی نوبت دارن. جناب اقبال بفرمایید. با درود و سلام دوستان گرامی، خسته نباشید. تشکر از مدیران عزیزی که این فرصت رو ایجاد کردن. من کاملا با این ارزیابی آقای دادیار که بعد از مرگ خامنه ای جمهوری دوستان شما اسلامی، هم صدای اقبال رو کم دارید یا من کم میشنوم؟ من صدا رو خوب دارم آقای دادیار. آها، پس من باید برم امیدوارم برگردم. صدای منو خوب داشته باشید. ببینید، بله، من این ارزیابی رو درست میدونم. با مرگ خامنه ای جمهوری اسلامی مثل حکومت پاکستان نظامی خواهد شد و مکملش مثل طالبان و ترکیبی از طالبان پاکستان در ایران به قدرت خواهد رسید. من این ارزیابی رو قبول دارم و فکر میکنم برای اینکه به اونجا نرسیم بایستی متحد بشیم و جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنیم. حالا سوال اینه که چگونه متحد بشیم. دوستی اومد گفت خب هممون ایرانی هستیم و حول ایرانیگری یا ملیگرایی زیر یه پرچم ایران، ملت ایران، این اتحاد نیست. 100 سال زیر پرچم ملت ایرانیم ولی چندین موضوع بهمون میاد. آقای بهروز یادم گفتش که از مطالباتمون بگذریم و بسا که بتونیم با هم متحد شد. من برعکسش میگم که مطالباتمون رو به حد اکثر، به ماکسیموم برسونیم. یعنی مطالبمون 1 و 2 تا و 5 تا نباشه. فقط این نباشه که بگیم مثلا من زنم با مرد برابر بشم، تموم شد و رفت. نه، فقط این نباشه بگم که من زبان مادریمو میخوام درس بخونم، لباس، فرهنگ و هر مطالبات ملیمو میخوام، اگه بهش برسم دیگه کار دیگه ای ندارم. مطالبم فقط این نباشه که من کارگرم، اگه حق تشکل پیدا کنم، اگه دستمزد مکفی فرض کنید الان میگن 30 میلیون حداقل، اگه به من 35 میلیون در ماه بدن من دیگه مطالبه ای ندارم.
تمام اینا رو باید بهش رسید و خیلی باید جلوتر رفت، خیلی باید جلوتر رفت، به جایی رسید که آزادی بیان بی قید و شرط رو به دست آورد، خوشبختی همگانی رو به دست آورد. نه چون من خوشبختم من دیگه راضیم کاری ندارم، نه، اگه تو خوشبختی دیگران خوشبخت نیستن، اون خوشبختی تو بی ارزشه، بی فایده است، فردی، شخصی، انسانی نیست. انسانی یعنی هممون خوشبخت باشیم و غیره و غیره. بنابراین من پیشنهاد میکنم که هممون حول سرنگونی جمهوری اسلامی متحد بشیم و بعد نه فقط به یه خواسته و دو خواسته، به همه خواسته همون باید برسیم، به مطالبات حد اکثری داشته باشیم. و بعد دوست گرامی یاسر میگه که به حول یه رهبر جمع بشیم. من عکسشو میگم. چرا؟ برای اینکه خب کسایی آیه شریعت مداری رو قبول دارم، منم به عنوان یه شخصیت مثبت سیاسی خوب قبولش دارم، ولی خیلی‌ها میگن نه مریم رجوی، خیلی‌های دیگه میگن نه مریم رجوی نه رضا پهلوی، خیلی‌های دیگه میگن نه رضا پهلوی نه فلان رهبر کمونیست، شخصیت کمونیست، دبیر اول فلان حزب کمونیست، خیلی‌ها میگن نه فلان رهبر سوسیالیست. پس نمیشه زیر یک پشت یک رهبر متحد بشیم، نمیشه. بعضیای دیگه میگن خب یه حزب بیاد جلو، خب بقیه احزاب قبول نمیکنه. پس برای همین میگم عکسش یعنی چی؟ یعنی با هم متحد بشیم، یعنی ما مردم خودمون با خودمون متحد بشیم، همه مردم با خودشون متحد بشن، منهای اینکه چه حزبی رو قبول دارن و کی رو قبول ندارن. شوراها تشکیل بشه در همه شهرها و مردم متحدن در شورا به حساب با خودشون متحد بشن علیه جمهوری اسلامی، بدون اینکه نگران باشن خب احزاب سیاسی نکنه به حساب این اون نو بزنه، اون اونو قبول نداشته باشه. نه، احزاب سیاسی زیر مجموعه شورا اگه باشن همشون جاشون هست، ولی اگه بالای شورا باشن مسلما همدیگر رو حذف خواهند کرد. پس دوستان گرامی میشه متحد شد، روشش هم اینه که از پایین با هم متحد بشیم، خودمون مردم شورا تشکیل بدیم، تو شورا همون متحد بشیم، منهای این که کی زنه کی مرده، کی مذهبیه کی مذهبی نیست، کی چپه کی راسته، کی یه پرچم رو قبول داره کی میگه نه 4 پرچم. اینم بگم دوستانی میگن که ستم مضاعف تا اونجایی که من فارسی بلد شده باشم در مدرسه یعنی 2 تا ستم یا 3 تا، یعنی 2-3 تا ستم میگن مضاعف، ولی جامعه ما از 10 تا ستم داره رنج میبره. یعنی یه بار به عنوان ایرانی این جمهوری اسلامی کوبیدش زمین، یه بار به عنوان زن کوبیده، این 2 تا ستم. یه ستم سوم اینه که شما بالاخره زبان مادری خودتو داری، یه بار چون کارگری ستم بهت روا میشه، یه بار دیگه حق بیان تو گرفتن، به قلم تو نمیتونی بزنی، بهت ستم کردن، یه بار حق انتخاب حزب سیاسی تو نداری. ببین اینا میشه 10 تا ستم مضاعف چیه؟ حکومت‌های فاشیستی دیگه از ستم مضاعف و ستم سگانه و پنجگانه گذاشتن، 10 جور جامعه رو مورد ستم سهل، مورد تعدی و تعرض و سرکوب و کشتار قرار میدن. ستم یعنی این که تو حق فلانو نداری، تموم شد و رفت. ولی وقتی شما یه خبر رو منتشر میکنی 1 سال میندازنت زندان تحت شکنجه، این دیگه ستم نیست، این جنایته، این دیگه فاشیزمه. علیه این فاشیزم ما مردم متحد بشیم، منهای این که افکارمون چیه، منها یه بارم مورد ستم قرار میگیریم به عنوان اینکه مذهب متفاوتی داریم یا بی مذهبیم که دیگه از همه بدتر. بنابراین منهای همه این تفاوت هایی که ما داریم و چه خوبه که داریم،
زبان متفاوت داریم، اعتقاد متفاوت داریم، اندیشه سیاسی متفاوت داریم. همه اینا نه فقط بد نیست، خیلی هم مثبته دوستان گرامی، خیلی هم مثبته. ما اما علی رغم این چیزهایی که به ظاهر از هم جدامون میکنه متحد میشیم به عنوان اینکه ما مردمیم، حق حاکمیت با ما مردمه، حکومت خودمون رو به طور روشن، مستقیم، سریع، منهای دخالت هیچ قدرت مافوق اعمال میکنیم، یعنی شوراهامون. و بعدم برای چی میخوایم متحد بشیم؟ برای اینکه جمهوری اسلامی سرنگون بکنیم و به تمام مطالباتمون برسیم، مطالبات ماکسیموم. به نظر من این ممکنه. ما میتونیم از اون سناریویی که ایدادیار میگه پرهیز کنیم، جلوشو بگیریم با اتحاد اسپای. این فشرده صحبتهای من بود، ببخشید سر کار بودم، وای فای بعضی وقتا اجازه نمیداد و بعضی از صحبتها هم نشنیدم، ولی در مجموع بودم صحبتها رو گوش میدادم. سپاس از همه دوستان گرامی، وقت خوش. میتونم یه کامنت 2 دقیقه بدم؟ بفرمایید. آقای اقبال خیلی قشنگ صحبت کردن و من با خیلی از حرفاشون موافقم. دمتون گرم، دیده خیلی عمیق و قشنگ و زیبا و با احساس قشنگتون گفتین. یه چیزی که میخواستم بگم که این چیز شخصی خودم، عقیده شخصی خودم، نمیخوام بگم درسته یا غلطه، شاید غلط باشه، ولی واقعا این یه 2 تا چیزه. مثلا شما میگید ماها ملت ها جمع بشیم، خود ایران، تو خود ایران یک کمیته درست کنیم، سازماندهی بدیم و از خودمون لیدر درست کنیم و بعد یواش یواش این گروه های مختلف همه جای ایران با هم متحد بشن. خب این حرفا خیلی درسته، ولی چه جوری؟ فقط صحبت اینا باد حواس. ولی شما آقای اقبال اکسیکیوشن چیه؟ حالا فردا چیکار میکنی؟ فردا چی میگی بکنی؟ اونو با ما بگین. همینجا این حرفا رو، ببخشید شما رو به شما نمیگم و به همه میگم این حرفا ما همه میدونیم بعد چی کار بشه، چه جوری بعد اینا از بین برن. خب این 1. 2، حرفی که از پایین بعد همه با هم متحد بشیم و به بالا بریم، اون خیلی حرف درستیه. باز دوباره همون سوال پیش میاد، چه جوری و چه جوری به اون بالا برسیم، چه جوری اون رهبر رو انتخاب کنیم. مگه اینا تا یه ذره میان یه عده کوچیکی درست میشن، اینا آنم یا سرکوب میشن، برای اینکه میفهمن که اون عده دارن فعالیت میکنن و این خیلی بعد یه جوری هماهنگی بشه که یه جوری با هم انکودینگ بشه که خیلی طبیعتا یه جوری بیاد بیرون و اون چه جوری کردن اون خیلی مهمه. 3، این نکته آخرم میگم که رهبری ما نمیخوایم. مخالف مثلا اون کسی هست که ما رهبری میخوام، من به 2 تا حرف مخالفم. نه رهبری میخوایم رهبری نمیخوایم، ولی رهبری میخوایم. یه کسی باید باشه، یه ارکستریشنی باشه بین این گروه هایی که شما میگن آقای اقبال و یکی اینا رو همراهی کنه. حالا فرض کنیم همه ملت بیان بیرون، حالا فرض کنیم مثلا میلیون ها بیان بیرون، درسته؟ حالا میان بیرون، مثلا نازی آباد میگیرن، مثلا میان خوزستان رو میگیرن یه چند هفته، رشت رو میگیرن، خوزستان رو میگیرن 3-4 ماه که اصلا کاملا خالی میکنه از رژیم و واقعا گرفتن. حالا چی؟ بعد چند ماه بعد بالاخره میشکنن، بالاخره خسته میشن، بالاخره مردم عادی ان میخوان برگردن خونه زندگیشون، گشتهشون، غذاشون میخوان، پول میخوان، بعد بهشون لوجستیک و اکوپمنت برسه، بعد ول میکنن میرن، خسته میشن. حالا 6 ماه 7 ماه این کارو کردیم، بعد چی شد؟ چون که رهبری نبود، سازماندهی نبود، کامیونیکیشن واحدی نبود، ولی صدای ما یکی بود، هممون یه چیزی میگفتیم: زن، زندگی، آزادی. این نه مذهبه، نه قومیه، نه هیچی. هر کسی که تو مملکت زندگی میکنه از این 85 میلیون نفر، من به جز یه عده خائن مخالف این نیستم که جوانای ما اینو با ما گفتن. ما به نظر من رهبری میخواییم و نظر دوم اون سازماندهی، اون چیزی که میگین در داخل، اونو چه جوری بعد چه کار کرد، بعد چه استپی کرد، بعد راجع به این چیزا بیشتر فکر کرد، بعد راجع به این چیزا به نظر من بیشتر صحبت کرد که ما خیلی تفرقه میریم، خیلی جدا میشیم از این اولویت‌های اصلی. به نظر من اگه مثلا این اتاق خیلی قوی بود، خیلی روی این چیزا
شروع کرد صحبت کردن. اگه ما برگردیم و این اولویت اصلی رو بهش بچسبیم و قدم کوچیک بعدی رو بگیم که چی بشه، بعد چی کار باید بکرد و واقعا هم بیایم همه بزنیم بگیم رهبر زن و زندگی آزادی کیه که همه یه حالت هماهنگی باشه، که اون رهبر نه باید رهبر دائمی باشه، فقط بتونه ارکستریشن بده، صدا باشه، یعنی صدای ریپرزنتیشن اون زن زندگی و اون ملتی که میخوان آزاد بشن باشه، که بتونه اینا رو با هم هماهنگ کنه یه جورایی. خیلی متشکرم. خواهش میکنم. آقای عزیز هستید؟ آقای دادیار؟ من هست؟ بله الان صداتون رو داریم. بله، جناب لطیف هم تشریف آوردن، جناب خسرو هم هستن. این دوستانم سخن بگم، باز من میپردازم به همین مسئله که چگونگی انتخاب یک رهبری جمعی با یک سخنگو چگونه میشه این مسئله رو به عنوان یک در واقع فرم یا روش کار چه کار باید بکنیم که این رهبری جمعی از میان خودشون یک رهبر سیاسی، یک سخنور سیاسی کارا که به لحاظ بین‌المللی توانمندی داشته باشه، بار جنبش رو بکشه، مانند کنگره ملی هند، مانند کنگره ملی آفریقا، مانند جاهای دیگه یک رهبری بتراشن برای جامعه بزرگ 80 میلیون ایران. سپاسگزارم. دوستان سخن بگن. اوکی، من آقای جمال رو نشنیدم. آقای کوشنده هم که از اتاق رفتم بیرون. هستین آقای جمال؟ بله سلام، خسته نباشین. چرا هستم گوش میکنم مسائل رو. به هر حال بله هستم. من درود بر اتفاقا شما. امکان صحبت دارید یا یه نکته که من بفرمایید؟ در مورد این مسئله به اصطلاح زاهدان و در حقیقت مسئله کردستان یا مسائل این چنینی مطرح هست، اینه که ما اول بیایم یه مقدار فرموله کنیم اون در حقیقت به هر حال اون احزاب رو که در اونجا وجود دارن، مطالباتشون رو و این رو در حقیقت مطالعه کنیم، صحت و سقمش هم مشخص کنیم. امروز ما این چانس رو داریم، این اقبال رو داریم که حتی تاریخ‌هایی که در ایران در کتاب درسی نوشته میشه، ما در دنیای مجازی و در سایت‌های مختلف به تو اجازه میدن که اینا رو اصلاح کنی و به هر حال یک عده از انسان هم رو اون نظر میدن، صحت و سقمش رو به اصطلاح تایید میکنن. ما در دنیای زندگی میکنیم که این انتشارات اطلاعات میتونه ما رو تغییر بده، وضعیت ما رو، و ما دیگه شاهد این نباشیم که یه فردی از، حالا من مثل نزنم کردستان، مثل بزنم از شیراز، میاد نظر شخصیش رو مطرح میکنه بدون اینکه یه اطلاعات کلی در مورد مردم و ساکنین و مطالبات اون جامعه باشه. من صبح در همین اتاقی که خانم شهرو بود، یه آقایی که خب معلومه باید از همون خطه کردستان و غیره باشه، خیلی مطالبات شخصی مطرح میکرد و بعد در این اتاق که من اومدم بعد از ظهرمون دیدم یه مقدار آرومتر شده و ساکت شده. الان من میخواستم یه بخشی از مطالبات به هر حال جنبش کردستان رو که چی میخوان، که اینا هم اسماشون مشخصه و کموله یا به اصطلاح حزب کردستان، که این در احزاب سیاسی ایران مطرح شده و خود من هم میتونم برم در دنیای مجازی، اگر اعتراضی به تاریخ یا اسمی دارم یا اشکالاتی میبینم در ورودش، در به اصطلاح حادثش،
اون رو بیان کنم، دیگران نظر میدن، دوباره اصلاح میکنن و ما یه مجموعه تاریخی میتونیم صحت و سقمش رو داشته باشیم. نه حتی برای کردستان بلکه برای احزاب و سازمانهای مملکتمون از 100 سال پیش. حالا شروع کنیم از حزب توده گرفته تا این پایان که فدایان و مجاهدین و همه اینا رو ما میتونیم در حقیقت در یک مکتوب داشته باشیم که کل افراد هم درش نظر داشته باشه. من الان آقای عزیز رفت، فکر کنم آقای عزیز نیستن. من میخواستم بخشی از این مطالبات کردستان رو از 100 سال پیش که اینها چه مطالباتی داشتن بیان کنم که همون منشور هشتگانه شونم من خوندم صبح در یه اتاق، در همین اتاق آقای کوروغلو، که هیچ گونه جدایی در این منشور وجود نداره و خیلی جالب اون بیان و مطالباتشون رو در حقیقت بیان کردن. حالا اینا هستن، اینا یه چیزایی هست که من در آوردی نیست، ثبت داره، سند داره و به هر حال اون مؤسسین و پیشتازان این به اصطلاح احزاب و سازمان ها هم با اسم و فامیل در اونجا وجود دارن. ولی چون الان دیگه آقای عزیز نیستش، من میخواستم به هر حال قبول دارم که قدمت به اصطلاح اطلاعات آقای عزیز در این مورد خب خیلی بیشتر از مثلا من هست در مورد وضعیت به اصطلاح کردستان، مبارزات کردستان و از این مسائل. ولی الان دیگه من قطع میکنم، دلم میخواست که این بود، من بخشی از این رو میخوندم و ایشون در صحت و سقمش صحبت میکرد، چون به هر حال به عنوان یه منبع مطرح میشه که باز اون صحبت اون رو میشه پیگیری صحت و سقم کرد و این رو در ویکیپدیا، در مجازی، در سیتن و در کنفرانس هایی که در جهان انجام میشه بر اثر مطالعاتی انجام ده و یک وظیفه میشه برای ما که حتی تاریخ دست خوردمون رو از هر نظر که امروز کتاب ها در ایران چاپ میشه و در حقیقت دست میبرن در تاریخ، در مبارزات و در حقیقت یک نوع به هر حال درش ارزش یابی میکنن، یعنی ارزش ها رو یا اندیشه های مختلف رو به کار میبرن که در حقیقت رو بیان نکنن. خب این میشه وظیفه ما که در دنیا اینها رو بتونیم صحتش رو بگیم و بنویسیم و به هر حال این مسئولیت. من خانم شعروفه کنم نیست آقای عزیز، فعلا من قرار کنم تا بعد اگر اومد اون مسائل کردستان رو در حقیقت با بیانیه هاش و جدا شدن هاش و انتخاباتش و مطالباتش رو بیان میکنیم که اگر صحت داره خب دوستان یا هموطنان ما هم به خودشون این احترام رو بذارن وقتی که مثلا از شیراز صحبت میکنن یا از حافظ صحبت میکنن گفته های حافظ رو در حقیقت شنیده باشن. حالا من شیراز رو فقط مثل میزنم برای شما که بی‌حرمتی به کسی نشه و این خیلی به ما کمک میکنه در موضوع اتاق، پراکندگی صحبت ها و خب عقاید مختلف. خانم شهرو هستین شما؟ بله بله من هستم. آقای عزیز رفتن درسته؟ والا من توی صفحه خودم که میبینمشون ولی چند لحظه مثل این که نیستن. خب حالا آقای شما میخواید اگر هستن یه صحبتی کنن، یه ندایی بدن که من یه بخش کوچکی رو بخونم و ببینم صحت و سقمش رو ایشون چی میدونه. اگر هست، اگرم نیستن که من در آقای دادیار هستید؟ اوکی، خود آقای جمالان توی اتاق نیستن ظاهرا. آقای خسرو شما صدای ما دارید؟ ما سلام. بله، بفرمایید. اما ترجیح میدم رفیق اون عزیز دادیار باشه، چون صحبت مستقیمی میخواستم با خودش بکنم.
اوکی. اگر نیستم، اگر اومد که نیومدم که شنونده هستم. اوکی مرسی. آقای محیب. بله، با سلام و تشکر. ببینید، وقتی صحبت از انقلاب و تغییرات اجتماعی میکنیم، یعنی اینکه قدرت دولتی را باید از جمهوری اسلامی بگیریم و قدرت دولتی جدیدی تأسیس بکنیم. این قدرت جدیدی که قرار ما خواستارش هستیم، میخوایم تأسیس بکنیم و جایگزین جمهوری اسلامی باشه، خطوطش از طرف بسیاری از نیروهای مترقی و آزادیخواه و عدالتخواه اعلام شده، از جمله جدایی دین از حکومت یا از سیاست، آزادی مطبوعات، آزادی اتحادیه‌های کارگری، اصناف مختلف، آزادی زندانیان سیاسی و غیره. اینا لیستش به نظر من فکر میکنم همه دوستان شرکت کننده اینجا شنیدن، دیدن و خواستارش هم هستن. موضوعی که اینجا باید زیاد روش صحبت بشه، این مسئله این که این احزاب و سازمان‌های وطن پرست چطوری بتونن متحدن و مشترکاً رهبری جنبش‌های مختلف در درون ایران را هدایت بکنن. دلیل این که میگم این احزاب، به خاطر اینکه در جامعه ایران جمهوری اسلامی اجازه وجود احزاب و سازمان‌های سیاسی رو نمیده و به قول خودش همه را هم داغون کرده که همچی چیزی هم نیست. خب اینم از بخشی از تبلیغاتشه که همه را نابود کرده. فردا که میشه 10 مهر که میشه 2 اکتبر، 82مین سال گرد تأسیس حزب توده ایرانه. حزبی که حکومت سلطنتی پهلوی ادعای از بین بردنشو کرد برای تبلیغات خودش، با کشتار و زندانی و شکنجه و غیره و غیره. حزبی که لطمات بسیار شدیدی از جمهوری اسلامی خورد، اکثریت کادرهای رهبری حزب را در زندان در سالهای 67 یا قبل از اون کشتن، کلی را شکنجه دادن و ولی حزب توده ایران هنوز پابرجاست. چرا من این مسئله را مطرح میکنم؟ خیلی واضح و روشن میخوام بگم که یکی از قدیمی ترین و شاید نه یکی، قدیمی ترین حزب جامعه ایران که دست ارتجاع و امپریالیست به خون وطن پرستان این حزب و اعضا و رهبریش آلوده است، هنوز پابرجاست و پیشنهاد تشکیل جبهه برای اون نکاتی که حول اون نکاتی که قبلا مطرح کردم اظهار آمادگی کرده. دوستان، رفقا، ما باید متشکل بشیم. به قول لاهوتی، شاعر انقلابی، چاره رنج بران تشکیل و اتحاد است. این را هیچ موقع از مد نظر دور نکنیم. یعنی این تشکل ماست که قادر خواهد بود برکناری جمهوری اسلامی را تصریح بکنیم. این تشکل ما خواهد بود، تشکل احزاب خواهد بود که جنبش‌های مختلف را در درون ایران، از جمله جنبش زن زندگی آزادی، از جمله
جنبش‌های مطالباتی معلمین، بازنشستگان، کارگران، دهقانان و تمام شهروندان، این جنبش ها از طریق تشکل و رهبری احزاب میتونه مؤثر قرار بگیره. در غیر این صورت جمهوری اسلامی تک تک دونه دونه همه را سرکوب خواهد کرد و حیات خودش ادامه خواهد داد. مسئله ملیت ها که مسئله بسیار مهم و حیاتی و اساسی برای ملت های مختلف در جامعه ایران هست، من جمله آذری ها، من جمله کرد ها، بلوچ ها، عرب ها و از ملیت های مختلفی که وجود داره. در اواسط سالهای 1320 حزب توده ایران شعار خودمختاری ملیت ها در چارچوب مرزی ایران را اعلام کرد. یعنی اینکه ملیت های مختلف به تنهایی قادر نخواهند بود با جمهوری اسلامی به تنهایی مقابله بکنه. شاهدش هستیم که چطوری جمهوری اسلامی خلق کرد را سرکوب کرد. البته شاه هم این کارو میکرد، سرکوب میکنه. ملت بلوچ را این روزا سرکوب میکنه. اینها در یک چارچوب اتحاد و همکاری و تشکیل جبهه ها با سازمان ها و احزاب مختلف میتونن مبارزه را مؤثرتر به پیش ببرن. من از دوستان در این اتاق به اگر وابستگی به هر حزب یا سازمانی دارن، این مسئله را در نظر بگیرن که رهبری اون سازمان ها و احزاب باید شروع بکنن به همکاری کردن و تشکیل جبهه برای از کنار گذاشتن جمهوری اسلامی. من اینجا خاتمه میدم. من افرادی هم که وابستگی به سازمان ها و احزاب ندارن، لطفاً بگردید ببینید کدوم حزب و سازمانی مورد علاقه شما هست و برنامه فکری شما را میتونه ارضا بکنه. مسئله اینترنت و این جریان ها کمک های خواهد کرد، ولی کفاف کافی را نداره. برای همینه که باید تشکل های تشکیلاتی و جنبش هایی که در انجام میگیره به هم پیوستن این جنبش ها باید امر مبارزه رو به پیش ببره. خیلی ممنون. با تشکر. مرسی آقای لطیف، نوبت شماست، بفرمایید. من فقط اومدم یه سلام بکنم و عرض ادب خدمت دوستان. خیلی وقت صدا رو نشنیده بودم، انشالله که خوب باشن و پر انرژی. اما مطلبی هست میگن که یا شنیدم دوستان میگن که آقا رهبر نیست، بعد رهبر پیدا کنیم. اگه یه جریانی شروع به کار بکنه خود درون خودش هم رهبر پیدا میکنه. مگه میشه یه ملتی مبارزه بکنه بعد از خارج کشور یه رهبر براش معرفی بکنیم؟ رهبر یا ای که هست جریانات سیاسی مجاهدین حزب کردستان، نمیدونم تشکیلاتی که خب قدیما جبهه ملی، اینا خب رهبر خودشون دارن. ولی اگه راجع به جامعه داریم صحبت میکنیم، جامعه هم مبارزه خودش داره میکنه. یعنی مبارزه که داره یک سال ادامه پیدا کرده، حداقل 43-4 ساله، ولی یک سال گذشته اینجوری دست پا چلفتی هم نیست. من از خارج کشور یه نفر بهش معرفی کنم اگه بفرمایید به به خوش اومدیم منتظر شما بودیم. تو یه اتاق دیدم از کسی میگه آقا یه رهبر باشه، حتی یه چوب، یه سمبل، یه چوب، انگار مثلا ملت ایران مثلا منتظرن که یه چوب من بهشون نشون بدم به ما رهبر. نه، رهبر جامعه رهبر داره، تشکیلات خودش به دست میاره، گروه‌های سیاسی هستن اون رهبر خودش رو دارن، جامعه هم به هر حال درس میگیره. ما یه جامعه هستیم که خب تاریخ داریم، 3 تا انقلاب کردیم، جامعه مشکل رهبری نداره. ما یه خارج کشور میتونیم کاری بکنیم، جمعیتمون کم هم نیست، تعداد میلیون جمعیت هستیم خارج کشور،
یه مقداری بتونیم انرژی به داخل انتقال بدیم، چون یه زمانی بود زمان شاه جامعه خاموش بود داخل. این سازمان دانشجوی کنفدراسیون این کمک کرد واقعا که بتونه یه مقداری با فعالیتش رو خارج کرد بیشتر بکنه، که جامعه شنید که خارج کشور دانشجوها دارن فعالیت میکنن، اونم به جنب جوش اومد. و کاری که بعد بتونیم الان که دنبال رهبر بگه، رهبر هست، جامعه هم رهبر نمیپذیره، نمیتونی رهبر بهش بدی، خودش انتخاب میکنه، هر گروه خودش نفر خودش پیدا میکنه، به هر حال تجربه داره. از این حالت خموشی آرامی خارج کشور بتونیم یه مقداری اگه بتونیم کمک بکنیم. رهبر نمیخوایم، رهبر هست، رهبر نیاز نداره جامعه. واقعا چند میلیون جمعی خارج کشوریم، دوتا تظاهرات اگه بتونیم انجام بدیم داخل یه ذره امیدوار میشه. ولی یه ذهنمون این باشه که برای رهبر یه داخل رهبر یه رهبر پیدا کنیم، نه اون دست کسی طویلمون رو میگیره، جدی هم نگیریم خودمونو. ولی میتونیم واقعا 200 نفر 300 نفر اگه خارج کشور واقعا با غیرت باشه، متاسفانه نیست، 300 نفر ایرانی با غیرت باشه، این رژیم رو میتونه تمومش کنه. ولی پا به کار باشه، بیاد. من ندیدم، یعنی اگه یه جریان سیاسی، گروه های سیاسی تجربه داره، اگه گهگاه یه تظاهرات نذارن، بقیه هیچ کاری نمیکنیم. واقعا خوب نق میزنیم، خوب صحبت میکنیم، پای عمل که میرسه هیچی نیستیم. اگر که رژیم اینقدر بده که حتما هست، بدتر از اینم هست. من همیشه قبلا هم گفتم چطوری سفارت خونا داره کارشو میکنه، چطوری سفارت خونا رو تعطیل نمیکنیم؟ نمیتونیم. و اگه نمیتونیم یه سفارت خونه تعطیل کنیم، دیگه واقعا دنبال رهبر که جامعه رو تغییر نباشیم. ولی میتونیم اگر یه مقداری تغییر بکنیم تا بتونیم تغییر تو جامعه به وجود بیاریم. تا تغییر نکنیم تغییر به وجود نمیاد. واقعا شیعه هم نباشیم منتظر ظهور کسی از جایی برسه. هیچ کس از هیچ جایی نمیرسه، خدا شاهده. یا کاری خودم میکنم یا نمیکنم. اگه نکردم همین وضعیت 44 سال رژیمی که پا به گور بود، لبه نمیدونم پرتگاه بود، 43 4 سال مونده. نگوی اون قویه ها، بلکه من ضعیفم، کاری نکردم، تهدید جدی نداشته تا حالا. و اگه تهدید جدی براش به وجود بیاد، بعد من و تو یه مقداری به عمل اضافه بکنیم. چون میگن 100 گفتار به یک کردار نیرزد. یه مقداری عملگرا باشیم، مقداری واقعا بتونیم حرکت بکنیم، دنبال هم نباشیم. حتما اگه اومدیم 1000 نفر باشیم. ما جامعه ما همیشه تک نفری تونسته کار بکنه. ما آرش داشتیم، خشایار داریم، یعقوب لیث داشتیم، تکیه تونستن کاری بکنن. اگه تک تک ما تونستیم حرکت کنیم میکنیم. اگه نه 1400 سال دیگه رژیم میمونه. اینجوری نیست که بره. واقعیتش اگه جدی نگیم این رژیم نمیره، خدا شاهده نمیره. همچنین که این جریان سالگرد مهسا بس آب خوردن پشت سر گذشت، اتفاقی هم نیفتاد. خب اگه واقعا اعتقاد داریم که این رژیم جنایتکاره که هست، یه کار عملی باید بکنیم. من زیاد صحبت نمی‌کنم، ببخشید زیاد صحبت کردم دیگه، بیشتر صحبت نکنم، حداقل اینجوری بگم. خسته نباشید. رهبرم نباشیم. رهبر خودم هم اگه فردا تونستم بیام دم سفارت خونه کاری بکنم، اون رهبره. اگه نیومدم دیگه حالا اتفاقی دیگه نمیفته. ببخشید. شب و روز خوش براتون آرزو می‌کنم. مرسی. آقای عقیل شما تشریف داری؟ آقای عقیل؟ نه. سلام. بله صدا بفرمایید. داریم. با سلام به تمام دوستان و رفقایی که توی این اتاق هستن. بحثا من فقط سری میخوام برم روی بسیار حرفایی که تقریبا زده شد و یه جنبندی سری بتونم بسیار ارائه بدم در رابطه با مسئله دوستمون آرتا که از بچه‌های قدیمیه و من کاملا میشناسه، تقریبا یه جورای بچه محل، و میخواستم یه نظری، یه برخوردی در رابطه با مسئلهش که خود همین بیان این نوع گفتار باعث جدایی و باعث فاصله گرفتن به اصطلاح تمام اقشار مردم میشه. مثلا دوست عزیزمون همیشه توی صحبتاش به ارتجاع سرخ و سیاه داشت بسیار اشاره کرد و فکر میکنم برای کسی که میخواد به اصطلاح انقلاب بکنه و مسیر رو به طرف انقلاب، جامعه رو به طرف انقلاب برسونه، من فکر نمی کنم این نوع برخوردها یا شعارهای
به اصطلاح ضد نقیض که خیلی قابل بحثه و به اصطلاح بیشتر جنبه افترا زدن داره تا یک شعار واقعی. و اینا یکی از دلایلی که به اصطلاح که دوستمون که خودش خواهان به اصطلاح تجمع مردم، حمایت مردم از مسائل و اتفاقاتی که توی بلوچستان میفته، توی کردستان میفته و باقی کشور. و من فکر میکنم خود این یکی از دلایلشه و ما باید یه خورده به خودمون نگاه بکنیم و اگر قرار تغییری رو انجام بدیم این تغییرات باید از درون خودمون باشه، یعنی ما از اول از خودمون. و در رابطه با صحبتمون پارتیزان و مشکل و راه حلی که به اصطلاح دنبالش هست، به نظر من این راه حل ها وجود داره در حال حاضر توی جامعه ایران، یعنی به شکل عینی وجود داره، اما اون ارتباطات تنگاتنگ و ارگانیک بینشون وجود داره که من معتقدم دلایل زیادی داره و قصد انتقاد ندارم، اما میدونم مسائلی هست، موانعی هست که باعث میشه این ارتباطات به وجود نیاد و جنبش ها به شکل فردی عمل کنن، دانشجوها، جنبش زنان، جنبش کارگران، جنبش بازنشستگان. و ما به هر حال فکر می‌کنم به اندازه کافی متریال داریم که بتونیم باش انقلاب بکنیم، اما مشکل ما مشکل به اصطلاح ارتباط گیری و دلایلی که باعث میشه این ارتباط گیری‌ها به وجود نیاد و این خیلی به شکل محسوسی توی تظاهرات‌های اپوزیسیون مطرح شده، دیده شده و رفتارهای به اصطلاح جریانات راست که به شکل افراطی و سعی میکنن با به اصطلاح سوء استفاده از تظاهرات‌هایی که مضمونش حمایت از زندانیان سیاسی، کودکان، زنان و همه جامعه ایران هستن، میان با نمادینهای خودشون، با تصاویر خودشون و سعی میکنن اونو تبدیل به یک کمپین تبلیغاتی برای یک شخص بکنن و این به نظر من یک حرکت و یک رفتار غیر دموکراتیکه که از سوی مثلا جناح‌های راست و یه سری دیگه داره به اصطلاح عمل میشه و این به نظر من باید این مسائل حل بشه. اینا مسائلیه که به اصطلاح اپوزیسیون رو یک مقدار مخدوش کرده و اون شتاب و اون داینامیکی که میتونه و پتانسیلش هم داره رو ازشون گرفته، یعنی عملاً خودشونو به عنوان جایگزین جمهوری اسلامی دارن جلو تعیین میکنن و این مسئله رهبریت، تمرکز رهبریت قول معروف چیزیه که ما داریم ازش فرار میکنیم. حالا میخوان اینا این مسئله رو به هر شکلی که بشه بتونن خودشونو غالب بکنن و این مسئله رو توی افکار عمومی و توی ایران به یک شکلی یک جایگاهی بهش بدن. اما واقعیت قضیه اینه که نه حکومت پهلوی و نه حکومت جمهوری اسلامی اینا نتونستن به قول معروف اون خواسته ها و حقوق مردم رو رعایت بکنن و اینجا محور ملاک تعداد کشته ها و زخمی ها نیست که تو جمهوری اسلامی چقدر آدم کشته شد، تو اینجا چقدر کشته شد. مثلا من اینو محور قرار نمیدم. به هر حال کسی که اعتقاد به یک تک حزبی بودن داشت و قدرت و تمرکز قدرت اعتقاد داشت و زندان اوین و ساواک و تمام این جریانات مثلا سیستم سرکوب به پا کرده بود، من دیگه فکر نمی کنم به قول معروف بشه به همچین جریانی به اصطلاح باز شانسی داد به اعتماد کرد. به نظر من یک خطای بزرگ تاریخی است. حالا در رابطه با مسئله صحبت من عوض میکنم اینجا، فقط در رابطه با مسئله البته من بگم که آقای آرتا علیرغم این که ازشون خواهش کردم بمونن رفتن، ولی خب به هر حال اگر حالا راجع به این بحثی بوده که تو این جلسه شده و آقای آرتا صحبتاشو کرد، حالا متاسفانه به دلایلی نتونست ادامه بده، اما خب این بحث تو جلسه بوده و من سعی کردم اینو یه مقدار مثلا به شکل شفافتر و از یک زاویه دیگه به این قضیه برخورد نگاه بکنم. اما من ایرادی نمیبینم اگر اون الان اینجا نیستش، به هر حال اینا باید شنیده بشه. حالا بحث شخصی نیست و من معتقدم مسئله بلوچستان یا کردستان یکی از معضلات ماست و یکی از معضلات دردآوریه. یکی از معضلاتی بوده که از
از دوران پهلوی این مردم در محرومیت بودن و خود این محرومیت بودن امروز داره خودشو به شکل انقلابی و مترقی داره نشون میده و میبینید در صف مقدم مبارزات و جنبش دارن حرکت میکنن. و من وقتی به مسئله محرومیتشون میگم اشاره میکنم به مسئله که این وضعیت و شرایط اقتصادی و این تبعیض اقتصادی و این تبعیض اقتصادی و دیدگاه‌های اقتصادی که یک بخش از جامعه برای ما مفید هستن مولدن و دیگری نیست، این یک دیدگاه ضربه زننده است که فقط توی سیستم سرمایه‌داری وجود داره و این خودش به خودی خود به اصطلاح حامل و حاوی مسئله دسته‌بندی کردن شهروندان میشه. به کیا حقشون بیشتره؟ اونایی که تو پایتخت هستن، اونایی که اطراف هستن، یا اونایی که مثلا در مناطق مرزشی میشن؟ برای این مشکلات، این فجایع همیشه بر سر ضعیفترین اقشار جامعه مثلا اتفاق افتاده و چیزی هم نیست که آدم بخواد کتمان بکنه و زیاد هم در موردش صحبت بکنه. و در رابطه با صحبت یکی از دوستامون که داشت، در رابطه با صحبتی که مثلا که چرا این اتحاد به وجود نمیاد، چرا این نوع حمایت ها به وجود نمیاد، من فکر میکنم یک مقدار باید بیشتر برگردیم عقب‌تر. یعنی ما باید بیایم جامعه رو بشناسیم قبل از اینکه بیایم دنبال راه حل باشیم. یعنی ما تا مثلا علت رو پیدا نکنیم و نتونیم به شکل علمی و به شکل صحیحش جامعه رو ببریم زیر ذره بین و ببینیم تمام این عناصری که توی جامعه هستن چه فعل و انفعالاتی دارن، چه نوع نیازهایی دارن، از کجای بدن هستن. و این تفاوت‌ها توی نه تنها توی جامعه ما، توی تمام دنیا وجود داره. اما این یکی از مشکلات ماست که ما نمیتونیم حول محورهای اساسی و اصلی که به انسان، یعنی به انسان شرافت انسانی میده، زندگی میده، حق رأی میده، امنیت میده، به این چیزهای فاندامنتالن که ما به هیچ جریانی این مسائل رو به این شکل و به این وسعت به اصطلاح باش برخورد نکرده، بحث نکرده یا نادیده گرفته. و به نظر من این نظراتی که میتونه یک مقدار بتونه به جهش فکری مردم، یعنی مردم حول همچین اعتقاد، همچین نظراتی، همچین خواسته هایی رو به اصطلاح به وجود بیاره. ما خواسته های متفاوت زیاد با هم داریم، اما واقعا خواسته مشترک ما چیست؟ یک به شکل یک انسان بتونیم شرافتمندانه زندگی بکنیم، بتونیم آب خوردن داشته باشیم، بتونیم بهداشت داشته باشیم، بتونیم از تحصیل برخوردار باشیم و خیلی چیزای دیگر. و این مسئله نه تنها به این مثال ختم میشه، این به شکلی اون تبعیض نژادی رو بین زنها و ارزش زنها توی جامعه به وجود میاره. و مسئله جنبش فمینیستی که مثلا امروزه یکی از مطرحترین و یا پرچمدارای جنبش زن زندگی هستن، واقعا به یک شکل عمیق و علمی نتونستن یا حتی اقتصادی ببینن اصلا جایگاهشون از لحاظ اقتصادی کجاست، چیه. این جایگاه اقتصادی زنه که میتونه اون قدرت سیاسی رو بهش بده و نه فقط به تنها به زنا، به کارگرها، به مردم. یعنی ما اگر نتونیم حول محور مسئله مبارزات اقتصادیمون، حقوق صنفیمون و حقوق برابری و خیلی چیزهای دیگه که آدم میتونه مطرح بکنه، مثلا مسئله طبیعت، محیط زیست و تمام این چیزها، اینا دیگه به اصطلاح مشکل اینا به تنهایی خواسته های ما نیست که آقا رژیم باید عوض بشه. چون الان یک نوع تفکر غالبه که آقا ما فقط میخوایم رژیم عوض بشه، اما با چه هزینه‌ای و چی جاش بیاد. یعنی ببین شیوه سوال کردن از خودمون فقط اینا برن، اما خود چی میخوایم؟ سوال اصلی اینه که ما چی میخوایم. یعنی ما هنوز بر اون خواسته ها نتونستیم به تفاهم برسیم، یعنی به یک درک حداقل یه مقدار همگون بشیم از لحاظ نظرات اجتماعی، سیاسی، مدنی و باقی چیزها که توی یک جامعه انسانی مترقی وجود داره. حالا یک سری معتقدن آقا به سکولاریسم، شما میان میبینین
الان تمام دنیای سکولاریسم وارد بحران هستن. پس سکولاریسم نمیتونه، یا یک مسئله جمهوری نمیتونه به قول معروف به خودی خود بتونه مسائل و مشکلات آینده کشور ما رو تضمین بکنه. و من معتقدم اگر قرار مبارزه‌ای باشه، این مبارزه باید از درون خود ایران باشه، که من معتقدم همه شما هم به این اصل معتقد هستید. اما چیزی که اینجا من میبینم همه جریان ها، اتفاقی امروز میفته توی بلوچستان، ما امروز تمام وجودمون میره بره بلوچستان، یه اتفاقی میفته جای دیگه، همه دلمون میره. اما ما باید بدونیم که آقا امروز بلوچستانه، اگر فردا کارگرها هستن، اگر فردا بازنشسته ها هستن، ما باید بتونیم از اونها حمایت بکنیم و این فرهنگ و حمایت رو باید ما به عنوان پیشهنگان، به عنوان انسان‌های مترقی که به قول معروف انقلاب رو دیدیم، جنگ رو دیدیم، بتونیم اینو به یک شکلی ترویج بدیم. به نظر من ما احتیاج به یه نوع آلترناتیو های جدید، شعارهای جدید، دیدگاه های جدید و خیلی مترقی تر. یعنی ما باید الان مردم، علیرغمی که خیلی هم میگن که ما الان ما فقط مسئلهمون انقلاب، اون مسائل رو بذاریم برای بعد از انقلاب. به نظر من این آگاهی و رشد سیاسی باید از الان شروع بشه. یعنی مردم باید بدونن دارن بری چی انقلاب میکنن، خواسته هاشون چیه غیر از مسئله سرنگونی جمهوری اسلامی، و باید با خواسته های صنفی و سیاسیشون برن جلو و بتونن اونا رو، هر دولتی که میخواد بیاد، به نظر من دولت باید از درون مردم بیاد. به مسئله شورایی یعنی حکومت مردم بر مردم، نه حکومت از بالا به مردم. و ما با این تفاهیم آشنا نیستیم، یعنی تجاربی نداشتیم از لحاظ تاریخی، چون همیشه زیر سلطه چی میگن تک حزبی بودن، دیکتاتوری بودن، استبداد به اصطلاح زندگی کردیم. و میگم الان وقتشه که ما بتونیم این مسائل رو با این اشکال ببریم جلو. و میبینید الان توی دنیای سرمایه‌داری چه بحرانایی به وجود اومده. ببینید اصلا حیثیت انسان ها به کجا رسیده. ببین دارن به راحتی میلیون ها انسان هر سال دارن قتل عام میکنن، میکشن، یا با بم، یا بدون بم، یا با خشکی، یا با، یعنی به اشکال مختلف. مشکل ما در واقع جمهوری اسلامی نیست، در واقع یک سیستم سرمایه‌داری و غیر انسانیه که داره به ما حکم میکنه. و هر کس که وارد این مقوله سرمایه‌داری بشه، ورای ذات خودش این باید دنبال رو اون نظامی باشه که به وجود آورده و یا داره حمایت میکنه یا داره رهبری میکنه. و من میگم ببین، اگر ما دنبال عدالت اجتماعی میگردیم، اگر دنبال عدالت جنسی میگردیم، اگر ما به حق حقوق خودمون میخوایم برسیم، ما باید بتونیم، یعنی خودمون رو مسلح به این نوع افکار بکنیم، آشنا بکنیم. و در رابطه با گفته یکی دیگه از دوستامون که چرا نقل قولی آورد که چاره زحمتکشان به صلاح چیزی جز وحدت و اتحاد نیست. اما سوال دوم، بیت دوم این گفته بر حول چه محوری؟ ایناست که باید یک مقدار به نظر من بین همه این مسائل بهتر درک بشه، بهتر بحث بشه و بتونن به صلاح به یه نتایج بهتری برسن. و دوستمون آقای آرتا صحبت از تغییر میکرد، میگفت ما باید ثانیه‌ای تغییر بکنیم و به اصطلاح لحظه‌ای تغییر بکنیم، روزانه باید تغییر بکنیم. من تا حدودی با این حرفش موافقم و ما این تغییرات رو داریم. این تغییرات رو باید از درون خودمون، از افکار خودمون، از مواضع خودمون بتونیم چیز بکنیم. ما دنبال به اصطلاح راه حل موقت نیستیم، راه حل راهگذاری نیستیم که از این مسیر فعلا بگذریم و بعد ببینیم چی میشه. به نظر من این یک رفتار کورکورانه و یک عمل، یعنی بدون هیچ، یعنی هیچ موفقیتی درونش نخواهد بود. چیزی که بخواد کورکورانه و الان و فصلی بخواد چیز بشه و فقط برای گذار باشه، به نظر من محصول و میوه خوبی نمیتونه بده.
به هر حال من صحبتام یه مقدار طولانی شد، معذرت میخوام و گفتای زیادی هم داشتم، اما چون یه مقدار چی میگن دست آره من میخواستم سر مسئله به اوکی، اصطلاح اگر اجازه بدید من یه چک کنم. دو تا از دوستانمون صحبت نکردن، من یه چک کنم. آقای عزیز دادیا، شما تشریف دارید در روم یا صدای ما رو دارید؟ آقای دادیار. دوستان صدای من هست؟ آره من که صحبتون دارم. اوکی، اگر اجازه بدید آقای دکتر هوشنگ شما هستید؟ بله من الان نمیتونم صحبت کنم، فرصت دیگه. خیلی ممنون. اوکی، پس آقای عقیل شما ادامه بدید تا اگر دوستی مایک باز کرد لطفا اجازه بدید نوبت دوستانم باشه. مرسی، بفرمایید آقای عقیل. به هر حال معذرت میخوام، من یه مقدار پر حرفی کردم، اما خب قصدم این نبود، اما خب سعی کردم تمام اون مواردی که به ذهنم اومد توی این بحث رو به یه شکلی فرموله بکنم و خلاصه اصلا ارائه بدم. اما در رابطه با مسئله جنبش زن زندگی آزادی و نبود اون مثلا حمایت هایی که میتونست باشه و نبود، مثلا مسئله حمایت طبقه کارگر از مثلا از جنبش زن زندگی آزادی که همیشه زیر سوال بودن و همیشه سوال برای خیلیا بودن چرا کارگران نمیان، چرا کارگران چیزی نمیکنن. به نظر من کارگران بزرگترین تظاهرات ها، اعتصاب ها رو توی سالهای گذشته، پارسال نزدیک به 4000 و نمیدونم خورده ای 100 200 تظاهرات، اعتصاب و چیزهای دیگه داشتن و امسال تا به امسال نزدیک 3000 خورده ای چیز داشتن و اینا ملموس نیست، اینا رو کسی رو حس نمیکنه و من معتقدم جنبش کارگری، جنبش بازنشسته ها، اعتصابات کارگری خودش به نوع خودش ادامه ای از حرکت و جنبش زن زندگی آزادیه و این به یک شکلی دیگه به توی صحنه مبارزاتی و انقلابی اومده و این به نوع خودش میاد به شکل صنفی مسائل خودش رو مطرح میکنه و این به نظر من یک نوع مکانیزم دفاعیه که بتونه بیاد تو خیابون و سرکوب نشه. و چیزی که جالب اینجا این تقاضاها، این خواسته های صنفیشون، خواسته های صنفیشون رو غیر ممکنه دولت بتونه جوابگو باشه. و به نظر من اینان که انگیزه دارن و کارگران در ذات خود انقلابی هستن و به نظر من حمایت از کارگران خودش یک حرکت انقلابیه. به کارگرا چیزی جز مبارزه، راهی غیر از مبارزه ندارن و یعنی مبارزه رو به عنوان انتخاب نمی‌کنن، بلکه ضرورت براشون. یعنی ببین ما مایه ها و پتانسیل انقلاب رو داریم. هر کس میگه چی کار باید کرد الان، به نظر من باید از جریانات کارگری و معترضی که امروز علیه جمهوری اسلامی به خاطر خواسته های صنفی که میدونن دولت نمیتونه جوابگو باشه، خودش یه نوع ادامه مبارزه است. نگاه میکنید توی زندان تمام بچه های پیشرو به اصطلاح جریانات کارگری، سندیکا، همه تو زندانن. یعنی اگر کارگرها این مشکلات، یعنی مسئله فقر و مسئله سرکوب رو نداشتن، الان میتونستن خیلی پیشروتر باشن. اما خب ما این ضعف رو چطوری پر بکنیم، این خلا رو چطوری باید پر بکنیم؟ و من معتقدم این باید عقیده ما بشه که ما بتونیم از طبقه کارگر، که ما خودمون همه کارگریم، خاصه های صنفی داریم، یا کارگریم یا کارگرزاده بودیم، و من فکر میکنم این گم شده بین افراد سیاسی و مترقی، یا که یه مقدار حساسیت به اسم کارگر و طبقه کارگر دارن. و طبقه کارگر همیشه مترقی ترین نظرات توی جامعه آورده و همیشه با خواسته های مترقی وارد جامعه شده. اما متاسفانه این مسائل زیاد
محسوس نیست و میدونید زیاد مثلا بهش پرداخته نشده. و اینا کلید و رمز اصلی مبارزه و انقلابه، چون کارگران اصلا توازنه انقلاب به هم میزنن. من خودم بچه کارگرم، خودم توی انقلاب زندگی کردم و قبل از انقلاب بودم. تمام این وزنه رو با چشای خودم دیدم. نمیخوام تبلیغی از کسی بکنم، نه برای جریانی، نه عضو جریانی هستم، اما با تمام وجودم من به این مسئله اعتقاد دارم. به هیچ اصراری هم به کسی نمی کنم که کسی بخواد این نظر رو از من بخره، چون من بزنسمن نیستم و سلزمن هم نیستم. من دارم تجاربات، مطالعات، تحقیقات و مسائلی رو که دارم دنبال میکنم در 44 سال گذشته یا 45 سال گذشته. و دیگه نمیخوام وارد بحثی دیگه بشم. مرسی از شما. مرسی از وقتی که دادین و واقعا ممنون از همه بسیار حضار. خواهش میکنم. البته عزیز من اومدش خواهش کرد. خانم شهرو بله عزیز بفرمایید، هستش. خواهش میکنم. نه میخوام آقای ببینم. عزیز مثل که هنوز بر نگشتم، ولی خواهش میکنم بفرمایید. نه میخواستم حضور داشته باشه موقعی که صحبت میکنم. رفیقمون عزیز هستی؟ مشکلی نیست، میمونم تا حضور پیدا میکنه. دوستان شما کسی صحبتی میخواد داشته باشه؟ من تلاش کردم آقای نتونستم بیارم بالا. اینو آقای گلچین فر هستی بیای روی استیج؟ فکر کنم آقای عقیل شما باید صحبتتون رو ادامه بدید. ظاهرا دوستان به صحبت های شما. بله معذرت میخوام، با من صحبت کنم، من یه خورده دور بودم از تلفن. بله احتمالا الان کسی نمیخواد صحبت کنه، شما باشه من میتونید ادامه صحبتمو بدید. میکنم خانم بله شعلا، من صحبتمو میکنم. بفرمایید. خواهش میکنم آقای امیدوارم به گلچین. گوش عزیز برسه. بفرمایید. با سلام به دوستان. در وهله اول میخواستم صحبت های رفیقم محیب رو تایید بکنم. رفیق عزیز دادیار، همینطور که میدونی رفیقمونم گفت فردا 10 مهر مصادف با 82مین سالگرد تأسیس حزب توده ایرانه. 82 ساله حزب در تلاش برای ایجاد جبهه واحد ضد دیکتاتوری، بزرگترین مانع و سد برقراری آزادی و دموکراسی بر پایه عدالت اجتماعی، متشکل از همه نیروهای مترقی و ملی. اما امروز میخوام از موضع حزب چپ حرف بزنم. حزب چپ ایران، قضیه شما هم عضوشید. همونطور که خودت هم مطلعی، حزب چپ ایران بارها و بارها به سازمان مجاهدین خلق ایران رجوع کرده برای همکاری و اشتراک عمل، اما نتیجهش برابر صفر بوده. دوستان رو توجه میدم، رفیقمون خانم مریم ستوت از مرکزیت حزب چپ مقاله ای را نوشته در مورد مجاهدین که چه برخوردی باید با مجاهدین کرد. با وجود مراجعه مکرر به سازمان مجاهدین خلق برای همکاری، تنها جوابی که گرفته شده از سازمان مجاهدین اینه که بغلم وایسا یه متر عقب‌تر. دقیقا این دو جریان هست در سطح به قول معروف اپوزیسیون که حاضر به پاسخگویی به نظرات و انتقادات دیگر احزاب و سازمان‌های سیاسی و همکاری با دیگر احزاب و سازمان‌ها نیست. یکی سلطنت طلباست که 44 سال پیش به زبالتان تاریخ انداخته شدن از طرف ملت ایران. جریان دیگه ای که حاضر به پاسخگویی
نیست، رهبریت سازمان مجاهدین خلق ایرانه. من فکر میکنم ببخشید میام تو حرفت، میخواستم اصلاحت کنم. مریم صدفت نه عضو حزب چپه و نه رهبری حزب چپ. هیچ گونه ارتباط تشکیلاتی سیاسی با حزب چپ مریم صدفت ندارد. چون من مقالش مقاله تو گوش کن خسرو جان، اطلاعات بذار بگم دیدم اون مقاله چیزو. مریم صدفت تو اتحاد جمهوری خواهان ایرانه و اونو از اون زاویه میشتم. مریم صدفت به هیچ عنوان نه عضو حزب چپه و نه هیچ رابطه تشکیلاتی با حزب چپ ایران داره. اگر اینطوریه پس من معذرت میخوام، اما با مراجعاتی که به سازمان کردن جوابشون منفی بوده. جریانی که به هیچ عنوان حاضر به پاسخ حزب چپ ایران به عنوان حزب چپ ایران هیچ گونه مراجعی به سازمان مجاهدین خلق ایران نداشتند. تنها مسئله ای که هست، یکی از بچه های حزب چپ از طرف خودش در برلین با دو تا از بچه های مجاهدین نشسته بحث کردن، صحبت. حزب چپ ایران به هیچ عنوان به عنوان حزب چپ هیچ رابطه‌ای با در این زمینه ها و در هیچ زمینه با مجاهدین نگرفته و هیچ رابطه‌ای تا کنون برقرار نشد. در مورد خانم مریم ستوت، چون در سایت رفیقمون مسعود فتحی چاپ شده بود، چون رفیقمون مسعود فتحی از مرکزیت حزب چپه، من برداشتم این بود که او یک سایت ربطی به حزب چپ ایران نداره. نه نداره، اما مال سالها پیش از اینی که حزب چپ ایران بخواد شکل بگیره سایت عصر نو توسط مسعود فتحی بوده و یک سایت عمومی، همه کس میتواند برود اونجا مطالب خودش را بکنه. میدونم بهمن جان، اینو میدونم، اما چون خود مسعود فتحی به عنوان یکی از اعضای مرکزیت حزب چپه و من شنیده بودم که به قول معروف رجوع کردم برای همکاری، جواب منفی گرفتم و حاضر به شما دارید از بیرون از حزب چپ حرف میزنید، توجه میکنید. نه من با مسعود فتحی حداقل 40 سال با من رفیق نزدیک، دوست نزدیک توجه میکنید و به هیچ عنوان مسئول روابط عمومی سازمان حزب چپ ایران مسعود فتحی نیست که بتواند رجوع بکند به سازمان‌های دیگر. اون جریانی که در حزب چپ میتواند برود روابط بیرونی را رعایت بکند، اون تشکل روابط عمومی حزب چپه. بله میدونم بهمن جان، اینا مسعود فتحی در روابط عمومی در اون چیز بخش از تشکیلات کار نمیکنه و هیچ وظیفه‌ای هم در این مورد ندارد. اگر میخوان مراجعه بکنن باید پرویز مراجعه بکنه که پرویز هم تا الان به هیچ عنوان هیچ گزارشی نیامده است که به سازمان مجاهدین خلق ایران مراجعه کنه. اما من اینجوری شنیده بودم که مراجعه شده، اما من اجازه بدید تموم کنم. دوستان و رفقا رو من رجوع میدم که مقاله خانم مریم ستوت رو بخونن که ببینن مسئله اتحاد چیه. و در ثانی الان 2 جلسه است که در اتاق هواداران سازمان مجاهدین حملات مکرریه که به نیروهای مترقی و افراد مستقل داره صورت میگیره. جریانی اگر خواهان اتحاد باشه این حرکات رو انجام نمیده. همین، تشکر. مرسی. آقای دکتر هوشنگ بفرمایید. اولا جناب آقای عزیز اینجا تشریف ندارن. یکی از مقررات این اتاق این بوده که دوستان چنین حقی نداشته باشن، مخصوصا بی دلیل بی منطق بدون سند، همینطور که
دوستان اشاره کردن، نخستین باری که با رفیق عزیزم آقای خسرو مجبورم شدیداً تقابل بکنم. اطلاعات واقعا غلط، غیر واقعی رو دادید. شما داره میدید سازمان مجاهدین خلق برای همکاری با هر سازمان فقط 2 تا شرط گذاشته. یک، که با جمهوری اسلامی یک به اصطلاح برخورد مشخص که کلیت این نظام رو بخواد جارو بکنه. دوم، بر پایه جمهوری دموکراتیک فدراتیو لاییکه. این تنها شرط برای همکاری با هر سازمان. البته من هیچ گونه سنخیتی به طور شخصی با سازمان مجاهدین خلق ندارم، یا کسی هستم با اندیشه های تمایل به چپ و یه اتیستم. با توجه به این موضوع واقعا بسیار بسیار بده تو این شرایط ویژه که این رژیم جنایتکار که کارنامه سیاهی داره. اصلا نمیخوام به سازمان های سیاسی که نگاه به این جنایتکاران رو چگونه داشتن اصلا بپردازن، چون قرار شده که حداقل در این اتاق نپردازیم. و واقعا اصلا چیز عجیبی است که خسرو بیاد یک مجموعه غیر واقعی رو از یک سازمان سیاسی با چنین سابقه‌ای، با چنین کارنامه درخشانی، با چنین هزینه سنگینی که در تقابل با جنایت، چه در رژیم شاه چه در رژیم جنایتکار که هزار از اون جنایتکار تر هستند، انسان بیادش در یک چنین اتاق محترمی که چنین افراد با ارزش حضور دارن بیاد چنین مطالب غیر واقعی رو بیان بکنه. سخت من به مدیریت اتاق اعتراض میکنم و باید کاملا به این مسئله رسیدگی بشه. من تمام. حتما متشکرم موافقم آقای هوشنگ جان، خسرو. موافقم آقای رسیدگی خسرو. بشه. اما من اشتباهی که کردم در مورد خانم مریم ستوت در حزب چپ بود. اما مقاله خانم مریم ستوت واقعیت داره که نوشته و تمام موضوعاتی هم که در اون درد شده واقعیت داره هوشنگ جان. و 2 جلسه است که اتاق هواداران مجاهدین شمشیر از رو ببخشید بستن. کدوم اتاق هواداران مجاهدین میشه اول بگم؟ خودم پریروز اتاق حنیف بفرمایید. بودم، بیشتر از نیم ساعت شمشیر از رو بسته بودم برای نیروهای متروی. همین ببخشید خودم حضور من حنیف. داشتم. ببخشید معذرت میخوام. ببین الان این بله بحث شخصی شد و بله شما بله. دارین از اجازه بحث بدید. خودتون که چیز کردین مثلا مطرح کردین دارین دور میشین. من فکر میکنم این بحثا میتونه درون خودتون باشه و این فضا رو آکنده با بحث‌های شخصی نکنید. و من معذرت میخوام که صحبت همه رو قطع کردم. درود بر ببخشید شما، ولی اجازه هست؟ بارها در همین کلاب هاوس اعلام شده نماینده و سخنگوی از مجاهدین نیست. در خلا و نبودن سخنگوی مجاهدین آقای خسرو همیشه میخوان این صحبت ها رو مطرح کنن. از طرف حنیف هم بگم بارها گفته من حتی هوادار مجاهدینم نیستم. کسی هست که میگه من تاریخ رو با شرافت میخونم؟ مطمئن باشید ایشون هوادار مجاهدین نیست آقای خسرو، و خواهش میکنم دوباره بحث و انحراف نکشید. اجازه تاپیک هست من فقط بله یک تاپیک دقیقه راجع به اجازه بدید؟ بلوچستان هست. بفرمایید خواهش میکنم. خیلی ممنون. ببینید حالا رفیقی یه صحبتی میکنه به دلیل برداشتش یا مطالعهش یا شرکتش در بعضی از بحث ها، این میتونه به دلیل پایه های یا پیش پرداخت یا نه داوری بلکه شناسایی از حزب چپ هست که سازمان مجاهدین را به عنوان متحد خودش علنا اعلام کرده، در دستور کارش هم هست. اگر احیانا حزب چپ بدون شرط سازمان مجاهدین را به عنوان متحدین نزدیک خودش اعلام کرده، پس بدون شک افرادی از رهبری حزب چپ خواهند بود که علنا و غیر علنا باهاشون در تماس قرار بگیرن. حالا مجاهدین چطوری عکس العمل نشون میده اون جای خودش داره. این عیناً همون مسئله‌ایه که وقتی که نماینده حزب چپ فکر کنم در کانادا یا در کالیفرنیا در کانادا یا کالیفرنیا در
کنفرانسی که با نیم پهلوی و رضا پهلوی و دارو دسته گذاشته بودن شرکت کرد و بعدش انکار کردن، گفتن نه اون یک نفر بوده رفته اونجا، هیچ هم ربطی هم به حزب چپ نداره. باید مواظب بعضی از این حرکت‌های بعضی از رهبرها باشیم که رهبرهای حزب چپ باشیم که در و پیکر نداره سازمان و هر کاری هر کسی دلش خواسته کرده و میکنه. خیلی ممنون. ببخشید من از میکروفون دور بودم. آقای دادیا شما تشریف دارید در روم؟ آقای حمید من سعی میکنم، صدای من هست؟ بله بله صداتون هست. بعد دوستان خواستن آقای جمال که رفتن، آقای خسرو هم باز طبق معمول اومدن غیر تاپیک صحبت کردن. من نمیدونم خودتون هستین الان میتونید پاسخگو باشید. صحبت های آقای دکتر هوشنگ هم که شنیدیم. بفرمایید آقای دادیار. من سخنی ندارم، فقط من جناب سعی میکنم آقای حمید دوستانی که پایین چیز هستن خیلی زیادن ولی نمیتونم، نمیدونم خیلی سخن بدن. سخته. نه اصلا ببینید نمیتونم. جناب اردشیر اگر بیان من باز برم بیرون، شاید حمید بیاد. حمید اومد. بله حمید جان، بفهم. حمید جان درود دارم خدمتتون، بفرمایید. خواهش می‌کنم. با سلام و عرض ادب و خسته نباشید به همه دوستان. من در مورد عنوان تاپیک صحبتی ندارم، فقط صحبتی که دوستمون آقا خسرو فرمودن و یک فاکت از خانم سطوت آوردن، لازم دونستم این مطلب رو عنوان کنم که مدتی پیش این خانم در برنامه پرگار آیت الله BBC در کنار یک مأمور وزارت اطلاعات نشسته بود و تمام گفته‌های این آقای مزدور رو تایید میکرد. گفتم که این مطلب رو میتونید مراجعه بکنید توی یوتیوب، این برنامه هم هست، ببینید چه مطالبی رو بر علیه سازمان مجاهدین همگام با وزارت اطلاعات عنوان میکردم. خیلی ممنونم. متشکرم. آقای دکتر هوشنگ بفرمایید. عزیز بسیار دوست داشتنی آقای عزیز، شما تشریف نداشتین در اتاق و کم که مایک باز کردین اشاره به آنچه که رفت نشده بود. یعنی که اتاق مقرراتی داره. بعضی دوستان، البته من واقعا خسرو عزیز رو خیلی دوست دارم، به با حزب توده ایران بسیار بسیار آشنا و اصولا نوجوانیم قبل از اینکه مدرسه برم اصولا خواندن نوشتن و خیلی چیزها رو یکی از رهبران حزب توده ایران آموختن. انسان بسیار شریف که هرگز آنچه که به من آموخت فراموش نمی کنم. دوران روشن دهه 20 تا سال 32 رو شاهد بودم که اعضا و افراد این حزب در تمام زمینه ها چقدر
عالی تلاش کردند در زمینه هنر، در زمینه ادبیات، حتی ساینس. اصلا علاقه من به ساینس رو از یکی از دوستان و رفاقام در نوجوانی آموختم. دبیرستان بهترین دوستان حزب توده بود. حالا به سیاست‌های که اعمال شد بعداً مثلا نمیخوام بپردازیم، ولی این اتاق بیشتر افرادی اصولا شرکت میکنن که به اصول مبانی انسانی باور عمیق دارند و دشمن اصلیشون جمهوری جنایتکاره با چنین کارنامه سیاهی و به ویژه کارنامه سیاهترشون در یک سال گذشته در مقابل مردم بلوچستان که باب نوین رو در جنایت در تاریخ به وجود آورده. خسرو جان باید تمام نیروش بذاره برای اتحاد علیه این نظام جنایتکار، در این حالی که انتقادم حزبشون راجع به عملکردشون در یه دوره اصلا به موضوع امروز مردم ایران اصلا مربوط نیست. ما فرصت کافی داریم که به تمام انتقاداتی که به ما وارده تک تکش رو پاسخ بدیم. ولی جایی که اتاقی که آقای عزیز و خانم شهرو داره مدیریت میکنند که من میام همیشه پایین میشینم تا واقعا اصلا دوست دارم همیشه از اساتید یاد بگیرم، یه چنین فضایی ایجاد بشه. ما اصلا نباید چنین اجازه رو بدیم. دشمن به اندازه کافی میکروفون و نمیدونم ابزار در اختیارش هست برای تبلیغ علیه نیروهای مترقی. به نظر من ما نباید تو این دام بیفتیم، تو این قیف بیفتیم. ته قیف تنگ گیر میکنیم. این مسئله بسیار بسیار حیاتی است. ما تحت هیچ شرایطی این صحنه ها رو نمیتونیم تحمل کنیم. ملت تاوان داده. من تو میراثدار این جنایتی بودیم که دیکتاتوری شاه و شیخ به سر ما آوردن. شعار اصلی ما مرگ بر دیکتاتور، مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر، چه هر جنایتکار دیگه ای باشه. این شعار من تو باید باشه. این باید مبنای حرکت من تو باشه. در غیر این صورت در خدمت ارتجاعیم، کنار اون سفره خونین نشستیم. این چیزی نیست که ازش بشه به سادگی گذشت. من اصلا عصبانی نمیشم، ولی از یه رفیق اینه که بشنوم سخت خونم به جوش میاد. بی نهایت دوست دارم ولی سخت برات متاسفم. درود بر شما. حرف دل خیلی از ماها رو زدیم که واقعا فقط سرنگونی میخوایم. بفرمایید آقای اقبال. عزیزان سلام و درود. منم خواستم بگم که بله، این نکته آقای هوشنگ کاملا درسته. ما جمهوری اسلامی رو داریم که دشمن تمام مردم ایرانه. اون وقت بیان اینجا بگیم این حزب این شد، اون گروه، اون سازمان فلان که فیصل که اشتباهش این بود، هرچی که به اصلا ممکنه حتی درست باشه، که البته معلوم شد این صحبت آقای خسرو درست نبود، ولی حتی اگه درست باشه یعنی چی؟ به من چه سازمان مجاهدین چیکار میکنه یا نمیکنه، به کی جواب میده نمیده؟ من جمهوری اسلامی داره خونمو میریزه، نونمو قطع کرده، شکنجم میکنه. ببین چه بر سر این زندانیان میارن. عزیزان، هر کی واقعا 1% نیروشو از جمهوری اسلامی برداره به هر دلیل دیگه ای اشتباه کرده. جمهوری اسلامی نونو قطع نکرده، قدر شکنجه نمیکنه، تجاوز نمیکنه، آخه ترور نمیکنه. آخه چه بلای این حکومت داره سر مردم میاره. ما باید متحد باشیم، ولی متحد، من همیشه گفتم منظورم اتحاد حزبی و سازمانی و اینا نیست، هر کی حزب خودشو، ولی یه جبهه به ضد جمهوری اسلامی باید داشته باشیم. حالا اون ور جبهه به من چه، کیان چجوریان دارن با جمهوری اسلامی می جنگن، پس من
جنگی با اونا ندارم. این دشمن مشترک رو بزنیم از این سر در نمیاد که دشمن من دوست منه. نه به هیچ وجه این نیست. از این سر در میاد که ما درد مشترک داریم. ما مردم ایران دردمون جمهوری اسلامیه. این سیاست درسته. درد مشترک رو فریاد بزن، درد مشترک رو عملی کن، با هم عملا بریم جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنیم. این سیاست درسته. و اصلا این سیاست معنیش این نیست که چون مجاهدین دشمن جمهوری اسلامی هستند پس دوست منن. نه، به من چه، اصلا دوستمه دشمنمه. اگرم دشمنم باشه دشمن سیاسی منه، اشکال نداره، دشمن سیاسی باید باشه. ما با دشمن عملیمون که اونم خونمونو داره میریزه هر روز باید متحدانه بجنگیم. در نتیجه انتقاد جای خودش، همه اینا هست. هر وقت جلسه گذاشتیم که مثلا فلان حزب و فلان سازمانو یا همه احزاب رو نقد کنیم، بله اون روز نقده. اما تو همه تاپیکامون ما بایستی علیه جمهوری اسلامی فکر بکنیم، حرف بزنیم، راهچار پیدا بکنیم، اتحاد ایجاد بکنیم. در هر صورت خواستم فقط نظرمو بگم که من با این اتحاد هستم. از نظر سیاسی با همه مشکل دارم متاسفانه، ولی از نظر عملی با هیچکی مشکل ندارم جز با جمهوری اسلامی. مرسی. مرسی آقای اقبال. آقای جورج با درود شما رو بشنم. سلام، من خیلی کوتاه بگم، من رانندگی میکنم. اون همونطور که شهر خودت گفتی تو اون اتاق اون فرد به نام هنی بارها گفته اصلا هوادار صدام مجاهدین نیست. حالا خسرو آمده میگه تو این اتاق اول میچسبونه به حنیف و به هوادار مجاهدین که نیستش، ولی از این هم میخواد بچسبونه تو سازمان مجاهدین که گفته با تمام نیروهایی که جمهوری خواه هستن و خواهان سرنگونی رژیم و جدای دیدن دولت هستن خواهان اتحاد هستن. رسما هم که آمدن تو اعلام کردن اون 5 تا گروهی که اتحاد کردن، چپ و اتحاد چپ و گروه چپ و بقیه، اینو تبریک گفتم. سوم، شما ارگان سازمان مجاهدین که تو وبسایت هست بریم بگین تمام فوکسش روی رژیمه، اصلا به نیروهای سیاسی دیگه کاری نداره. و اونایی که دارن با سپاه پاسداران البته خب چیز میکنن، اون خط رو پیش میبرن، حمله سازمان مجاهدین رو رژیمه. بریم تو ارگانش نگاه بکنین، نه حمله نه به حزب توده است نه به اتحاد چپه. و این حرفایی که زده گوش کنید، این حرفی که زده شو واقعیت نداره اصلا. من تموم. مرسی آقای گلچین فر، خوش آمدید به اتاق خودتون. بفرمایید، خواهش میکنم. بله خیلی وقت پایین شنونده یا بفرمایید. بله، این ویروسی که آقای یعقوبی و آقای عزیز گرفته بودن یک کمکی به منم سرایت کرده. خدمت شما عرض کنم که ببینید این نکاتی که مطرح شد آخه الان حدود از زمانی که اساسا این کلاب تأسیس شد و بحث آقای عزیز ائتلاف چند حزب و سازمان بوده و حالا تا حدی هم حالا ایشون مطرح میکرد که پیش گفتگوهای لااقل صورت گرفته، ولی این سوال همیشه مطرح بود که آیا امکان داره واقعا حزب توده مثلا بیاد با مجاهدین خلق ائتلافی تشکیل بده؟ یعنی این حالا در موارد سازمان احزاب دیگه که ایشون نام میبره اون بحثش جداست، ولی به طور مشخص یعنی واقعا ائتلاف بین حزب توده و مجاهدین خلق ممکنه صورت بگیره. این سوالی بوده که همیشه برای من مطرح بوده و با اون چی که امروز آقای خسرو مطرح کرد، حالا صرف نظر از این که ممکنه فرض بکنیم داده های نادرستی هم توش بوده، ولی به هر صورت من فکر کنم این قابل تحمل هستش که چون
اون خط مشی حزب توده رو خب سابقه‌شو بالاخره هممون میدونیم و تا حدودی منظورم اینه که هممون میدونیم و تو سایتش هم منتشر شده و اون چیزی که اعلام هنوز هم توی اون سایت کنونی حزب توده در این مورد صحبت میشه که باید از پتانسیل یه سری از نیروهای اجتماعی استفاده بشه که معمولا خب مجاهدین اونو قبول ندارن. بنابراین فکر میکنم که الان نکته که مطرح شد به هر حال باید یه تفکری روی این قضیه صورت بگیره و اینکه آقای عزیز اگر توضیح بدن واقعا فکر میکنن که یه همچین ائتلافی اصلا امکان پذیر هست که توش هم حزب توده باشه هم مجاهدین خلق. سپاسگزارم. من یه کامنت کوچیک دارم. منم یکی جان اگه اجازه بدید بله دوستان کامنت دارم ولی از من خواست آقای گلچینفر اگه بشه من یک دقیقه یه توضیح کوچیک 2 جمله‌ای بدم. البته شما میتونید این توضیح بدید، من معذرت میخوام، اما شما از مضمون بحث دارید خارج میشید و من با احترام به همتون از این جلسه میرم بیرون، چون الان بحثی نیست که به اصطلاح عنوان کردیم. این بحث‌ها به یه مقدار بحث‌های شخصی شد. با تشکر کاملا آقای و عقیل خواهش حوصله‌های با میکنم همه شما. قبل از اینکه اتاق رو ترک کنید، منم آقای عزیز با ایشون موافقم، همینطور دکتر هوشنگم فرمودن. بنابراین بحث انحرافی ما اینجا جمع شدیم برای بلوچستان و این بحث ها دوباره داره ما رو به چرا وقتی ایشون صحبت کرد جلوشو نگردید؟ چرا مایکروفونشو نبستید؟ شما چرا بهشون تذکر ندادید؟ حداقل بذارید بحثی که کرده جواب بده، جواب بهش بدید. اگر من منحرف صحبت میکنم فوری جلو مایکم باید بپری بگه آقا صحبت نکن، راجع ما بلوچستانه نه سازمان مجاهدین خلق ایران. من یه حداقلی ببینید دوستان اجازه بدید من یک 2 جمله خواهش میکنم. من 2 جمله درباره پرسشی که جناب گلچینفر گفتن بگم. دوستان ببینید ائتلاف بر سر مسائل گذشته احزاب نیست. این احزابی که جزو جبهه‌ای میشن اینها از گذشته عبور کردن که حزب توده چی بوده، مجاهدین چی کار کرده، اینا همه این چیزها رو بررسی کردن، میرسن به این که در چه چیزهایی امروز توافق دارن. اینها به این رسیدن که هر کدومشون با خوب و بدشون خیانتکار نبودن. این نتیجه قطعی است که این احزاب از همدیگه میگیرن. از هر خوب و بدشون نهایتاً به این نتیجه رسیدن که هیچ کدومشون خیانت نکردن. اون چه که کردن جان دادن بوده. آنچه که کردن فقط جان دادن. این نتیجه آخرینشه. به همین دلیل بر آنچه که باید بکنند متحد میشن. آنچه که باید بکنند یک حد اقل سیاسی. حد اقل سیاسی. حد اقل سیاسی یعنی 4-5 بنده. 1 معتقد به این باشند که کشوری دارند که نامش ایران است. 1. 2 به دنبال شکستن استبداد و حاکم کردن دموکراسی. 3 سکولاریسم، جدایی دین از دولت. 4 فدرالیسم. حزب توده ایران، سازمان مجاهدین، حزب چپ، کنگره ملیت‌های ایران فدرال، کومله، حزب دموکرات و همبستگی فراگیر باورمند بر این 4-5 اصلاً به دنیای گذشته اصلاً عبور نمی کنند. برای 1 دقیقه، برای 1 ثانیه به این رسیدن که اینها احزابی هستند که از کشته پشته ساختند، سازش نکردند، آنچه کردند کشته دادند. 2 با هم سر آینده و 5 اصل سخن میگویند و متحد میشوند. سپاسگزارم.
آقا مجید بفرمایید. آقا خسرو صحبت بکنن، توضیح داشتم، میخوام توضیح آقا خسرو رو بشنوم. مرسی. میتونم کامنتمو بذارم؟ بفرمایید. بفرما عزیز خسرو. خانم اوکی، تشکر عزیز. روشنگ جان، اگر دقت کرده باشی من مدت‌های زیادی استیج نمیام، صحبت نمی کنم که مسئله موردی پیش نیاد. مقاله ای هم که بهش ارجاع دادن از دید من درسته، مقاله خانم ستوت. و نکته آخر این که گفتم 2 جلسه است که در اتاق آقای حنیف میرم و شرکت میکنم که دیروز یا پریروز بیشتر از نیم ساعت در اتاق آقای حنیف بودم. شمشیر و حالا شما میگید مال سازمان عضو سازمان مجاهدین نیستن، اما حوادث سازمان مجاهدین اتاق حضور صدات خوب نمیاد آقا خسرو، صدات خوب نمیاد. خسرو برو برگرد، خسرو برو برگرد، برو برگرد سریع، برو برگرد، برو برگرد سریع، برگرد مایک بگیر. صدات خوب نمیاد، برو بیرون برگرد. اجازه من صحبت کنم عزیز؟ نه بذار بیاد. خسرو بگو. الان صدام هست؟ آره بگو. بهتر شد. اوکی. گفتم آقا هوشنگ، من مدت‌های مدید استیج نمیام، صحبت نمی کنم که موردی پیش نیاد. دومش ارجاع دادم به مقاله خانم مریم ستوت که من باش همی عقیده‌ام در مورد اون مقاله‌ای که نوشته بود و نکاتی که توش مطرح شده بود. سومین نکته، 2 جلسه است که در اتاق آقای حنیف که شرکت میکنم من به عنوان هوادار مجاهدین میشناسمش. شمشیر رو بخصوص جلسه پریشبشون شمشیر از رو بسته بودن برای نیروهای مترقی که یکیش هم حزب توده ایران بود. و سلام. من در اون چیز شرکت داشتم درباره رابطه جنگ 8 ساله بود آقای خسرو، شما دیر اومدید و جلسه بعدیش هم در رابطه همون جنگ 8 ساله هستش، میتونید تشریف بیارید. تا جایی که من به خاطر دارم در رابطه با نیروها هیچ کدوم نبود، ولی کسی دیگه که آمد بود تحلیل میداد که نیروهای سیاسی چیکار کردن چی شد. من تا جایی که یادم میاد سال 59 که خمینی دستور بازداشت تمام نیروهای سیاسی با خمینی همگون نبودن، بچهای مارکسیست لنینیست و مجاهدین رو چیکار کرده بود؟ 59 آبان دادستانی تهران چیز کرد که بگیریدشون که از پشت میزدن. تا جایی که من تو جلسه بودم، یعنی تا آخر به بحث جلسه بودم. شما میتونید جلسه بعدم تشریف بیارید. درباره جنگ ایران و عراق بود، درباره نیروهای سیاسی نبود آقا خسرو. مجید، من بیشتر از نیم ساعت تو اتاق بودم و یکی از نیروهایی رو که شمشیر بسته بودن از رو حزب توده ایران بود. ببین حزب توده ایران، ببین عزیز من ببین حتی سازمان مجاهدین فردا بیاد چیزم بکنه، من پشت گوشم خسرو جان مونده وقتی با مجید جان، من یه چیزی به خسرو بگم. خسرو جان ببین، مجید یه لحظه، شما تبریک گفتید، عنصر امپریالیسته. مجید یه لحظه ببین خسرو جان، تا زمانی که یکی از ما به این احزاب که من نام بردم خائن نگفته باشه، اشکال نداره. اگر ما گاهن بیایم سر حوادثی که اتفاق افتاده در گذشته بگیم که حزب این کارو کرده، سازمان اون کارو کرده، مجاهدین اون کارو کردن، اشکال نداره، ناراحت نشیم. ما خطاهای زیاد سیاسی داشتیم، ولی از زبان هیچ کدوم از ما کلمه خائن به یکدیگر بلند نشه. هرگاه بلند شد اونجا خیر همدیگر رو بگیم.
اگه شنیدی مثلا تا عزیز تا حالا از من شنیدی اینا؟ نه عموما میگم حرف نه پس عزیز جان لطف کن بعد برو شما گفتید اتاق که ما پریروز رو حزب گوش توده کن. ایران رفتن اتاق پریروز آمریکا حنیف رو گوش کن. نیروهای سلطنت طلب هیچ کاری ندارد، اصلا قبول ندارد. شما مگه نگویی خودتون جان؟ جلو جمع بگو. من همیشه هم گفتم نیروهای سلطنت طلب رو سنگ انداختیم روشون، ملت 44 سال پیش انداخته تو زبالدان تاریخ. صحبتی در اون مورد نیست. ما توی یک جلسه بودید که گفتیم که ما به عنوان حزب توده ایران ما نه آمدم به عزیزم من گفتم، عزیز سرش ور که یعنی جواب نداد درست حسابی. من حالا میگن دو تا حزب توده است، من نمیدونم بگم به ازت میپرسم. شما خودت شخصا گفتیم سازمان حزب توده ایران هیچ رسمیتی نداره با سلطنت طلبها که دمت گرم، ولی با مجاهدین هم گفتی، ولی مجاهدین افتخار این 44 سال مقاومتن. 44 سال مقاومت که الان داری شما داری چیز میکنی. اگر نه باور کن اگر نبودن 500 سال شما زیر ضرب همین اصلاح طلب و اصولگرا و نمیدونم خاتمی و ماتمی و بچه نوه خمینی و نوه بالای خمینی، نوه چپ خمینی، نوه راست خمینی بودید. اینه قبول بکنید. ولی همه ما این هیچ احزاب بودن، همه این احزاب بودن. ما هیچ نیرویی رو زد نمیدونیم. ما دشمن آفرین دشمن ما یکیست، خمینی. حالا شما هستی یا نیست برای هیچ نبید. ولی اگه یه روزی کمک خواستی، یه روزی خواستی پناه بگیری، یه روزی لباس خواستی، تو هر چی خواستی به عنوان یک نیرو که داری میجنگی با خمینی، وظیفه همه بچه‌ها هست، چی چپ چه راست چه مجاهد. من دیدم با چشم مجاهدین بچه‌ها رو چجوری پناه دادن. کارم نداره تو تودی هستی، راه کارگری هستی، اقلیتی هستی، آفرین کسی ربطی نداشت. همینطور که من به حزب توده که پسری شخصی بود توی دادگاه حمید نوری آمد از مجاهدین بگفت، من گریه کردم. آره دیدی که چجوری اینا رو میکشتن، دیدی که همشون چجوری میکشتن جمهوری اسلامی. گفت من دوست داشتم زنده بمونم. عزیز من فقط میگم برو اتاق پریروز و مال حنیف گوش کن. همین قدر بهت میگم. ببین تا اگه کلمه خائن نگفته باشه بقیهش ایراد نداره، فقط کلمه خائن بدترش هم گفته شد. مثلا ببین احکامی صادر شد از طرف بعضی از هواداراشون، احکامی صادر شد به نوعی همپای احکام خانم یاسمین پهلوی. برو گوش کن عزیز. نگو یرفاله، جفسازی نکن. ببین من جلو جفسازی نکن. من اعتقاد دارم آقا فردا هم بگن حزب توده باید بیاد جواب منو بده. پدر من ایوال بوده سال 32. فرخ نگهدار خائن باید بیاد جواب منو بده. بله فرخ نگهدار رو هر چی میخوایم بگین دو تا هم از من روش بذارین. آقای کی بود آمده به حزب چپ، گفتم عزیز ازش بخوا تمام واقعیت تو کتاب بنویسه برای ما روشن بشه. فرخ بر علیه فرخ نگهدار هر وقت یه چیزی میگین دو جمله هم از من روش اضافه کنین. واقعیتی بیان بشین بگین آقا مجاهدین کاری انجام دادن، تو عمل رفتن کار انجام دادن. خسرو تو حالا تو عمرت اشتباه نکردی داری درایو میکنی یا من دارم اینجا فلان میکنم؟ تو زندگی شخصی اشتباه نکردی؟ همه اشتباه کردیم. به اشتباهاتمون نریم. امروز جلوشو بگیری. مسئله ما اینه آقا خسرو. شما سال 62 گرفتن همین مجاهدین من دارم اعلامیه دادن برای چریکای فدای اکثریت و حزب توده که حق ندارین فلان باشون فلان بکنی. و اون روز گفتم رهبراش تو خامگی اون یکی آقا کیانوری نه چیز احسان طویل آدم کمی بود. آفرین مجید جان. ما باید نیروهای متحد خودمون رو آفرین بگیم، آقای بستاییم. دادیار اجازه هست من یه دقیقه بله بفرما عزیز را بگیرم.
اجازه است؟ بفرما محیب جان، بفرما. خیلی ممنون، خیلی ممنون. ببین، صحبتم با شما رفیق به درستی مطرح میکنید که پرداختن به ریزکاری های گذشته احزاب و سازمان ها، اشتباهاتشون یا دستاوردهاشون، اگه بخوایم عمدتاً اشتباهاتشون انگشت بذاریم و موشکافی بکنیم، کار ما رو به پیش نخواهد برد. حرفتون اینجا 100% درسته، هیچ شکی درش نیست. به خاطر اینکه به قول لنین میگه که فقط آدم مرده اشتباه نمیکنه. پس در نتیجه هر حزب انقلابی و مترقی اشتباهاتی خواهد داشت. این بخش همونطور که گفتم کاملا درست، ولی من یک مکملی به صحبتهای شما میخوام اضافه بکنم و اون اینه که وقتی که صحبت از مجاهدین میکنیم دیگه صحبت از اشتباهات گذشتش نیست. ببین رفقا، سازمان مجاهدین با ارتجاعی ترین بخش های سرمایه‌داری امپریالیستی آمریکا و اسرائیل و اروپا همدست و یک پا هم پیاله بودن. همه واقف هستید که در میتینگ جلسات بزرگشون که در اروپا مثل که تشکیل میدادن، متحدین شدید ترامپ به عنوان سخنرانان اصلی میتینگ جلسات مجاهدین با هزاران نفر اعضا و پیشمرگاشون سخنرانی میکردن. الان این دیگه مدرک هست که مجاهدین مبالغ بسیار زیادی از دستگاه‌های استیت دپارتمان آمریکا و دولت‌های غربی گرفته. اینا دیگه به گذشته نیست، این به فعله. مدرک الان دارید شما؟ چرا اجازه مواد بدید، مجید اجازه جان، بدید. مجید نه جان آخه داریم اجازه. فواد صحبت یک میکنیم. لحظه، اشکال نداره. مجید. اجازه بدید دوست عزیز، هر وقت سخن محیب هوشنگ جان. تمام شد بله کامل، هوشنگ جان. یک اجازه لحظه بدید. محیب جان، یک لحظه. بله بله. مجید جان هر وقت سخن محیب تمام شد چشم. گفت من تمام، اول شما، بعدن هوشنگ، بعدن من پاسخ میدم. اوکی؟ فقط خیلی سخن محیب تمام بشه بعد خیلی بفرمایید. ممنون رفیق. حالا سر نخو گم نکنم، اینا فکت هاست، من از خودم در نیاوردم. اگه دوستی فکر میکنه من در هوا زندگی میکنم دست اوکی، هیچ اشکال نداره. من به قول معروف در میدان مبارزه آدم پوستش زمخت میشه و باید همچی چیزهایی را بتونه بشنوه و از دوستان و رفقا. نکته بعدی که من با رفیقمون عزیز با یکی از دلایل را بدون شرط و بدون شروط به عنوان متحد خودش اعلام میکنه. حالا بگذاریم از اینکه مجاهدین جواب مثبت میدن یا نه، اونها مسائل خودشونه. دلیل اینکه حزب چپ مجاهدین را در اون چارچوب اتحاد مطرح میکنه به خاطر اینکه حزب چپ موضع بسیار ضعیفی در مقابل امپریالیسم و سرمایه‌داری داره. این اون مسئله که ایش اشکال نداره. در مرحله فعلی انقلاب ایران جای حزب چپ در کنار نیروهای انقلابی هست و باید شرکت فعال داشته باشند. برای همینه که ببینید وقتی که صحبت از آزادی، استقلال، عدالت اجتماعی، استقلال و دخالت نکردن نیروهای خارجی از جمله امپریالیسم،
در امور داخلی ایران وقتی صحبت میکنیم، یعنی اینکه کسانی که من جمله پهلوی‌ها، سلطنت طلبها، با همدست و هم پیاله امپریالیستا هستن و زایونیستا. مجاهدین تا اندازه‌ای در اون کاتگوری قرار میگیرن. برای همینه که حزب چپ باید یه مقدار این خطوط را روشن بکنه که قادر بشه که دوست و دشمن را از همدیگه تشخیص بده. برای همین این اگر رفیقمون خسرو مسئله مجاهدین را مطرح میکنه، این را میخواد بیاره بالا که چش و گوشمون باز باشه که با چه کسانی ما باید دست دوستی دراز بکنیم، با چه کسانی و با چه کسانی بتونیم متحدین سریعاً بلافاصله وارد همکاری ها و اتحادهای مشترک بشیم. ببخشید سرتون درد آوردم، از اجازه که دادید. ما اولا حرف گذاشتیم تو دهن خسرو. بله سپاسگزارم مجید جان. دو دقیقه شما در پاسخگویی به رفیق محیب سخن میگی، بعدش هوشنگ و بعد من. بفرمایید. که شما می‌خواستین اینو بگی. نه، خسرو عملا و دقیقاً اعلام کرده با مجاهدین و کار خوبی هم کرده. ببین خطکشیش کرده با مجاهدین و چیز نداریم. جناب محیب، شما الان یه تهمت زدید و باید با مدرک بگید این سازمان های حاضر و در حال نبرد با رژیمه. شما گفت اینا از پول گرفتن. شما به عنوان یک چپی که ضد امپریالیسم خیلی بوده، 57 مطمئنم شما هم کسایی بودین که دشمن اشتباه گرفتید امپریالیسم و همونجوری با امپریالیسم دارین بازی میکنین 40 ساله تو عالم خودتون. به من بگین این مدارک کجاست؟ دو، شما گفتین با این احزاب چیز، شما خوبه حزب چپ ببینید توی آمریکا به چه غلطی افتاده. آقا شکاف انداختن مجاهدین، چی با دموکرات‌ها رو آوردن، چی جمهوری‌خواها رو آوردن، آدمای با وجدانی که اصلا تو اتاقا راه نمیدادن. چرا باباییم کار دیپلماسی نکردین نمیدونید، حقم دارید، من هیچ ناراحتم نیستم داریم میگید. همونطور که مجاهدین بر دو بال شروع کردن، یه بال دیپلماسی بود برای خارج کشور بشن خمینی رو معرفی کنن، بال دیگه جنگ مسلحانه بود. شما نکردید، شما هر دو تا هم نکردید. نشستین فقط نشستین که امپریالیست کدومه و سوسیال امپریالیستتون کدومه و خرد بورژواتون کیه، رویدیزیونیستون کیه. ما اینا رو من که دیدم دیگه توتون بودم. فقط جز حرف و حرف و حرف و حرف. سال 57 حرفای قشنگم بود، خیلی قشنگ بود، خیلی روشنفکرانه بود. همون رو بعد میاد همون کافه های خود تهران میگشتیم میکردیم، نه جلو دانشگاه. شما الان به من یه تهمت، به مجاهدین یه تهمت زدید، همه اونا رو من ول میکنم با نیروهای نمیدونم فلان جنای جمهوری خواه رفتن، الان جنای دموکرات به گند کشیده. آقای محترم، جنای دموکرات اون توی آمریکا جاسوسا رو وارد کرده، داره به بقول پیاله پیاله به اینا داره نون و نمک میده به رژیم جمهوری اسلامی میخواد بدازه. ماشاءالله کس نقارت پشت من جز ناخون انگشت من. مجاهدین به یه اعتقاد دارن، نه به چپ نه به شرق و نه به غرب. اداشم در نیمه عمل کردن، نشون دادن. 44 سال مدرک به قول معروف رزومه دارن و مدرک دارن. الان شما به من من اینو میخوام، هیچ حرفتون هم قبول نه، بقیه کار ندارم. شما به من نشون میدید که اینا چجوری پول گرفتن، چجوری پول گرفتن. 14 سال زیر لیست تروریستی. من که تو تورنتو بودن میامدن بازجویی میکردن. بچهای دیگه تو آمریکا مجاهدین هنوز وا نکردن، خیلی مسائلشونه. کیا رفتن سینجین کردن. مرسی مجید جان، سپاسگزارم. آقا به عنوان چپ پیشرفته سوسیالیست باید ایشون به من بگه از کجا مدرک باید به من نشون بدن. هر اتاقم بری آقا ما از امروز دنبالت باید به من مدرک نشون بدید. ممنونم. مرسی مجید. من میدونن حرفی زدی باید رو حرفش باشه، باید مدرک به من نشون بدید. سپاس بر تو مجید جان. هوشنگ جان بفرمایید. هوشنگ عزیز. درود بر شما و همه عزیزان. حالا بحثی که خسرو جان کردن خب اصلا توی مقوله دیگه بود. آنچنان که ایشون در مورد اتاقی که آقای حنیف برپا میکنه، اگر چنین بحثایی شده
البته من تو اتاق نبودم، فرض اگه بر این باشه که اون بحثا شد به کار. پیش از اون که هوشنگ جان حرفشو تموم بکنه، ببین سعی کنی اردشیر رو بیاریم بالا. ببخشید هوشنگ جان. نه راحت باش چیز عزیز. من هم اونو به نوبه خودم محکوم میکنم. ولی این نکته که آقای محیط میفرمایند که کاملا به قول معروف بادی لنگویجشون هم این پیام میرسونه، اتهامی رو به یک سازمان سیاسی، اتفاقا سازمان مجاهدین خلق، این اتهامی که ایشون داره مطرح میکنه تصادفاً سازمان اطلاعاتی ایران هم چند دهه هستش که اونو مرتب داره مطرح میکنن، چیز جدید نیست و حلقه اصلاح طلبان مطرح میکنن، حلقه پهلوی هم مطرح میکنن، همه ارتجاعیون مطرح میکنن. این آنچه که آقای محیط فرمودند نکته جدیدی نیست. سازمان مجاهدین خلق همیشه گفته که من در هر دادگاهی حاضرم بیام، هر کس که مدعی هستش عکسش رو ثابت بکنم. زمانی هم که در این آقای محیط یا اینکه اطلاع ندارن یا اطلاع دارن، در خدمت سیاست ویژه هستن. تمام دادگاه ها، اگه برید تمام اسناد دادگاه های اروپا برای خروج سازمان مجاهدین خلق ایران از لیست، تمامش پابلیکه و خیلی ها، تمام دشمنان قسم خورده سازمان مجاهدین خلق تمام اون اسناد رو دیدن. اون اسناد بخشش به ایالات متحده آمریکا منتقل شد و در دادگاه‌های ایالات متحده آمریکا اون اسناد دوباره طرح شد و سازمان مجاهدین خلق ایران با سند به وسیله وکلای ارزشمند و انسان واقعی تمام اون اسناد رو رد کردن. به صورت پابلیک وجود داره و هر انسان با شرف میتونه اون رو ببینه و هر انسان بی شرف. این چنین اتهام بزرگ به چنین سازمانی در چنین اتاقی تحت مدیریت خانم شهرو و آقای عزیز به راستی ننگاوره، به راستی زشته. وقتی در تمام دادگاه های این چنانی به وسیله اون وکلای که تلاش کردن که حتی یک برگ در بیارن و در واقع یک جبهه بین المللی متشکل از کشورهای اروپایی و ایالات متحده آمریکا، به ویژه در دوران که وزیر خارجه خانم چیز بود، کلینتون بود، هزارها بار این پرونده ها زیر رو شد. مبارزات سازمان مجاهدین خلق در ایالات متحده آمریکا که من خودم شاهدش بودم، به روشنایی از خورشید روشن‌تر این اتهامات رد شده. واقعا ننگ بر تمام اون انسان‌هایی که با وجود چنین اسنادی به چنین عمل زشتی دست میزنن. هرگز بخشودنی نیست. این اتاق امیدوارم که ضبط شده باشه به عنوان یک سند تاریخی. دیدم که داره ضبط میشه، به عنوان یک سند تاریخی بمونه برای تمام مرتجعین، تمام دشمنان مردم ایران. این واقعا ننگاوره که در این اتاق چنین مطالبی گفته بشه. آقای عزیز، من واقعا بی نهایت دوست دارم، چون که میدونه اصلا جون منی، ولی من خیلی متاسفم تحت مدیریت شما یه چنین حرفایی زده بشه. این مسئله آزادی بیان نیست، این اتهامه. مثل که شما الان من بگی که من متهم بکنی به دزدی. این پدیده نیست که به سادگی ازش بشه گذشت. ما داریم مبارزه میکنیم با چنین جنایتکارانی. ما بیام درست حرف اداره اطلاعات سپاه رو در چنین اتاقی بزنیم؟ ننگاوره. من تمام. آقای محیط اگر بله، مطلب رو اجازه الان بدید، ارائه کنیم، اجازه بدید، اجازه اگر بدید. نداریم مجید از جان، کسی که مجید جان، در مجید جان، این خواهیم عادت رو، مجید جان، این آقا عادت من تو از این 40 سال اتاق در بر این نداشتی. مجید جان، مجید جان، عزیز باید دل من. معذرت خواهی بکند ایشون به مجید عنوان یک جان، شب مجید جان، جنده مجید جان، سوسیالیست. مجید خواهش میکنم عزیز، صدا مجید تا جان، ببند. مجید مجید جان، مجید جان، تحمل کن، من ماک بهت میدم. ببینید دوستان، سازمان مجاهدین به عنوان یک سازمانی که تا امروز همه عزیزانش رو از دست داده،
بر علیه خیانت به ایران، بر علیه خیانت به مردم، برای استقلال در هیچ جا معامله نکرد. سازمان مجاهدین اگه به دنبال پول میگشت و به دنبال امریکا و فرانسه و انگلیس و روس، پول نفت شرکت ایران رو در ریاست جمهوری خودش داشت. خیلی راحت قانون اساسی آقای خمینی رو امضا میکرد، انقلاب هم بود، هیچ کسی در اون شرایط ایرادش نمیگرفت، نه چپ نه راست، میگفتن حقشه، حکومت اسلامی است، اونها هم اسلامی هستن، خمینی هم الان انقلابیه، رهبر انقلاب، شاه رو برده، هیچ کس حتی فدایی هم بهش رأی میدادن، به سازمان مجاهدین تو همون شرایط رأی میداد. برای ریاست جمهوری رجبی اتفاقا جالبه، هم حزب توده هم فداییان همه رأی میدادن، هم حزب دموکرات همه رأی میدادن. مسعود رجبی رفیق عزیز، رفیق محیط جان، رئیس جمهور میشد، شرکت نفت ایران تو دست میگرفت، بعدش رفته بود فرانسه، با فرانسه میساخت، با فرانسه میساخت، فرانسه هم پول بهش میداد هم اخراجش نمیکرد. بچه ها 11 نفر 10 نفر خودشون آتیش بزنن، لازم نبود این کارو بکنه. اگر سازمان مجاهدین حاضر به قدرت رسیدن به هر قیمتی می بود، به هر قیمت، به هر قیمت، خب لازم نبود این کارو بکنه، که لازم نبود این کارا رو بکنه. خیلی راحت میرفت با آمریکا طوری معامله میکرد که 50 نفر از بچه های درجه 1 عضو مرکزیت رو موشک باران بکنن، با شب تو خواب، تو رخت خواب جگر بچه ها رو در بیارن. عجب سازشی واقعا، عجب خیانتکاری. این معنی واقعا پول گرفتن. ما فهمیدیم رفیق محیط، اگر سازمان مجاهدین، آخه یا قسم هست عباس یا دم خروس، عزیز من، رفیق من، عزیز دل، آخه این چه نوع سازشه با پولیس که سازمان مجاهدین بلند میشه با آمریکا میسازه، پول میگیره، اما آمریکا میره به آلبانی میگه همین امروز برین 1000 نفر پلیس برین، اول صبح بامدادی برن رختها بکشونو بیرون. سعودی رم از اون طرف اجازه، چه سعودی که بدون امریکا آب نمیخوره، وزیر امور خارجه هم بره از اون طرف با جمهوری اسلامی بسازه، جمهوری اسلامی هم با وزیر امور خارجه بسازن سر سازمان مجاهدین. آقا شما از اینا حمایت نکنید، وزیر امور خارجه هم بعد از 7 سال بره برای همین کار، همزمان هم وزیر امور خارجه عراق بره اونجا، یارو سعودی بره اونجا، هم عراق وزیر امور خارجه‌اش بفرسته، هم امریکا آلبانی رو بفرسته و هم آلبانی این کارو بکنه. یه عجب سازشی و عجب پولیه. آخه چقدر پول گرفته؟ ما تا اونجایی که شنیدیم محیب جان، سازمان مجاهدین به اینها، به این وکلای بزرگ و نمیدونم دستن در کاران دولتی امریکا یا فرانسوی رفتن، پول عیاب و ذهاب سفرشون داده، ولی دیگه پول ازشون نگرفت. ما پول دادن سازمان مجاهدین رو دیدیم که به اونها پول خرج، گفته برای ما اگر میایید از ما حمایت میکنید، بر حق بودن این مردم این ملت رو قبول دارید، میدونید که ما اپوزیسیونیم. و خب یه اپوزیسیونه، اختلافات رجالهای دولت امریکا با هم، یک دولت مردی که در کار نیست، در کار دولتی تو اون زمان نیست، بلند شده رفته، یا آدم مستفید یا آدم فلان، به صرف اینکه در دولت امریکا بوده، مخالفت خودشون هم درون خودشون دارن، رفته برای اون سخنرانی کرده، پول نقدش هم گرفته. این دیگه رفیق محیط، جدا متاسف، جدا متاسف. شما به سازمانی که از بچه‌هاش بجز خونریزی هیچی نشده بخواد بگی که با پول معامله کرده، آقا این چه کاریه؟ سازمان مجاهدین یک سازمان ملی دموکراته، به علاوه این گفتگو کردن یک امر دیپلماتیکه.
برای سازمانی که ریاست جمهوری خودش رو برگزیده، برای یک دولت موقت تشکیلات اداری پس از حاکمیت رو داره که اگر حاکمیت بره من جایگزینم. نیروشو هم معرفی کرده، کادرشو هم ساخته، توانایی اینو هم داشته. ما نمیتونیم، حزب چپ امروز نمیتونه این کارو بکنه. شما در هر حزبی باشید نمیتونید این کارو بکنید. اون کرده، نیروش هم داره. اونا هم بررسی میکنم که این نیرو داره. گفته اگر من خودم به تنهایی بتونم، کادرسازی هم کردم برای یک دولت موقت. خب اونا هم میرن سخنرانی براش میکنن. وقتی میبینم جسدش هست، اون چیزی که باید به نمایش گذاشته باشه هست، خب اونا هم میرن سخنرانی میکنن. یک اقدام دیپلماتیکه. ولی من عرض کردم که میشه انتقاد کرد، انتقادها رو گوش کرد، اما اجازه شما اگه یک کلمه خائن میگفتی، خیانت کرده، پول گرفته، من میذارم پایین. ولی اینکه شما حالا یه جایی شنیدی آقا این پول گرفته، ما حاضر به جوابگویی هستیم. ما که نیروی متحد سازمان مجاهدین هستیم، حاضر به جوابگویی هستیم و قادر به جوابگویی هستیم و اطلاع هم داریم. شما به عنوان یک، اگه حزبی هستید البته، ما بدون پذیرش یک حزب سیاسی از فرد هرگز نمیپذیریم. من الان یکی از حزب چپ بیاد، مثلا از کمیته مرکزی ما بیاد بگه که آقا من شنیدم که سازمان مجاهدین پول گرفته، من ازش نمیپذیرم و رفیقم همونجا میزنم پایین. آقا حزب نگفته هم چیزی. شما رفیق اگه از حزبتون یا از تشکیلاتی که هستین یه همچی چیزی میارین، آره، ولی از فرد ما نمیپذیریم. و به نظر من شما دقیقا کار درستی انجام ندادید و این کار رو در جای دیگه خواهش میکنم نکنید هنگامی که حزب چپ. و بعد میگی که حزب چپ، چون حالا حزب چپ با امپریالیست ها در قالب ملی دموکراتیک رفته است، پس با امپریالیست ها مثلا میسازن، هم چیزی نیست. ما حزب چپی، ما نیروی عدالتخواه اجتماعی هستیم، از رنجبران، زحمتکشان دفاع میکنیم، پشتیبانی میکنیم و برای اونها هر رنجی رو میکشیم. اگه نه میرفتیم جزو مثلا یه حزب ملی دموکراتیک میزدیم. حزب چپ سوئد نماینده حزب کمونیست، حزب چپ ایران نمایندگی طبقه زحمتکشان و رنجبران دارن. این چه حرفی؟ هم درباره ما اینو گفتیم و هم درباره سازمان مجاهدین که پول گرفتن. نکنید. سپاسگزارم ازت. ببخشید. مجید جان بفرمایید. من دو تا کلمه بگم. اگر ببینید وقتی ما میگیم از کلمات میفهمیم یعنی چی؟ یعنی به رژیم بستگی میدیم. یه گده بشن آقا شما همه دارین تهمت میزنید. آقای محب، اگر شما خودتون مدرک دارین خیلی خوشحال میشن بیارید بذارین جلو، ما خوشحال میشیم اصلا ما رو افشا بکنید بذارین. ولی از کسی شنیدید باید از ما الان معذرت بخواید. شما بمبارانا رو دیدین به مجاهدین، کدوم نیروی برداشت یک چیز همبستگی بکنه؟ ولی همین مجاهدین از همون سال 60 که توده‌ای ها رو گرفتن، اکثریتی ها رو گرفتن، آمدن جلو و هر چیزی شده پشت سر بچهای کسایی که حرکتی کردن. از کوله برا بگید، از نمیدونم بلوچستان بگید، روز جمعه 24 ساعت فقط برای بلوچستان داشت مستقیم پخش میکرد برای چیزایی که براشون میفرستادن. این انرژی رو داره میذاره. مرسی مجید جان. چون اردشیر از ایران است، ممکنه نتش قطع بشه. بده اردشیر سخن بگه. بعد اردشیر جان بفرمایید. سلام میکنم خدمت همه دوستان و رفقا. امید که حالتون خوب باشه. عرضم حضورتون که ببینید گروه های سیاسی و احزاب اینطوری عمل میکنن که یعنی در واقع باید در مواقع مشخص یک مواضعی رو بگیرن. ما مواضع سازمان مجاهدین رو بعد از انقلاب اگر که بخوایم بررسی بکنیم، اینی که در چه دوره‌ای گروه سازمان مجاهدین اشتباه میکنه، کجا میاد چیز میکنه، یه پروسه است. این پروسه 40-50 ساله رو
باید یه نگاه دقیقی بکنیم تا بتونیم بفهمیم قضیه که اتفاق افتاده چیه. ببینید عدم درک توازن نیروها در دهه 60 در سال 60 که اتفاق افتاد که یک جنگ مسلحانه اتفاق افتاد و به نظر من توی عدم دید توازن قوا هست که داره کار میکنه، مثل گروه های چپی که ما داشتیم که در کردستان عمل کردن. این که نیت خوب هست، این که عمله یک عملی هست که من الان دارم نگاهش میکنم، ولی گروه های سیاسی رو باید در زمانی دید، یعنی در زمانی دید که چه اتفاقی داره میفته در اون زمان و چه واکنش هایی رو ما نشون میدیم. به نظر می آید که اگر ما پایه های دیکتاتوری جمهوری اسلامی رو نگاه بکنیم، خب ما توی سال 57 دیگه زندگی کردیم دیگه. انقلاب 57 که از انقلاب های بزرگی بود که در دنیا اتفاق افتاد به نظر من در اون سالها. خب این وقتی این انقلاب اتفاق افتاد، چی شد که اینطوری شد؟ یعنی چی شد که الان اینطوری است؟ دو تا نگاه هست. یکی ذاتگرایی قضیه است که ذات انقلابی که اتفاق افتاده است اینطوری بوده که از یک پایه‌اش بر دیکتاتوریه. یکی اینه که دیکتاتوری که موجود هست رو یک روند ببینیم، یعنی شکست یک انقلاب. خب انقلاب ها شکست میخورن، انقلاب کمون پاییست هم شکست میخوره، مارکس بعدش میگه انقلاب مرد، زنده باد انقلاب. ولی وقتی که میخواد برخورد میکنه میگه چرا این انقلاب کمون پاریس شکست میخوره. ما باید این رو نگاه بکنیم. به ذاتگرایی طبعا معتقد نیستیم، یعنی معتقد هستیم که توی کیبرکی که اتفاق افتاد توی سال 57 58 59 اتفاق افتاد، این کیبرکه به عللی مسئله به طرف جناحی می رود که دیکتاتوری رو کم کم به اصطلاح ثبات بشه. خب حالا اگر این رو قبول داشته باشیم که این اتفاق افتاده، باید ببینیم کیها مقصر هستند در اینجا. به نظر من گروه های سیاسی به اندازه خودشون مقصر هستند در تثبیت دیکتاتوری. یعنی آمدند و کاری رو کرده اند که بهانه دست داده اند برای سرکوب بیشتر. توی کبرکه کسانی که اون جبهه اول، الان ما صحبت جبهه میکنیم، یعنی الان داریم حرف میزنیم دیگه، میگیم آقا با جبهه تشکیل بدیم، آقا جبهه ضد چیز با تشکیل بدیم و باید این کار رو بکنیم، آقا اینطوری است. این جبهه رو در سال 57 آیا میتوانستیم تشکیل بدیم یا نه؟ آیا اگر این جبهه رو تشکیل میدادیم موفق بودیم یا نه؟ خب طبعا موفق بودیم، یعنی شکی توش نیست که اگر ما جبهه رو در سال 57 میتوانستیم. کیا با جبهه، یعنی کی شعار جبهه را داده و کی مخالفت های با جبهه کرده و توی جبهه نرفته و یک سعی کرده یک جبهه تشکیل نده؟ این اختلاف ها که داریم الان بررسیش میکنیم و درست هم هست. اینه که سازمان مجاهدین به نظر من باید نقد بشه که تو توازن قوای اول انقلاب رو متوجه نبود. از دست دادن جانهای شیدایی که ما دادیم، ایران داده در اون سالها، درسته می توانیم دو تا برخورد کنیم. آقا حاکمیت سرکوب کرده است. نه، یه تحلیل دیگه هم هست، حاکمیت ذاتش این بوده است که سرکوب بکنه، بهانه دستش دادیم، توازن قوا رو نفهمید و آمدیم و پشت سر هم دیگه یک سری اشتباه رو انجام داد. خب ببینید واقعیت اینه که یک جنگی بر ایران تحمیل شده است. اکثریت مردم ایران موضعشون نسبت به جنگ چی بوده؟ ببین ما موضع لنین رو در رابطه با جنگ به اصطلاح ضد چیز تزاری رو وقتی که میاییم و یک کار رو میکنیم، یعنی کاری که انجام شده خیلی ساده است، یعنی در واقع برداشتن یک موضع از یک جای از تاریخ، گذاشتنش در یک جای از تاریخ. توی اون تاریخ امپریالیسم وجود نداشته واقعا. در دوره‌ای که لنین طرح این رو میده که با تزارها، یعنی در واقع با تزارها وقتی می‌جنگم من با دشمن نمی‌جنگم. اتفاقات افتاده دیکتاتوری تثبیت شده.
دیکتاتوری که تثبیت شده به نظر می آید الان وقتی ما نگاه میکنیم به نظر می آید همه اونهایی که اون در یک از سال 57 با این حکومت مخالفت کردن، الان وقتی پروژکتور میذاری توش به نظر میاد که میتوانند بگویند که آقا ما درست عمل. ولی واقعیتی که اتفاق افتاده به نظر میاد اینطوری نیست. توی دگردیسی و دگرگونی که سازمان ها انجام میدن، الان سازمان مجاهدین با ما در یک جبهه است. چرا؟ چون یه چیزی تثبیت شده است. اینی که ما بخوایم نقد بکنیم و بگیم که آقا اشتباهاتی رو انجام نه، هیچ حزب سیاسی اولا نیست که اشتباه انجام نده. اینو من بگم، چون من دینی که فکر نمی کنم. من که نمیگم کن یا در یک آن ساخته شو و یا آدم ها هم یا سفیدن یا احزاب همه یا سفیدن یا سیاه. نه، اون دیدی هم که نسبت به حزب توده هست همینه. یعنی احزاب نه سیاهن نه سفید، خاکستری هستن همشون. چرا؟ چون باید در لحظه تصمیم بگیرن. این که کدوم حزب خاکستری روشنه و یا کدوم حزب خاکستری به اصطلاح به سمت خاکستری تیره میره، این رو فقط تحلیل در زمانی احزاب میتونیم ما نگاه بکنیم بشه. و همینجد باید یک نقدهایی رو بگذاریم توی قضیه. یه مسئله دیگه ای که باید عنوان بشه اینه که آیا فکر میکنی کشورهای اروپایی یا آمریکا بر اساس یک اتاق فکر داره عمل میکنه یا درگیری بین دوتا حزب رو یا یه چیز خیلی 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 جدیتر از اتاق فکر میبینیم؟ یعنی اگر انگلستان داره عمل میکنه آیا داره یک نمای 40 ساله رو نگاه میکنه؟ حالا تو نمای 40 ساله ممکنه حزب کارگرش با حزب محافظه کارش درگیری های داشته باشد، اما نمای 40 ساله و کاری که باید انجام بشه در اتاق فکری که داره عمل میشه یا درگیری این دوتا هست. درگیری این دوتا چیه؟ تحلیل باید بذاریم دیگه. یعنی بقیه یکی از دوستای ما در مورد حزب دموکرات و حزب جمهوری خواه بود. آیا حزب دموکرات و حزب جمهوری خواه دارن از منافع یک سری از سرمایه‌دارهای مشخص دفاع میکنن؟ مثلا فرض بکنین اون از سرمایه‌دارهایی که داره از کار نظامی میکنه فلان میکنه بیسار میکنه و سودش اونجاست، یه سری هم نه از توی مثلا خودروسازی و فلان و بیسار از این حرف. اگر این دو تا درگیری رو تحلیل این باشه که خیلی عمیقه، پس ما به طرف یکی بریم، این یک مسئله. اما اگر خیلی عمیق نیست و اتاق فکر آمریکاست که داره برای 40 سال آینده در چیز میکنه، چه این باشه چه اون، این درگیری ها کاری چندانی به اون مسئله نداره و تغییرات عمیقی رو نمیده توی قضیه. اگر اینطوری تحلیل بکنیم به دو تا نتیجه متفاوت میرسیم. خب من خیلی پرحرفی نکنم توی قضیه. بله، نه برای این که ما سپاسگزارم. بفهمیم الان سازمان مجاهدین. بله سپاسگزارم از جانم شما. متوجه نشدم از کار. عرض کردم سپاسگزارم. گفتید که تموم کردید علیشی جان؟ تموم شد سخنتون؟ بفهمیم که الان کجا واسادیم الان درست. بله الان میتونیم بگیم من الان دقیقاً. درود بر شما. نه میخوام میرم که الان تمومش میکنم، الان قضیه رو بله بله تموم بفهم میکنم. بفهم. الان نگاه میکنید صدای من نگاه بله کنیم بله صداتون میتوانیم هست بگیم کامل. نزدیکی ها بسیار زیادتر از اول انقلاب شده. بله ما اگر تحلیل رو الان بخوایم بذاریم اینطوریه. یعنی در واقع من هم معتقد هستم که نزدیکی های انجام شده است. اما یعنی نزدیکای انجام شد. چرا؟ چون یک چیزی جلوی ما هست که حالا در سال 59 58 59 60 اینها نبوده به این وسعت الان هست و الان همه ما در یک موضوع داریم کار میکنیم. اما یک ببینید اینا از یه تحلیل داره میاد. این تحلیل که انقلاب ایران خیلی در دسترسه، چون تحلیل رو بر این اساس میذاریم که خیلی در دسترس هست و خیلی کوتاه مدته و ممکنه امروز فردا مثلا 6 ماه دیگه اتفاق بیفته. این نوع نگاه رو توی نقد داریم. به نظر من اینطوری نیست. من فقط چون مارکسیست هستم یک چیزی رو از لنین نقل میکنم که همون وقتی که داشت مبارزه رو انجام میداد با منشویکا برخورد تئوریک میکرد.
بهش میگفتن که بابا الان وقتش نیست که ما داریم با هزارها چیز میکنیم. این که چه اتفاقی داره میفته که از سال مثلا 1900 مثلا فرض بکنید 13-14 شروع میکنه به طور جدی این کار رو انجام بده. بس اینجاست، ما از نقد نباید هراس داشته باشیم، باید نقد بکنیم هم دیگر رو. اینی که در یک جبهه هستیم با اینی که بگیم که آقا یه مسئله هم وجود داره توی مملکت ها. اون مسئله اینه که آیا چیزی رو به عنوان امپریالیزم در منطقه و سیاستهاش که به لیبی و سوریه و عراق و فلان اینا حت میشه اصلا داریم؟ اصلا اینو داریم یا نداریم؟ اگه داریم این جاش تو تحلیل ما کجاست؟ ببینید وقتی تحلیل ها رو میخونی، من همه گروه سیاسی و تحلیلاشون میخونم، به نظر میاد جایی این تو مجاهدین خالیه، اونقدر پررنگ نیست که در زندگی پررنگ. خب یکی باید بیاد بگه آقا این پررنگه، این قضیه هست، نقشه میدن بیرون. آقا نقشه برای خاورمیانه میدن بیرون، یه چیز میکنن، یه جایی که کوتاه میان، یه جایی چیز میکنن، ناوگان میارن، رزمناو میارن، ما از حضور رزمناوشون تحریم میکنن. ما از تحریم باید وضعیتمون نسبت به تحریم مشخص باشه. تحریم محکومه. اگر ما تحریم رو محکوم میکنیم و معتقدیم به ضد مردمه و به نفع حاکمیت ها هستن در همه جای دنیا، یعنی ما اگر علل فروپاشی شوروی رو بخوام بررسی بکنیم، یکی از عللش تحریمه. تحریم باعث دولت میشه، باعث یک قشر بوروکرات میشه، باعث دزدی های بالا میشه، باعث یه سری مسئله میشه که اون بالایی ها این کارو میکنن و این وسط در داروی سرطان نیست، داروی فلان نیست، مردمی که در فقر بیشتر میرن. موضوع نسبت تحریم چیه؟ درسته یا غلط؟ به داد بگیم که آقا تحریم غلط، تحریم به ضد مردم. خب وقتی ما تحلیل میکنیم یک سازمان رو، باید وضعیتشو نسبت به امپریالیسم، تحریم، نمیدونم فلان، اون چیزی که تو زندگی مردم الان تو ایران جریان داره. الان شما توی عراق 500,000 نفر در تحریم ها میمیرن، مرگ های خاموشه. تو ایران هم داره روزی هزاران نفر یا صدها نفر میمیرن تو مرگ های خاموش، تو اینکه پول ندارن برای مسئله سرطانشون رو حل کنن. یک سرطان وقتی که انجام می شود، یک خانواده از طبقه متوسط میندازه تو فقر. حداقل نزدیک 500 میلیون تا 1 میلیارد تومان هزینه است. ما موضعمون رو اگه طرفدار مردم هستیم، باید وضعیت اینها رو هم روشن کنیم توی موازمون. فقط ضدیت، فقط جنگ، فقط آقا فلان، فقط شعار، نه اینطوری نیست. به نظر من خیلی باید عمیق‌تر نگاه کنیم. من سرتونم درد آوردم، امیدوارم که با بتوانیم با نه سازمان های خواهش حزب میکنم، مجاهدین که گذشته بهره گرفتیم، مرسی درخشان قربانت. ببینید دارند، دوستان، بله سپاسگزارم اردشیر توانیم جان، مرسی، خیلی ممنون. هم ببینید دوستان، ما چیزهایی رو که جناب محیب گفت، خب اینها فقط درباره سازمان نبود، درباره ما هم بود. وقتی که حزب چپ یک سازمانی رو با افتخار به عنوان نیروی متحد خودش فریاد میزنه، اگر قرار باشه که ما اونو نیروی درستی ندونیم، در واقع ما با اون نیرو یکی هستیم دیگه. یعنی ما هم فاسدیم، یعنی ما هم خیانتکاریم، یعنی ما هم رشوه بگیریم، فرقی با هم نمی کنیم. اما اگر وقتی که ما یک سازمان سیاسی رو مثل حزب توده ایران، این تهمت ها دقیقا تهمت هایی که در قدیم به حزب توده ایران یا تا امروز حزب توده ایران راجع به شوروی پول گرفته، برده بوده، نوکر شوروی بوده، سازمان مجاهدین از امریکا گرفته، حزب دموکرات کردستان از عراق گرفته. توی یک آخرین کنگره های حزب دموکرات که غنی بلوریان بود، یکی از تهمت‌هایی که به حزب دموکرات می‌زدن میگفتن قاسملو رفته از صدام حسین پول گرفته، اسلحه گرفته برای علیه ایران. یک تهمت بزرگی تو کردستان رفت برای حزب دموکرات کردستان. در رابطه با عراق یا در رابطه با هر دولتی،
با امدادهای خارجی، با کمک امدادهای خارجی، امدادهای بدون نمیدونم فلان، جریانات مترقی، پارلمانهای مترقی، دولتها هیچ وقت گفتگو و در واقع روابط دیپلماتیک برای یک، البته بستگی داره که کدام حزب و کدوم سازمان مجاهدین وضعیتش با همه سازمانهای ایران، چه بخواهیم چه نخواهیم، چه دوست باشیم چه نباشیم، وضعیت سازمان مجاهدین به لحاظ تعداد نیروی باقی مانده، به لحاظ تشکیلاتی، به لحاظ انتظامات، یک سازمان سیاسی نظامی که جهان هم پذیرفته. یعنی اگر سازمان ملل به ما، مثلا ما اومدیم در سوئد حزب چپ بودیم دیگه، بچهای فدایی بودیم، اینجا هم حزب چپ داشته، ولی هرگز در سوئد نه دولت نه حزب چپ ما رو گروهی نپذیرفته، ما رو به عنوان فرد پذیرفته. ولی درباره سازمان مجاهدین نه سازمان ملل اینجوری عمل کرده نه دولت ها، به عنوان تقریبا یه نیمه دولت پذیرفتن. وقتی قرارداد جابجایی سازمان مجاهدین میشه، سازمان ملل دولت‌های بزرگ رو هم موظف میکنه به این نیروی بزرگ که باید با قرارداد با جابجا بشه. یعنی میایم یهو سازمان مجاهدین رو همینجوری بررسی میکنیم به طور ساده. خود این یه حرف درستی نیست. اگر دشمن میگه سازمان مجاهدین کوچکه، ما میگیم بزرگه. اگه یک دولت ها میگن کوچیک، ما باید بزرگی، برای متحد خودمون باید بزرگ بکنیم. اینه که از این گونه تهمت ها که سازمان مجاهدین پول گرفته از امریکا، حزب توده پول گرفته از شوروی، حزب دموکرات پول گرفته از عراق، اینها رو فقط بزنیم به زبان در دهان تلخ جمهوری اسلامی بیرون بیاد. ما چرا؟ نه، این درست نیست. بعد به علاوه ما سندهایی هم که هر که سند بیاره که قبول نمی‌کنیم که. حالا فردا عزیز بری یه سند بیام، قبول نمی‌کنه. اگه البته حزبی باشم، من حزبی باشم بیام یه حرفی بزنم، خب من تا سند از من که کسی قبول نمی‌کنه که. حزب من باید بده. من ممکنه یکی از فراکسیونیستا باشم، ممکنه یه نفوذی باشم در اون حزب. ما از فرد قبول نمی‌کنیم. اینه که من گفته جناب محیب جدا یک تهمت، چجوری بگم، یک ناآگاهی، یک تهمت و یک ناآگاهی سیاسی فقط. ناآگاه باشه آقا عزیز، یه مارکسیست لنینی چطوری؟ نه، هر دوش هم میتونه تهمت باشه، هم میتونه ناآگاهی باشه. تو این تبع برگه حکومت اسلامی، حکومت ملایان میلیاردها دلار خرج کرده فقط در تهمت زنی به سازمان مجاهدین. بابا این که هیچی، این که پولیه. مسعود رجبی 70 ساله رو با داشتن بهترین خانم بغلش که در سطح معرفی ریاست جمهوری داره، میگه آقا که برادر کشته، زن کشته، سوگوار زمین و زمانه، میگه رفته با از یاران مشروقه ساخت 1000 نفر، نه یک نفر، 1000 نفر. اونم 1000 نفر. میگم که حکومت ملایان بیشرف کافر همه را به کیش خود پندارند کردن. سپاسگزارم. بفرمایید حنیف جان. درود در خدمت حنیف جان. ناپیدایی این روزا. عرض ادب اما عزیز، مخلصیم آقای دکتر سلیمان نژاد، بقیه دوستان عزیزانی که در اتاقن و شنوندن. این بزرگوار دوست عزیزی که داشت صحبت میکرد، یه لحظه مجید جان صبر کن، یه لحظه صبر کن مجید جان یه لحظه صبر کن خواهشم. این دوست عزیزی که داشتن صحبت میکردن، من رو استیج نمیبینمش، فکر کنم رفتن. حالا ایرادی هم نداره، البته حالا رفتن یا میموندن، من پاسخ این دوست عزیزمون رو میدم، چون به هر حال اتاقتون ضبط میشه. امیدوارم بعداً این صحبت ها رو گوش بکنن. اما قبل از اینکه من پاسخ این دوست عزیز رو بدم، نه همین آقایی که الان داشتش صحبت میکردش و آره من رو آقای اردشیر رو من رو استیج نمیبینم. و اینکه حالا ایراد نداره، اتاق ضبط میشه، بعداً میان در واقع
یا گوش میدن حالا یا بعداً به اطلاعشون میرسه، من پاسخشون رو میدم. اما قبل از اینکه پاسخشون رو بدم، مجید یه مسئله رو مطرح کرد، من نمیدونم چی بوده. اگه محبت کنی مجید جان بگی، من جواب اینم بدم، بعد من جوابای اردشیر آقای خسرو صحبت کردن که 2 مرتبه اومدن اتاق ما به حزب، آخه ایشون در رابطه با مجاهدین صحبت کردن که عزیز گفت حق نداری تو برخورد بکنی. بعد گفت تو اتاق حنیف رفتم دیروز پریروز، نشستن تمام سازمان‌های اینطوری البته من حزب توده، ولی میگم همه سازمان‌ها رو چپ و راست کردن و مثل خانم همین بچه شاه اسم زنش چیه، مثل اون حکم دادن که مثلا فلان بشن. والا ما که اصلا 20 روز اتاق نداشتیم که، ما یه دونه اتاق گذاشتیم واسه جنگ، اتاقمون هم ضبط شده. یه صحبت هم بنده تو اتاق زرابی کردم، اونم ضبط شده، زیر بایوی من هستش. حالا اگه ما جایی به نیروی چپ آقای حنیف چیزی گفتیم پریشب مشخصا پریروز شما اتاق داشتین یا نداشتین؟ ما یه اتاق در رابطه با همین جنگ داشتیم. بله کی بود؟ همین کی بود؟ جمعه شب بود. من تو اتاق حضور داشتم. بله شما بله. اگر من اتاقم ضبط شده. بله صحبتی که من با شما به عنوان مدیراتور اتاق اگر معتقد به همکاری و همگامی نیروهای به قول معروف مترقی هستید، جلوی شمشیر از رو بستن و کوبیدن حزب توده رو که به انواع اقسام خیانت ها تو اون اتاق متهم شد باید جلوشو میگرفتید و نکردید این کارو. تو اتاق ما درباره حزب توده تهمت زدن. ما اصلا اتاقمون درباره جنگ بوده آقا خسرو. بله در مورد جنگ بود، اما صحبت کشیده شد به حزب توده ایران که یکی دو نفر اونجا صحبت کردن و خیانت و خیانتکار و فلان و بهمان. کجا کی گفته خیانت کردن؟ اسامیشون الان یادم نیست، اما خودم تو اتاق حضور داشتم. نه اصلا ایرادی نداره آقا خسرو، ایرادی نداره. اتاق من ضبط شده، هیچ مشکلی نداره. من اولا که مسئول صحبت این اون نیستم، اما تا جایی که بشه اصلا رو تضادم و تو اتاقمون بحث نمیذاریم بشه. همین الان این آقایی که قبل من داشت روی این استیج صحبت میکرد، همه دوستانم مایکشون رو بسته بودن، داشت یه سری مباحث علیه سازمان مطرح میکردش. حالا حرفش بده، خوبه، درسته یا غلطه مهم نیستش، که مهم اینه که داره صحبت میکنه. اما اینکه تو اتاق ما که اصلا درباره جنگ بوده کسی اومده یه همچین مباحثی رو مطرح کرده، اتاق ضبط شده هست دیگه آقا، دقیقه‌شو بگید من پخش میکنم، مشکلی نداره که، اصلا بحثی سر این وجود نداره. من همه صحبتم چیه؟ همه صحبتم اینه که ما اگر خواستیم زمانی بیایم یه مدل مباحث این چنینی رو مطرح بکنیم، دقیقاً اون چی که اتفاق افتاده باید مطرح بشه و دقیقاً باید اگر قرار در رابطه با اتاق من صحبتی بشه، من باید خودم حضور داشته باشم. این که من نباشم بعداً بیان برن بگن آقا حنیف اتاق زدن، تو اتاق حنیف اومدن نیروهای چپ و سر بریدن، نمیدونم علیه نیروهای چپ. اتفاقاً من جزو کسایی بودم که رفتم توی اتاق، 23 نفر آدم روی استیج بودن، این به اون میگفت رفیق شمسی، اونم به اون میگفت رفیق اکبر. تمامش هم سیاست جمهوری اسلامی داشت مطرح میشد روی استیجشون. صحبت منم تو اون اتاق هست، اون اتاقم ریکورد شده، تو بایوی بنده هستش. پس حرف من چیه؟ حرف من اینه که ما یکم نگاهمون، یکم صحبتامون، یکم قضاوتامون اینا باید یکم متعادل بشه. این مدل رفتار کلا درستی نیست. من نمیدونم هم کی گفته، حالا الان شما میگی من بودم، حتما شما مطرح کردی، اگه شما مطرح کردی این مدل مباحث صحبتای درستی نیستش. اما در رابطه با آقای حنیف، درست و غلطش موقعیه که من از کسی دیگه ای بشنوم، اما درستیش شما الان میگی که خودت شنیدی، که دارم همونو میگم. مسئله اینه که خودم حضور داشتم و خودم شنیدم. خب دیگه منم دارم همینو میگم به شما. منم دارم میگم اون اتاق ضبط شده، الان زیر بایو بنده است. صحبتی که شده رو شما میتونی بگی تو اتاقی که ضبط شده تایم فلان تا فلانش یه همچین مسئله مطرح شده. در رابطه با حزب توده صحبت شده، تو همین اتاق عمو عزیزم صحبت شده، نه تو اتاق بنده. هم بنده صحبت کردم، هم 6 7 نفر دیگه صحبت کردن. من که اصلا مسئله ای ندارم از اینکه صحبتی شده یا نشده که.
من اصلا صحبتی نکردم تو اتاقمون در رابطه با حزب توده. اگرم کسی کرده این کارو ایرادی نداره که صحبت کرده. مگه الان این آقا داشتش صحبت‌های جمهوری اسلامی و خبرنگار اعزامی صدا و سیما توی تجمع نیروهای سازمان مجاهدین جلوی مجمع سازمان ملل رو مطرح میکرد؟ مگه الان کسی ناراحت شده؟ مگه کسی مایکشو باز کرد گفت آقا برای چی داری صحبت‌های خبرنگار اعزامی صدا و سیمای جمهوری اسلامی رو اینجا رو استیج می‌کنی؟ ما که با صحبت کردن که مسئله‌ای نداریم، که هر کی میخواد صحبت بکنه. من از یه اندیشه‌ای دفاع میکنم که به اندازه وزن خودم و یخچال خونمون سند منتشر کرده. بابت هر در واقع سیاست و هر راهبردی که اتخاذ کرده هزاران صفحه محتوا منتشر شده. سازمانی که من ازش دارم صحبت میکنم دور همی بچه‌های محل نبوده که یک سازمانی با 58 سال طول و عرض و عمق با 120,000 تا شهید. من مشخصا مشکلی ندارم کسی صحبت بکنه. اون صحبتی هم که شده من که صحبتی نکردم، که مطمئنا شاید کسی اومده صحبت کرده، ولی من الان دارم میگم جمله‌ای که به من گفتن مطرح کردن که تو اتاق حنیف نیروهای چپ و همه رو سر بریدن. ما به کدوم نیروی چپ تا الان حرفی از گل نازکتر به کی گفتیم؟ یه شب در رابطه با جریان حزب توده صحبت شد، خود بنده صحبت کردم، همینجام تو اتاق عمو عزیز من صحبت کردم، نه جای دیگه. یعنی من تو اتاق خودمونم تا الان در رابطه با حزب توده اصلا صحبت نکردم. ولی دوستانی که مدعی‌اند از طرفداران یا سمپاتیزاسیون‌های حزب توده هستن تو اتاقای متعددی زحمت کشیدن، صحبتایی کردن که تو چارچوب در واقع اون اتحاد یک پارچگی نیروهای مترقی که شما دارید مطرح میکنید نمیگنجه. اما علی حال هیچ مسئله‌ای نیست. دقیقاًشو بگم دوستان، من مشکلی ندارم که من پاسخ اون مسئله رو، البته من نباید بدم ولی من متقبل میشم، من پاسخ اون مسئله رو میدم. اما در رابطه با صحبتایی که این آقای اردشیر کرد و رفتش متاسفانه، جناب اردشیر یه چند تا نکته گفت، چند تا نکته آخرش حالا آخر سر صحبت میگم من، اما اون چند تا نکته‌ای که اول گفت خیلی مسائل قابل توجهیه. سازمان مجاهدین سال 58 59 تو توازن قوا اشتباه نکرد. سازمان مجاهدین یک سازمان سیاسی بود، یک سازمان انقلابی آزادی بخش بود، در پروسه انقلاب شرکت داشتش. 200-300 نفرم بیشتر ازشون باقی نموندن، چون همین دست اندرکاران حقوق بشر زحمت کشیدن، همشون رو کشتن. این 200-300 تا که اومدن بیرون با یک انقلابی مواجه شدن که محوریت انقلاب مرجعیت شیعه بود. شیعه‌ای که 150 سال دین رسمی تو کشور ماه، شیعه‌ای که 11 قرن عقبه داره در جغرافیای ایران. ایران در بین کشورهای خاورمیانه در برخورد با اسلام فرهنگش از بین نرفت و فرهنگش تغییر نکرد. اما خیلی از کشورهای حوزه عربی در برخورد با اسلام کلهم اسلام را پذیرفتن، هم در حوزه زیربنا هم در حوزه روبنا. ایران جزو کشورهاییه که فرهنگ خودش رو نگه داشت، اومد در واقع سازگاری شاخص‌ها و مؤلفه‌های فرهنگی ایجاد کردن مردمش با مؤلفه‌های اسلامی که وارد ایران شده بود. سازمان مجاهدین زمانی که انقلاب به پیروزی رسید در جامعه‌ای حضور داره که این جامعه 150 سال دین رسمی شیعه اثناعشریه، دربار سلطنت بر اساس قانون وظیفه‌اش حفظ و حمایت و گسترش شیعه اثناعشریه و قوانین رو میان متعاقباً با همکاری مرجعیت میان سازوکارهاشو فراهم میکنن. خب توی یک همچین جامعه‌ای که محور اون در واقع هواپیمایی که از چاردوگل بلند شده و در حکومت پهلوی در مهرآباد لندینگ کرده، 5,000 آخوند تبدیل شده به 43,000 تا، سازمان مجاهدین یک گاومیشی که با 140 کیلومتر داره بهش حمله میکنه رو باید چی کار بکنه؟ دوست عزیز دیالکتیسیان چپمون که میذاری میری، باید بیاد استراتژی اتخاذ بکنه، چون یک سازمان سیاسیه. استراتژی که اتخاذ کرد استراتژی تضاد و حرکت بوده. بعضی از دوستان میرن تو بعضی اتاقا میشینن میگن استراتژی تضاد و وحدت ایدئولوژیک بوده. خیر، وحدت ایدئولوژیک یکی از مباحث و سرفصل‌های ذیل حرکت مطرح میشه. حالا تضاد چی بوده؟ حرکت چی بوده؟ تضاد این بوده که من سازمان انقلابی پیشران و پیشتاز با این میزان کشته و شهید و شکنجه شده و این جایگاه طبقاتی و توده‌ای بیام تضادای درون
آخوندهایی که اومدن در ساختار بوروکراسی جا گرفتن رو برای مردم مطرح کنم و مردم رو با چنین ساختار ارتجاعی آشنا بکنم، همزمان باهاش بیام توازن قوا بکنم. چون این برادر بزرگوار جناب ثابتی علاقه شدیدی به کشتار داشت، تمام این بچه‌ها رو به شهادت رسوند و سازمان از لحاظ بدنه آسیب دید. تو 54 هم که اون جزوه سبز رو منتشر کردن و آقا مسعود نشستش تبیین کردش در برابر اپورتونیستای چپ نما، این سازمان بلوغ سیاسی، شعور سیاسی و تجربه خودش رو به عنوان یک سازمان انقلابی به رخ تمام نیروهای حاضر تو ایران کشید. چرا؟ چون نیومد بگه اتفاقی که درون بدنه ی الگوریتم تشکیلاتی من افتاده، این اتفاق رو نیروی چپ رقم زده. میاد میگه اینها اپورتونیست های چپ نما هستند. اصلا اینا چپ نیستند. استوب. تو ملاقاتی که حمید اشرف، تو اون ملاقاتی که جواد قائدی و حمید اشرف و تقی شهرام اینا میرن میشینن صحبت میکنن، توی اون جلسه هم حمید اشرف روی این مسئله تاکید میکنه، در صورتی که حمید اشرف و آقا مسعود دیدار که نداشته، که آقا مسعود اینا تو زندان بودن، مرکزیت سازمان تو زندان بودن، هم قاطبه‌شون به شهادت رسیدند و اعدام شده بودن. این نشون میده که اتفاقاً از لحاظ ساختار تحلیل و از لحاظ ساختار تبیین جفت این نیروها توانسته بودن اون بلوغ سیاسی رو درک بکنن و داشته باشن و متناسب با نگاه و اشرافی که به مسئله دارن بیان برخورد بکنن. پس اصلا از اساس سازمان با نیروی چپ اصلا مسئله ای نداشته، چه قبل از 57 چه بعد از 57. محمد آقا هم اومد گفت دعوای ما سر بود و نبود خدا نیست. نه یا نرید توی این پروسه که بخواید بعداً بچه‌هایی که تئوریسینای جریان سازمان مجاهدینن با دیالکتیسینای جریان چپ ایران وارد مباحثه های این مدلی بشن. ما تمام دعوا درگیریمون سر استعمار و استثماره، اصلا سر مبانی توحیدی ما با کسی تضاد نداریم. تو زندانم قبل 57 که اومدن احکام دادن آقایون آخوندا در رابطه با احکام بحث وجود نیروهای چپ، تعرقشون، حضورشون، لباسشون و معروف شد به احکام نجاسات، اونجا هم سازمان مجاهدین عمل نکرد به این مسئله. حالا بعد 57 این سازمان اومده بیرون، 200-300 نفرم بیشتر نمونده، گفت من تضاد و حرکت رو به عنوان استراتژی میذارم تو دستور کارم، میام شروع میکنم یک سازمان خودم رو، سازمان انسانیم رو احیا میکنم، همزمان هم تضادها و در واقع اون شکاف‌هایی که پارادوکسایی که از سوی ساختار آخوندی در ساختار بوروکراسی حاضر شده برای مردم افشا میکنم، روشن میکنم. این کارم تونست انجام بده یا انجام نده، عدد و ارقام امروز مسئله رو روشن میکنه. به حنیف و غیر حنیف ربطی نداره که تا همین الان سازمان مجاهدین خلق ایران ارگان سیاسیش که نشریه مجاهد بوده در خاورمیانه رکورد داره. تا همین الان که من دارم صحبت میکنم با روزانه 650,000 نسخه انتشار تا همین الان. پس تونسته توازن قوا رو انجام بده. حالا این دوست عزیزی که داشت الان صحبت میکرد چی گفت؟ گفت اون موقع سازمان اشتباه کرده. اتفاقا سازمان مجاهدین اشتباه نکرده. سازمان مجاهدین یه مشکلی داره، اونم اینه که بدنش بدنه نخبگانیه. 40 سال زودتر از همه یه سری مباحث رو فهمیدن. مشکل سازمان مجاهدین این بوده. 40 سال گذشت، تو 401 جمعی نیروهای سیاسی، مردم، توده، طبقات دارن به جنبندی 40 سال پیش سازمان مجاهدین میرسن. فکت داریم حنیف؟ بله من فکت میدم به شما. 30 خرداد 60 وارد فاز دفاع مسلحانه میشه سازمان مجاهدین. سازمان مجاهدین دنبال تفنگ و توپ و تانک که نبوده که مناسبات مبارزه رو استیت تحمیل میکنه به نیروی انقلابی. نیروی انقلابی از اساس تو اقلیت، از اساس داره در برابر حرکت واکنشی خودش مناسباتشو تنظیم میکنه با جامعه و حکومت مستقر. نیروی انقلاب اصلا از اساس تو موضع و پوزیشن کنش نیست. اما دوستان ما دوست ندارن این مباحث رو واسه مردم بگن. چرا؟ چون مباحث دیگه ای مطرح میشه و اونجا خودشون باید بیان بابت تحلیل اشتباهی که داشتن در رابطه با سیستم آخوندی فاشیستی حاکم بر کشور بیان جوابگو بشن به مردم.
اما علاقه ای ندارن به این مباحث، کلا میان نخریده سر میبرن، یه ضرب میرن دیوار کوتاه‌تر از مجاهدین هم پیدا نمیکنه هیچ که متاسفانه. من الان مسئلم چیه؟ من ناراحتیم اینه که یه جوون هم سن و سال من بیاد اینا رو بگه، میگم تحت پروپاگاندای جمهوری اسلامی بوده. اما یه آدمی که 2 برابر من سن داره، اندازه سن من سابق مبارزه داره، یکم باید ما تو بحث طرح این مباحث شرافتمندانه برخورد بکنیم، همین. وگرنه ما توقعی از کسی نداریم. 60 شورای ملی مقاومت و آقا مسعود ایجاد کرده، جمیع نیروهای سیاسی مترقی هم اومدن تو شورای ملی مقاومت حضور پیدا کردن. اون کسایی که حضور پیدا نکردن تحلیل داشتن، اسناد تحلیلشون هم که خودشون ارائه دادن از سوی دفاتر سیاسیشون یا مرکزیتشون موجوده. اینا اصلا پیچیدگی نداره که. اما ما میایم چی کار میکنیم؟ ما میایم از اساس تاریخ و بر اساس آنچه که منافع خودمونه برای مردم قرائت میکنیم. جمهوری اسلامی هم داره خب همین کارو میکنه. جمهوری اسلامی هم داره تاریخ و بر اساس منافع خودش واسه مردم میگه. میگه هر کی کار سیاسی میکرده یا معارب بوده یا مرتد بوده یا نمیدونم اگه چپی بوده که حقوق بگیر کرملین بوده، اگرم مجاهد بوده که تروریست بوده، نمیدونم فلان بوده. خب این که اصلا نشد که. خب دوست عزیز که حالا صحبت چیه؟ صحبت اینه که این دوست عزیز گفتش که امپریالیسم یک مسئله است و اینو باید در نظر داشته باشیم. عزیز دلم، مردم کشور من تا کمر تو آشغالی هن. شما اگه خیلی نگران مبارزه با امپریالیستی، اول باید بیای ظرفیت بومی خودت رو احیا بکنی که بعد بتونی با این ظرفیت بری روبرو امپریالیست وایسی. جمهوری اسلامی هم داره صحبت تو رو میکنه ولی اسمشو نمیذاره مبارزه با امپریالیسم، اسمشو گذاشته اشاعه فرهنگ مقاومت. الان این صحبتی که این دوست عزیز میکنه دقیقاً فرقش با اون تحلیل گفتمان جمهوری اسلامی تو چیه؟ جمهوری اسلامی میگه امپریالیسم نقشه منتشر کرده، خاورمیانه باید زایمان بکند. فکت هم میده، صحبتای خانم کاندولیزا رایس. از اون ورم میاد میگه اینا اومدن تو خاورمیانه ناوگان آوردن، سرفرماندهی ناوگان پنجمشون هم تو بحرینه. خب همه این صحبتایی که این آقای اردشیر داره رو میکنه جمهوری اسلامی 44 ساله داره میکنه. محصول این صحبت میدونی چی شده آقای اردشیر؟ بذار من بهت بگم چی شده. 117 تا سازمان تروریستی غیر ایرانی مسلح، تمام مسلح ایجاد شده دوست عزیز، که این 117 تا بر اساس گزارش مرکز تحلیل داده‌های NSA ایالات متحده منشأ مالی و تسلیحاتی و آموزشی و سیاستگذاریش تهرانه. اگر شما این رو متوجه نمیشی، این دیگه مشکل سازمان مجاهدین نیست. این باید بری شما تو مباحث تحلیلیتون تجدید نظر بکنید. محصول این نوع تفکر 92 تا سازمان مسلح اونم غیر ایرانیه که به شکل مستقیم با قدس فورسز در ارتباطن، که آقای ژنرال قاسم سلیمانی زحمت میکشید چمدون پول این مردم بدبخت ننه مرده‌ای که تا کمر تو آشغالیان تو قبر میخوابن، دارن پارکینگ خونه اجاره میدن و پشت بون خوابی میکنن و میبرد میداد به اینا. با چه گفتمانی؟ با گفتمان هم. عزیز دلم، روابط بین الملل بیزینس ایز بیزینس. روابط بین الملل بر اساس منافع دولت ها در واقع تعریف میشه. سازمان مجاهدین مبارزه با امپریالیست رو فکر ول نکرده، اما نگاهش به تمام رخدادها نگاه رئالیستیه، نگاه واقع گرایانه است. میگه من در داخل برای تقابل با سیستم سیاسی حاکم راهی ندارم بجز اتخاذ سیاست و مواضعی که متناسب با مناسبات تحمیل شده از سمت جمهوری اسلامیه. وقتی جمهوری اسلامی توپ و تانک میاره تو خیابون، من نمیتونم با دست کلنگ و کار مدنی و دور همی و اعتصاب برم به جنگ جمهوری اسلامی. من باید تلورانس و توازن میدان رو رعایت بکنم و متناسب با اون برم وارد نبرد بشم. حالا من میخوام بیام اینو خیلی ژیگولش بکنم یا بیام جنایت رو نورمالایز بکنم، اون یه داستان دیگه است. اما سازمان مجاهدین در داخل جنبندیش همین بوده و این جنبندی هم تو 401 معلوم شد درسته. برای چی آقا حنیف میگی درسته؟ واسه این که 700 تا خانواده شهید رو دست ما مونده که بخش قابل توجهش بچهای سیستان بلوچستانن، بخش قابل توجهش بچهای کردستانن، تو شهرهای مختلف تو استانهای مختلف هم اینا هستن. برای چی داری این حرفو میزنی؟ برای اینکه 63 فروند موشک زمین به زمین خورد تو سر بچه‌ها هموطنای کرد ما.
خب عزیز دلی که امروز میای تحلیل میکنی، شرافتمندانه این کارو بکنید. حالا سازمان مجاهدین چی کار کرد؟ سازمان مجاهدین از اونجایی که یه مشکل عمده داره و اونم اینه که بدنش یه بدنه نخبگانیه، 20 سال پیش اومد تبیین کرد آقا رژیم تحلیل دوپایگی آقا مسعود و زحمت بکشید بذارید روی استیجتون، مخاطب گوش بده. رژیم رو 2 ستونه، تو خلق و توزیع بحران خارجی و افزایش فشار داخلی استواره. باید این دوتا رو زد. تو خارج هم جا این که بیاد برگرده بگه آی بریم ضد امپریالیسم کار بکنیم، اصلا رویارویی رو با دولت ها تو دستور کار نذاشت. سازمان مجاهدین رفت فوکس کرد رو نهاد قانونگذار. به خاطر همینه که امروز 3600 پارلمانتر غربی همراه میشه با این سازمان، که اگر این کارو نمیکرد امروز این بچه‌ها رو تو اسید حل میکردن تو همون آلبانی. این جمهوری اسلامی که بدون تشریفات دادرسی هر کی رو میگیره که کافیه کوچکترین ارتباطی با سازمان داشته باشه، کف احکام صادره، ابد بالاش هم اعدامه، شک نکن با این در واقع عمل کرده تروریستی که تو خارج از ایران داشته، دونه دونه این بچه‌ها رو از بین میبرد و حذف میکرد. اگر میبینی که امروز این اتفاق نیفتاده، مسئلهش اینه که سازمان تونسته اتفاقا تو حوزه مدیریت سیاست‌های بین المللی به بهترین شکل ممکن نقش آفرینی بکنه. آیا سازمان مجاهدین سوپرمنه؟ نه آقا، سوپرمن نیستن، اینا انسانن مثل ما. آیا ضریب خطا نداشته تو تصمیم گیریاش؟ حتما داشته. اما آیا امروز تو شرایط فعلی با وضعیت کنونی درسته که ما بیایم تحریف بکنیم تاریخو، یا درسته که بیایم سیاست جمهوری اسلامی رو باز تولید بکنیم؟ نه عزیزم، درست نیست. شما میخوای هم قد سن من سابقه مبارزه داشته باش، میخوای مثل من بی سواد باش، هیچ فرقی نمیکنه. درست نیست این کار عزیز دلم. چرا درست نیستش؟ برای اینکه امروز جمهوری اسلامی تو مناسبات دو جانبه و چند جانبه دیپلماتیکش کماکان گزینه اولش سازمان مجاهدین خلق ایرانه، چه دوست داشته باشیم چه بدمون بیاد از این مسئله. شمایی هم که امروز میای میگی تحریم به مردم آسیب میزنه، این مردمی هن که مباحث معیشتی بر اساس گزارش شورای عالی امنیت ملی جمهوری اسلامی یکی از جدیترین گزینه‌ها برای آزاد شدن نیروی طبقاتی و توده‌ای در طول یک دهه گذشته ارزیابی شده. اینم من نمیگم، اینم جمهوری اسلامی داره میگه. حالا اگر شما تحریم نکنی جمهوری اسلامی رو، دقیقاً چه اتفاقی میفته؟ تو دهه 60 تو دهه 70 که شاخص فقر و فلاکت و بدبختی مشخصه، تحریم به کی وارد بوده؟ مگه ما FATF داشتیم تو دهه 70؟ مگه ما تو دهه 60 بستن حسابهای بین المللی رو داشتیم؟ حالا اگر تحریم شده یا نشده، خروجیش چی بوده؟ اونی که صدر حاکمیت نشسته، عزیز دلم، چه تحریم بشه چه نشه، رفته پاسپورتشو گرفته، حساب بانکیش هم پر کرده، پول مردم هم دزدیده رفته. اما وقتی تحریم بتونه دامنه پیدا بکنه، این وضعیتی که داریم میبینی چمدون پول گم میشه، دکل نفتی گم میشه، هزار تا اتفاق دیگه میفته، اینا به حداقل میرسه. جمهوری اسلامی لحاظ بودجه به مشکل بخوره، تو سیاست‌هاش باید تجدید نظر بکنه، هم سیاست کلان هم سیاست خرد. و اگر این اتفاقا نیفته، مشخصا این داستان کماکان یک دوران مکرره. یعنی هر سال نشست امنیتی سالانه مونیخ برگزار میشه، هر سال هم میان میگن IRGC سپاه پاسداران یکی از تهدیدات جدی تو حوزه امنیت بین الملله. خب چاره اینه که چون ما سرطانی داریم تو ایران، نباید ایران تحریم بشه. عزیز دل، مگه ما اون همه کرونایی که مردن مگه تحریم بودیم؟ دارو رو وارد نکردن تو داخل ایران. من دارم به عنوان یه خانواده سرطانی اینو به شما میگم. من اینو به عنوان یه کسی دارم میگم که مریض سرطانی دارم همین الان. اصلا ربطی نداره چرا دارو سرطانی میاد تو بازار آزاد، آمپول 1,600,000 تومانی و 9 میلیون میفروشن.
پس نیایم بگیم که اگر تحریم داره میشه یا سازمان از تحریم دفاع میکنه این اثرشو داره رو مردم میذاره. نه عزیز من، اثری که رو زندگی مردم داره گذاشته میشه واسه میلیاردها دلار پولیه که داره گم میشه، چون یه مشت تبهکار دور هم نشستن دارن مملکت رو غارت میکنن. هیچ ارتباطی هم به تحریم نداره. تو تحریم هم غذا و دارو آزاده عزیز دلم. اگه در جریان نیستی در جریان باش. شما برو ببین توی خاورمیانه یه فقره میزان خرید جمهوری اسلامی از شرکت لاکید مارتین چقدر بوده؟ مگه ما تحریم نیستیم؟ پس چجوری داره این خریدا انجام میشه؟ پس برای مردم داستان نگیم، قصه نگیم. سازمان مجاهدین شده گوشت قرمونی تحلیل های اشتباه جمعی از دوستان و رفقا و عزیزای ما. عزیز دل، یه تحلیلی داشتی شما امروز، بیا بگو آقا من 40 سال پیش نتونستم مثل این سازمان بشناسم ذات این ساختار و بروکراسی و حاکمیت ایران رو. بعد 40 سال ما به این جمع‌بندی رسیدیم. برای همین تو 401 بحث دفاع مشروع مطرح شد. همه نیروهای سیاسی همینو کاور کردن. خب بابا اینا که 40 سال پیش بچهای مجاهدین گفتن، چرا اون موقع کسی نیومد بگه آقا این کار درستیه؟ آقای قاسملو رفته از صدام پول گرفته. آقا یک حزبی که داره مبارزه قهرآمیز میکنه نیاز به سلاح داره. اینو من بذار یه بار بگم این روشن بشه کلا. این سلاحو یا از قاچاقچی تامین میکنه، خودش که کارخونه تسلیحات سازی نداره که، وزارت دفاع نداره که، یک سازمان انقلابیه با مشخصات معلوم، یا میره این تسلیحاتو از قاچاقچی تهیه میکنن یا میرن از نفراتی که متعلق به دولت ها هستند اینو میرن تأمین میکنن. در دو حالتش هیچ ایرادی نداره، چون اون اسلحه‌ای هم که میرسه دست قاچاقچی یک شرکت، یک کارخونه تسلیحات سازی تولیدش کرده که مال یه دولت بوده. حالا دکتر قاسملو از هر کی رفته اینو گرفته دستش درد نکنه، رفته گرفته داده به بچه‌هاش که زمانی که موشک زمین به زمین میکوبن تو سر بچه‌هاش همینجور مجبور نباشن وایسن جنازه‌های همرزماشونو بردارن بندازن رو کولشون ببرن این ور اون ور. جمله پایانی من سر دوستان رو درد نیارم. یه صحبتی هم در رابطه با این کردین دوست عزیز که اون موقع یه چیزی جلوی ما بوده، الان یه چیز دیگری جلوی ماه و اون موقع سازمان اشتباه کرده. اون موقع سازمان مجاهدین علیه جمهوری اسلامی اقدام کرده دوست عزیز، الان هم علیه جمهوری اسلامی اقدام کرده. اون موقع هم یه چیز جلومون بوده، الان هم یه چیز جلومونه. ولی شما چون تحلیل اون موقع اشتباه بوده حاضر نیستی بری زیر بار و میای میگی نه این سازمان انقلابی اشتباه کرد. چه اشتباهی کرده؟ سازمان مجاهدین 2 سال و 7 ماه فاز سیاسی داشته، 70 تا شهید داده. کدوم عملیات مسلحانه رو انجام داده؟ کدوم تفنگ، کدوم سلاح دست یکی از بچهای مجاهدین بوده؟ بچهای سازمانی که به رگبار بستن تو خیابونای تهران تو فاز سیاسی رفتن با آقا مسعود و مرکزیت اطلاع دادن. آقا موسی اومد صحبت کرد، تلویزیون هست همین الان سندش، گفت ما سعی صدر انقلابی داریم به خرج میدیم و الا بچهای ما کوچکترین حرکت خارج از چارچوبی نکردن به جز فعالیت سیاسی. مگه رفتن تفنگ کشیدن، اسلحه کشیدن، سوار تانک شدن؟ نه عزیزم نکردن. 70 تا شهیدم تقدیم کردن با سر بالا، با افتخار. اینایی که دارم میگم اگه کسی از بچهای اون دور و زمونه هست که امروز میاد میشینه و این مدل تحلیلا رو میشنوه، من به عنوان کسی که تو جمهوری اسلامی من به دنیا نیومده بودم شماها مبارزه میکردید، افتخار کنید به کاری که کردید، چون شرافتمندانه ترین تصمیم، شرافتمندانه ترین اکت و کنش رو میتونستید انجام بدید و مردم تو تاریخ اینا نوشته میشه به خاطر بزرگی شما و حرکت قهرمانانه‌ای که کردید مردم اینا رو میدونن. الان هم اگر نمیگن از ترسشون تو داخل کشور، چون اگر بخوان واکنش نشون بدن بگیرن اعدامشون میکنن یا میکشنشون یا سخت‌ترین شرایط براشون به وجود میاد. اما افتخار بکن به این که 28 خرداد اطلاعیه سیاسی نظامی شماره 25 رو دادید بعد از 70 شهیدی که تو فاز سیاسی تقدیم کردی، نه تو زمانی که سنگر کشیدی نمیدونم توپ و تانک آوردی تو شهر. خیر،
و مناسبات مبارزه رو حاکمیت و استیت و رژیم‌های سیاسی مستقر به نیروی انقلاب تحمیل میکنن. همونطور که در الجزایر اومدن این کار رو کردن، همونطور که زمانی که نیروهای چپ میرفتن پیش آقای حبوش تو فلسطین دوره میدیدن، اون ایامی که جورج هبوش اینا رو آموزش میداد تمام اسنادش هست، من اسنادش رو رفتم دیدم. چه نیروهای تونس، چه نیروهای الجزایر، چه نیروهایی که از جای جای این کره زمین رفتن توی اون جغرافیا آموزش دیدن، نیروی چپ بودن. به همشون گفته که مناسبات یک انقلاب منشأش از سمت رژیم‌های سیاسی مستقر تحمیل میشه. پس اگر ما دفعه دیگه خواستیم بیایم اینجا برای مردم صحبت بکنیم، یادمون نره اولا از پوزیشن خودمون حرف بزنیم. دوما هم آقا ایرادی نداره، من الان میگم من یه تحلیلی تو فلان تاریخ دادم، اشتباه بودم و عزیز، من میرم تجدید نظر میکنم. حتما اون دیتایی که من تجمیع کردم ایراد داره یه جاش که من تحلیلم اشتباه بوده. تحلیل من برآمده از دیتا و متریالیه که من تجمیع میکنم، پالایش اون دیتا و متریال میشه تحلیل. حالا ایرادی نداره دوست عزیز که شما یه زمانی اشتباه کردی، اما این که من بیام اتاق بذارم یا جلسه رو برگزار بکنم، تو جلسه رو استیجش بشینم من به اون بگم رفیق شمسی، اون به این بگه رفیق اکبر، سیاست های جمهوری اسلامی، تحلیل گفتمان آخوندا رو بخوام رواج بدم، این کار اخلاقی نیست دوست عزیز. بار دیگه من این صحنه رو ببینم، اگر شما صلاح بدونی اتاقتونه، بیام رو استیجتون، یعنی اجازه بدید من صحبت بکنم، همین صحبت ها رو بار دیگه من میام رو اون استیج میکنم. این کار اخلاقی نیست. امروز سازمان مجاهدین تمام نیروهای سیاسی رو داره کاور میکنه، علیه هیچ نیروی فعالیت نمیکنه، با وجود اینکه اتفاقات خوشایندی تو خیلی از مناطق نیفتاده. برای بچهای کرد اطلاعیه داد آقا مسعود، چندین اطلاعیه داد. سیستان بلوچستان که اصلا بچهای سازمان دارن فعالیت میکنن که اصلا هیچی، اونا که اصلا داستانشون متفاوته. تمام شهرها، تمام نیروهای ببخشید اقلیمی. حنیف جان، خیلی معذرت میخوام ولی فکر نمی‌کنی خیلی وقت گرفتی؟ من صحبتات عذرخواهی خوب، میکنم، شما عالی، اگر سری ولی بعد عزیز دل، نه شما اگر مدیریتور بودید حتما به نه من من تذکر مدیریتور بدید. نیستم دوست دست عزیز. درد ببین نکنه. پس رفیق بذار بهم وسط مایک هم رفیق دیگه بهم نیایم. من الان خواهش مایکمو میکنم، میبندم، شما بعد اینجا خواهش مردم رو میکنم، روشن بکن. دست خواهش درد میکنم، یه نکنه. من لحظه گوش تشکر کن. میکنم ازت دوست همه عزیز. حقیقت نه پیش تو نه پیش من. ایراد اون وقت نداره، بذار من صحبتم که اجازه تموم بده ما شد. این قبل همه از اینکه ما صحبت کردیم، حقیقت رو طاقت کشف نداری یه بکنیم لحظه باید یاد رفیق بگیریم با هم بهم مخاطب صحبت آخه بکنیم، به رفیق شور بهم هم شما احترام طاقت بذاریم. نداری حنیف جان، طاقت نداری یه رفیق دو بهم جمله بگم. یه رفیق دقیقه بهم وایسا رفیق دوست بهم یه دوست لحظه عزیز، عزیز، آقای قربونت رفیق برم. بهمن دوست بهم نه شما عزیزم، عزیز، از چه بچه رفیق بهمن رفیق مارکسیستی بهمن؟ آمدن رفیق گفتن بهم یه لحظه چیزی رفیق حسابی بهم کردی داره دیگه. آقا آمد خب باید صحبت وقت کرد. رعایت بکنیم، ما اینجا که آقا آمد علم صحبت نیستیم کرد که. رفیق بهم یه مجید جان، لحظه رفیق مجید بهم جان، ولشون کن، ولشون کن. آقای بهمن، آقای بهمن، من مایک، آقای بهمن، من مایکم مجید میبندم. جان یاد مجید جان بگیریم من بذار نمیخوام رو اتاقی که مایک بیای مدیریتور حنیف، گوش داره تو کن، مایک هم دیگه رفیق رعایت نیاین. بهمن کن. رفیق اتفاق بهمن داری حرف عزیز میزنی، حرفات خوب خب فلان ایراد نداره. ولی الان شما بالاخره برای ما رفیق شما الان بهمن ادامه صحبت توپ های دوست نیستیم. قبلیتون رو ادامه بدید، مشکلی نه ما نداره که. توپ شما چرا الان نیستیم. داری داد میزنی رفیق حالا؟ بهمن اجازه میدید نه رفیق اجازه بهمن نمیدم عزیز جان. یعنی چی آخه؟ اما رفیق عزیزیشون بهمن اجازه اجازه من نمیده، یه من میرم توضیح پایین که بدم ایشون صحبت بکنه، ولش کن. نه پایین نرو حنیف جان، پایین نرو. نه عزیز رفیق جان، بهمن یه من لحظه اصلا کلمت 10 بار براتون نوشتم. آخه این که رفیق نشد. بهمن اجازه میدی من یه بیام رو توضیح بدم. رفیق بهمن سرم نمیشه عزیز، رعایت بکن. مردم رفیق اینجا بهمن بیکار که نیستن من یه که. توضیح بدم، من یه جمله بگم. نه نمیخواد، آخه چی توضیحی نداره. یارو میاد 5 دقیقه حرف میزنه میگی بعد تموم شد. خب تو یارو میاد اسم 10 داره دقیقه حنیف اسمش 10 آقای دقیقه بهمن، وقت داری جناب حرفتو بهمن. بزن، ما هم گوش میکنیم. آتیش از خسرو شروع شد. آقای خسرو میدونم سلطنت از گفت خسرو سلطنت شروع شد پرت و مجید پلا جان. گفت، ما باید عزیز جواب من بدیم. آقای مجید گوش کن، بحث من این نیست که بحث این درست بود یا غلط. چی شد آقای بهمن رفتن پایین؟ حنیف کجا رفت؟ حنیف چی شد؟ حنیف چی شد؟
آقای عزیز میتونم من کامنت بذارم یا نه؟ نه یه لحظه من اتاق آروم بکنم، یه لحظه اجازه بدید چون دوستان. اکثر صحبت هایی که آقای حنیف کرد 4 بود و ولا غیر. عزیز من، اتاق آرومه، تو نمیتونی اتاق آروم نگهداری. آقای عزیز، هر کس میاد 5 دقیقه 10 دقیقه حرف میزنه، توجه میکنیم، ما هم احترام میگیریم، گوش میکنیم حرفش درست یا غلط، اصلا روجو بحث نیست. ولی این دوست ما اومده دیگه ول نمیکنه. خب بالاخره ما هم اینجا سردرد بگیریم. تمام این مسائلی که این میگه بارها گفتن و بارها ما خودمون شنیدیم، اصلا ما شاهدش بودیم. اون چیزی که میخواد سال 60 برام بگم، من خودم شاهدش بودم. بابا وقت رو رعایت کنید، ملت اینجا علم نیستن که. باز رفتن پایین، خودشون میرن پایین آقا عزیز. آره. حنیف البته چی خب شد؟ موردی حنیف که کجا رفت؟ نمیدونم حالا دکتر عظیم که میخواد بیاد رسه. میگم حنیف کجا رفت؟ من با اجازهتون رومو ترک میکنم آقای شهر و دادستان. حنیف کجا رفت؟ من نمیدونم، من هرگز کسی رو نه ریموو میکنم نه بلاک میکنم، چون اونقدر فکر میکنم با اینکه یک زنم ولی خیلی مردتر از کسایی که ادعا میکنن ولی اینقدر شرافت ندارن. کسی که میخواد تاریخ رو با شرافت بخونه حداقل شرافت داره. کسی که بهش میگه مادر بلاکش نمیکنه. آقای عزیز حنیف انداختن بیرون و خیلی نه ممنون. کسی ننداخته بیرون، خودش رفت. حنیف انداختن بیرون، الان به من زنگ زد، من بهش آقا جون به جز من، به جز شهرو کسی اینجا ادمین نبود، چجوری انداختن پایین؟ نکن مدریتور. نه من از این کارا نمی کنم. لطفاً عزیز من. مجید ای جواد بابا. اینم که رفت. ببینید آقای عزیز دادیار، این دوستان ما هم توی اتاق آقای کروغلو همینجا میان حق دارن. این آقای بهمن باور کنید ساعت ها میاد از صبح تا بعد از ظهر میشینه 7-8 ساعت تو اتاق کروغلو که میخواد رومو ببنده، گاهی هم از 10 ساعت میگذره و روم بسته میشه. ببینید من حقیقتش خودم همینطور که آقای سلیمانی نژاد به ما تذکر داد و اتاق رو ترک کرد، من هم میخواستم این کار بکنم، ولی به احترام شما که ماها در روم شما بودم و همیشه دوستانم رو دعوت کردم، گفتم یک رومی هست که به ما یک ظرفی گذاشته که بتونیم اینجا حرفامون رو بزنیم. ولی شخصا من امروز فکر کردم نه به من، حتی به اون مردم بلوچستانم توهین شد. ما قرار شد رومی بزنیم در حمایت از مردم بلوچستان، نه یکی به قول آقای بهمن بیاد اینجا بره برای ما روزه بخونه بالای منبر. ببخشید مجاهدین در 1000 بار به شما هم گفتم، به دوستان دیگه هم گفتیم، در کلاب هاوس نماینده و سخنرانی ندارن. اونی هم که میخواد بیاد اینجا به ما درس اخلاق بده بدونه که اینا در فضای حقیقی فعالیت دارن. و اینجا هم اگر من بیشتر این هوادارایی رو که میشناسم، سمپاتایی که میشناسم، به لحاظ اخلاقی واقعا قبولشون دارم، چون از این کارا نمیکنن. این کار یه آدم ضعیفه و کسی که بگه به تو مادر، دستشو بگیری از هیچ برسونیش به هیچ جا، بعد بیاد مادر خودش هم بزنه بلاک کنه. من بارها اومدم اتاق شما رو پیدا نکردم، بعد اتاق خودشونم که بلاک هستم چندین ماه. بنابراین خواهش میکنم آقای خسرو، شما هم یه بحثی رو هی میارین، ما بارها گفتیم اینجا دوستان میان میگن کجا مجاهدین در کلاب هاست نماینده سخنگو ندارن. باز این دوستمون، این دختر عزیزم شادی جان میاد میشینه میگه نمیدونم اینا روم فلان بهمان. پس کنیم دیگه. خانم شهرو، اتاقی که من حاضر بودم توش، جلو خودشم گفتم شمشیر از رو بسته بودم و داشتم نیروهای چپ و در رأسش حزب توده ایران میزدن. هر سازمانی که در اپوزیسیون هست و در خارج از کشور و داخل کشور هست حقشه که با نیروهای مترقی کشورهای خارجی در تماس باشه، حقشه.
اما سازمان مجاهدین مرتجع‌ترین نیروها را، راستترین نیروها را، ضد زنترین نیروها را همیشه حاضر آماده آورده تو میتینگاش. آقای بولتون، آقای مایک پامپو، آقای رودی جولیانی و اکثر کسانی که از پارلمان‌های اروپا. بخشید علیرغم میل باطنیم این کار کردم. فقط میخوام بگم به حرمت دوستمون آقا عزیز که من واقعا بهشون احترام نه قائلم، منم میخواستم بیارمش پایین، خوب کاری ولی کردی. این کار خوب نیست آقا عزیز. آقای دکتر واقعا من میخوام عذرخواهی بکنم ازشون، حرفشون درست بود. و از جمله این دوستمون آقای بهمن که بارها نه تنها در روم شما، در روم آقای کروغلو هم به ما تذکر دادن و ما باز این تکرار میشه. شرمندم آقای بهمن، بفرمایید تا بعد من دیگه برم از این روم. مرسی. نه سلام دوستان. من امشب اعتراض رفیق بهمن رو قبول ندارم. میدونی نمیذاره ببین من توضیح بدم. من قبول ندارم. رفیق بهمن عزیز جان اعتراضش امشب نابجاست. توضیح رفیق نداره، بهمن نگاه بکن. امشب اعتراضش نابجاست. چرا؟ رفیق بهمن امشب چرا؟ اعتراضش نابجاست. چرا؟ توضیح میدم. نمیذاشتی من بفرما توضیح بدم. بفرما. در این روم ما سخن گفتن پیرامون توهین آمیز به مجاهدین ممنوعه. کاملا درسته، دو قبول نفر دارم. اومدن خب این چه اینجا، ربط داره دیگه. این اتاق سیاسی نه رفیق بهمن. ربط نداره عزیز جان. رفیق نگاه بهمن ما بکن. اینجا ترویج خیلی میکنیم. رفیق بهمن. نگاه این یه کن، روم گوش عادی کن، نیست رفیق بهمن. ما اینجا داریم یه ترویج دقیقه گوش سیاسی کن میکنیم عزیز. رفیق بهمن. آقا یه دقیقه بذار من حرف بزنم، گوش نه کن. من نمیدارم اجازه رفیق بده بهمن. عزیز. همونجور که شما منو نذاشتی، همونجوری که شما ادمین نذاشتی حرف بزنه. چه کاری آخه؟ نمیشه اینجوری که رفیق بهمن. من امشب دو نفر اومدن اینجا در رومی که درباره مجاهدین سخن گفتن ممنوعه سخن گفتن. یه نفر از دوستداران مجاهدین اومده دفاع کرده از این مسئله. نیم ساعتم سخن میگفت من میذاشتم. این خلاف قانون این روم نیست. نیروهای سیاسی که متحد ما هستن میتونن وقت دفاع از خود داشته باشن. نمیذاشتی من توضیح بدم رفیق. ولی چه این یه روم ربطی عادی نیست. داشت به تاپیک روم که به زاهدان نپیونده؟ و این آقای خسرو اومدن شما نبودین. من همینو و من میگم دیگه. حرفی ندارم تا آقای عزیز برگرد، از جمله خود من نبودم تو روم. بعد این چه حرفی آخه؟ یه نفر اومده اینجا درباره دفاع از اون چی که سازمان مجاهدین رو متهم کردن اومده این دفاع کرده. چطور است که بیاد حالا وقتی 10 دقیقه بیشتر خودش سخن بگید. هویت نداره آقای عزیز، کسی نمیشناسه اینو. کسی که میاد از کسی با شرافت دفاع میکنه حداقل باید بیاد به مجاهدین بگه من کیم، یک بایوی از خودش بده. هیچ که اینو نمیشناسه. یه روز میگه ایرانم، یه روز میگه لبنانم، یه روز میگه چرا باید من کسی رو که به تو نمیشناسم؟ ربطی نداره. تو هم به تو مربوط بگه نیست. تو بی بی شرف، تربیت، تو بی شرفی. تو تکمیل بی اتاق شرفی که اینقدر بی ببندید آقا ادبی. مایکاتونو ببندید. این چه عزیز جان این چه وضعیتیه؟ من انداختمش پایین. ببین اصلا آقا عزیز آقا این اصلا میاد ریموو اینجا کنید، خودش. اصلا ریموو کنید کسی که میاد توی مایک. اصلا شوخی نداشته باش. انداختمش پایین. تعارف نداری که اینجا که انداختمش پایین. معذرت ما ببخشید عذرخواهی ما طویله که نمیاد در هر دهنشو باز کنه هر چی لاتار نه میخواد بگه. همین آقایی که الان اومد دهنشو باز میکنه بارها به من پیام که تو برای چی میری تو اتاق آقا عزیز توده‌ای خیانتکار. چه جوری میشه شما دو رنگ و سه رنگ و 10 رنگین؟ کاش دو رنگ بودین، خجالت بکشید. و امشبم رومی که ما واقعا به احترام، ببین آقا عزیز 3 بار من امروز تو روم آقای کوروغلو دوستان رو دعوت کردم بیاین. این روزها ما فقط باید بگیم من تهرانی، من بلوچم، از ته دلم میگم، از قلبم میگم. و ساعتها اومدم تو اتاق شما، از خوابم استراحتم خورد و خوراکم زدم با افتخار منه که بیام یه همچه صحبتی رو بکنم. ولی کسی رو که ما اینجا نمیشناسیم، هیچ پایه‌ای هم از خودش نمیده، نمیخواد که هر کی بیاد بگه روم مجاهدین ما رو بلاک کردن، روم مجاهدین ما رو. امروز الان 3-4 نفر باور کنید
از طریق اینستاگرام، چون الان اینجا چتروم گفتن مثلا خوب نیست، نمیخوان اسمشون داده بشه. خیلی ها اصلا دیگه نمیان. میدونین آقای عزیز، کسانی هستن میان دوست دارن به شما میگن عمو، احترام بهتون میذارن، میگن ما دیگه این روم ها نمیایم. بابا این چیه داستان؟ ببینید امروز ما 3 بار دعوت کردیم که بیاین. امروز روم آقای عزیز راجع به بلوچستان میخوایم حرف بزنیم، باز رفتن اینجا فرش قرمز بنداز، برو زحمت بکش، ریز ریز آدما رو بیار. آقای عزیز من شاهد هستم، شما 2 سال الان تو این کلاب هاوس اینجوری نبوده که 2200 نفر توی این روم شما فالوور دارید. از کجا آوردین؟ کسایی بودن که درد شما رو فهمیدن، درد بلوچستان رو فهمیدن اومدن. منم همین طور. وقتی این دوستان میان اینجا صحبت میکنن احترام برشون قائل باشیم. این نیستش که یکی بره همیشه همه انگار، ببخشید، سردرد میدی به آدما. ببخشید، مثل این که آقای جلالی اومدن، نمیدونم، بفرم. پوریا جان بفرمایید. تلفن داری پوریا؟ سلام عرض میکنم خدمت همه رفقای گرامی عزیزان. ببخشید من یه لحظه هم اومدم که خیلی تنش بود، اما دیگه بعد از یه مدت مدیدی که در این عرصه شما دارید کار میکنید، البته شما اساتید خانم شهرو خب عزیز گرامی که رفیق گرامی ارزنده منه، این کسانی که این در حال شلوغ کارین، خب اصلا اینه باید بدونید واقعتش هم اینه، عدالت تایم، عدالت اتاق مشخصه. من حالا نمیخوام اینجا درس نمیدونم اتاق داری و این مسائل خدمت شما عرض کنم، شما خودتون خیلی از من بهتر میدونید. اما تاپیک اگر به زاهدان نپیوندیم با سپاه و ملا و پاکستان نظامیان میشویم. واقعیت همینه. اولا درود میفرستیم بر تمامی سرمشاران زاهدان بلوچستان، تک تکشون، و اینکه واقعا در این عرصه جنبش انقلابی سنگ تمام گذاشتن. حال به هر سوی هر نیروی میخواد از اون قسمت‌های ما کم نداشتیم طی 100 سال اخیر، کسانی که از جنبش‌های انقلابی به مثابه یک به اصطلاح آسانسور استفاده کردن، به اصطلاح به مثابه یک از روی موج حرکت کردن کم نداشتیم. نیروهای سیاسی زیاد داشتیم در این عرصه که رفقای گرامی با تجربه خیلی بهتر از من میدونن. هر کسی به ظن خود این رو به سمت خودش میکشونه، یکی میگه به سمت سازمان مجاهدین، یکی میگه به سمت فلان، یکی میگه به ایکس ایگرگ، ولی چنین نیست. مسئله فراتر از این مساس، گستردگی تکثر در هر جغرافیای ایرانی تکثر تفکر است. خواسته چیز دیگری است. جنس مبارزه داخل کشور با جنس خارج از کشور زمین تا آسمون تفاوت داره، اما بین خارج از کشور و داخل کشور دیوار چینی هم وجود ندارد. این نیست که پیوستگی و همصدایی همقدمی نباشد، اما این مصادره به مطلوب کردن هم خب دیگه برای اون مخصوصا چنین اتاقهایی که اکثرا که من نگاه میکنم اونم نیروهای سیاسی، کسایی که در عرصه سیاست سابقه دارن و در این عرصه کار کردن هستن، این خب یه مقداری زیاد مطلوب نیست که شما بخواید همه چی رو به یک سمت هدایت کنی یا یک چیزی رو مصادره به مطلوب کنی. هیچ تفکر، هیچ گرایش و هیچ تاندانسی که به هر سمتی داشته باشی نمیتونه امروز حامی اکثریت مردم ایران باشه، امکان نداره. این تکثری که ما امروز میبینیم آینه تمام قدش همین جنبش انقلابی ژیناست که ما دیدیم
هیچ کس، هیچ شخص و هیچ تفکری نتونست به یه سمت این رو به اصطلاح تحمیل کنه یا بخواد مصادره کنه. مردم انقدر باهوش شدن، انقدر سطح سواد بالا رفته و این جنس مردم اون جنس انقلاب های دو بار گذشته ما نیست که متاسفانه فقط انقلاب انجام میشد اما پروسه بعدش اصلا یعنی انقلاب رو به مثابه یک پروژه میدیدن، اینکه فقط پیروز شود و دیگه تمام. اما امروز مردم توده ها به این درجه رسیدن که انقلاب رو به مثابه یک پروسه میبینن، نه یک پروژه که فقط پیروزی در اون تمام کار است. نه، به این حد رسیده که میداند انقلاب تازه شروع و آغاز یک سرفصل جدیده و تازه باید رو شروع کنی به کار کردن از همه سطوح، از تمام اون عقب ماندگی ها. حالا یه جا خیلی بیشتر، یه جا خیلی کمتر فرق میکنه این دردهایی که و این انباشت مطالباتی بوده. اما یک مسئله امشب من داشتم گوش میدادم دست در رابطه با مسئله سازمان مجاهدین. خب ما سازمان مجاهدین رو من به عنوان یک نیروی چپ، عضو حزب چپ ایران، عرض میکنم خدمتتون. سازمان مجاهدین خب ما در عرصه انقلاب و تلاش ها و تاریخی که داره بعد احترام میذاریم، اهل قضاوت نیستیم در رابطه با مسئله‌ای که چه کردن و چه نکردن، اون تایمش جای دیگری است. اما سازمان مجاهدین هم همچون دیگر سازمان هایی که و احزاب سیاسی که در راستای سرنگونی و براندازی و برانداختن رژیم جنایتکار جمهوری اسلامی مبارزه میکنن، خب قابل تقدیر هست و اینکه میبینیم در این عرصه دارن فعالیت میکنن. اما خب ما یک اختلافات فکری داریم و یک مسائلی هم داریم، نظری، تئوری، مسائل دیگر. اما مسئله اینه که متاسفانه سازمان هایی که سانترالیزم هستن و هنوز عمودی اداره میشن، باز یه جاهایی ما حرکات خوبی میبینیم، یک عکس هایی میبینیم، اما متاسفانه باز دوباره میبینیم برگشت به عقبه. حالا این چقدر واقعیت داشته باشد درون سازمان به دلیل اینکه هنوز متاسفانه در فضای عمومی پلتفرم هایی مثل همین کلاب هاوس ما هنوز یک نماینده، یک سخنگو، یک حتی عضو سازمان رو به عنوان یک عضو سازمانی که بیاد معرفی کنه من عضو سازمانی هستم و عضو هستم و میتوانم یک نظراتی بدم، خب نداشتیم. متاسفانه نمیتونیم، ما هر کسی به ظن خودش قضاوت میکنه. اما خب عمل کرد مشخصه، یک مثلثی که همیشه سازمان خواسته. متاسفانه من امیدوارم یک تغییری در این تفکر ایجاد بشه که در سازمان مجاهدین مطمئنا میشنون، امروز هستن هوادارانشون، سمپاداشون. امیدوارم که از این جو بسته‌ای که در رابطه با یک مثلثی ساخته شده در سازمان مجاهدین که همیشه هم شاهدش بودیم، مثلث جمهوری اسلامی، سازمان مجاهدین، سلطنت ولا غیر، یعنی این اصل مطلبه، اینکه مجاهدین یک ضلع، سازمان و جمهوری اسلامی یک ضلع و سلطنت طلبان یک ضلع و دیگر سپهر سیاسی ایران خالی از نیرو هست. این یه مقداری اگر از این عبور کنن و اینکه با واقعیت‌های جامعه کنار بیان که امروز ایران چند ضلعی بلکه فراتر از این حرف هست. یعنی شما حتی به یه زوزنقم نمیتونید بگید، باید بگید یه چند ضلعی گسترده، تکثر از لحاظ گرایش سیاسی، از لحاظ همه مسائل تفکری و گرایشات خب خیلی خیلی گسترده و متنوع هستش و در عرصه انقلاب، در عرصه برافکندن رژیم، در عرصه سرنگونی رژیم خیلی گسترده تر از این مسائله و این به اصطلاح تقلیل مفاهیم در این که تنها سه تا گزینه روی میز هست
جمهوری اسلامی بماند، سلطنت بیاید یا سازمان مجاهدین. این یه مقداری غیر قابل درکه و همه ما و همه میدونیم که این مسئله وجود ندارد. اما متاسفانه و من امیدوارم یه روزگاری سازمان از این مسئله به طور مشخص در فضاهای عمومی و در پراتیک و عملی هم چنین نشون بده. نشانه هایی در طی یک سال اخیر دیده شد، واقعا دیده شد، اما باز دوباره در سیاست کلان مسائل دیگری میبینیم. حالا من نمیخوام زیاد بپردازم به اون مسئله، چون آقای بحث این یه سوال از شما دارم. خب سازمان اصلا دورش رو خط بکشیم، سازمانی به نام مجاهدین خلق وجود نداره. شما میخواین چی کار بکنین؟ چون شما نمیرین با احزاب دیگه و کسانی که در اون مثلث نیستن با اونا شروع کنید به فعالیتاتون؟ حالا هر نوع میخواین این رژیم رو سرنگون کنین یا میخواین اصلاح کنین یا هر کار. اصلا فکر کنید این سازمان نیست، همونطور که من میدونم در کلاب هاوس نیست. چرا شما راهکار خودتون رو به اون روشی که اصلا میگین نیستن دیگه اینا، ما هم میگیم نیست، اصلا سازمانی وجود نداره؟ میشه این سوال من جواب بدین لطفا؟ نه، من عرض نکردم که نیست. اصلا نفی یک سازمان، حتی کوچکترین سازمان ها و تفکرات، اصلا این یک معقولانه نیست و یک نیروی سیاسی که در دلهای یک مثلث قرار دادین دیگه. نه من عرض کردم، بکنم شما متوجه منظور من نشدید. خواستم این رو عرض کردم، یه بار دیگه توضیح خواهم داد. سازمان مجاهدین همیشه به این حالت مبارزه کرده که در عرصه سیاسی و مبارزه علیه جمهوری اسلامی سه ضلع بیشتر وجود ندارد: یا سلطنت، یا سازمان مجاهدین و یا جمهوری اسلامی. در پهنه سپهر سیاسی این سه گرایش وجود دارد. جمهوری اسلامی که خب مشخصه، تفکرات سلطنت خب مشخصه، پس این مسئله است. من عرضی که کردم در این راستا بود، نفی یک سازمان نیست، یک نیروی سیاسی. حتی امروز ماها نمیتونیم بگیم مثلا حتی سلطنت طلبان وجود ندارن در سپهر سیاسی ایران. حالا با یک شما چه شمایل دیگه. انتظاری دارید از سازمان؟ پوریا جان اجازه بده که داره غلط فهمی میشه، اجازه بده. شهروز جان ببین، پوریا میگه که سه تفکر امروز هست. یه تفکر میگه یا همین خمینی بمونه، جمهوری اسلامی بمونه، یا شاه بیاد، یا مجاهدین. پوریا اینو داره میگه که این تفکر وجود نه داره. منظور من عزیز جان اینه که این تفکریه که در طی سالیان، در طی این 4 دهه، خصوصا 3 دهه اخیر، چون اگر عمر سلطنت طلبها رو بخوایم حساب کنیم در وادی اپوزیسیون به 3 دهه هم نمیرسه، 20 اندی ساله که حالا آقای داریوش و همایون رو استارت زد. اما موضوع اینه تقلیل دادن مبارزین علیه جمهوری اسلامی در این سه گرایش. این خب بی لطفیه یا کماگاهیه، من نمیخوام قضاوت کنم که حذف دیگران باشه، یعنی اما اینا چنین وجود نیست. دارن، یعنی اینا وجود دارن، چه ما بله بخوایم چه ما بله نخوایم. بله، پررنگتر از این صحبت است. حالا من زیاد وقت رفقا و دوستان نمیگیرم، کسانی دیگه هم مثلا دور بعدی اگر سوالی صحبتی بود حتما مشارکت میکنم. عذرخواهی. آقای حسین بفرمایید زودتر اگر بتونیم، این رفتن پایین نمیدونم. آقای ناصر شما بفرمایید. و البته ای کاش که همون فقط در مورد تاپیک صحبت میکردیم. بفرمایید خواهش میکنم. تاپیک آها، من ببخشید، البته من تو امرجنسی رومم حقیقتش. امشب هم در خدمت اینجا هستیم، چون یه خورده این پرستار رفت بیرون، گفتیم ناصر جان من یه پرسش، ناصر جان من پیش از یک سخن بگی یه پرسش کوچولی دارم. بگو. امشب من دوچار یک کم شک و شبهه شدم. شهر رو قبلا حنیف و دوست می داشت به عنوان یک هوادار
دوستدار سازمان مجاهدین امشب میگفت که حنیف نیروی مشکوکی است، نه تو ایرانه، نه تو اینجاست، نه تو اونجاست. اینجوری شما هم همینجور فکر میکنی درباره حنیف؟ نه بابا نه، چرا این فکر رو کرده؟ بعد مشکل نمیدونم. ما شما شهرود امشب میشناسین اینجوری آقای میگفت. ناصریشون رو؟ چون اکثر بله. دارا میگن نمیشناسیم و نه آخه بحث شناخت نیست، بحث اینه که ما به منطق آدما، به اطلاعاتی که دارن، به تحلیلاشون نگاه میکنیم. ما که الان ممکنه همون هم اینجا فکر باشیم، والا من که هیچ وقت فکر نمیشم به هیچ وجه، ولی خیلی هم هستن با چهره و عکس و اینا اصلا برای ما مهم نیست. من بارها به این بچه ما از این حالت فردگرایی باید بیایم بیرون. یعنی حتی به خیلی ها این حرفا رو میزنم مثلا میگم آقا شما یه دفعه بند میکنید میگین مسعود رجوی کجاست؟ آقا اصلا این مشکل ما مسعود رجوی نیست. مشکل ما اینه که آقا یه سیستمی داره کار میکنه یا نه. اومد فردا صبح مریم رجوی هم فوت کرد، میخوای چیکار کنی؟ خب سازمان مهمه، تشکیلات مهمه. یه نکته فقط به ذهن اومد برای جناب پوریا، میخوام بگم شما چرا ضلع سوم مجاهدین اعلام میکنید؟ ضلع سوم شورای ملی مقاومته. شورای ملی مقاومت یه ترکیب خیلی متنوعی داره، توشون آدمای عجیب غریب از ضد خدا و نمیدونم همه چیز هست، مثل کشتی حضرت نوحه. منتها بله، چون محور اجراییش مجاهدینن، بالاخره به خاطر قدرت سازماندهیشون عملا یه جوری این خیمه اون چادر در واقع مجاهدین تشکیل میدن. ولی شما مثلا مجاهدین تو بیانیه 10 ماده‌ای خانم رجبی که نگاه میکنی، مجاهدین مگه دنبال اقتصاد بی طبقه و توحیدی و از این حرفا نبودن؟ اونجا میگه اقتصاد بازار، میگه اقتصاد باز، آدام اسمیت. میدونی خیلی چیزا هست تو همون دماده که میبینی ممکنه بعدش اصلا با اون تفکرات و ایدئولوژی اونا نخونه، ولی میبینی که آورده شده. یعنی اینجوری نیست واقعا. بعدش هم من اینو با بچه ها گفتم، چند بار تو همین اتاقا گفتم مثلا آقا فرض کنید الان یه خداوند متعال نمیدونم فرمانده کره مریخ یه آدم یه فرستاده گفت آقا برو ببینیم مشکل ایران چیه، کی میتونه حلش کنه، کی آدم داره، کی تشکیلات داره، برو همینا رو جمع جورشون کن، مثلا بالاخره این حکومت رو بندازید دیگه. والا اینجوری نیست که ما همه چیزهای مجاهدین قبول داشته باشیم یا مثلا نه، ولی میبینیم خب دارن کارشون رو انجام میدن، واقعا ثبات قدم دارن، تشکیلات دارن، روی فرد نیست، نمیدونم ساختارشون، این خیلی مهمه و یه جوری دارن کار جلو میبرن که متکی به فرد نباشه، این خیلی مهمه. و من فکر نمی کنم که بعد من تا این لحظه سخنی که در رابطه با سازمان مجاهدین از حنیف مشکوک باشم نشنیدم چیزی. نه بابا یعنی نه، این بجز نمیدونم. حمایت از آخه سازمان ما چیزی ایرانی تا ها حالا سخن همشون نگفته. عزیز جان، اما البته عزیز آقای کلا عزیز ببینید من به شما گفتم داستان حنیف رو همتون میدونین، بیش از 1 ساله اومد. روزی که اومد با یه تعدادی بود به نام رئیس علی و اینا که من همونجا بهش گفتم، ولی گفت من از اونا نیستم. بعد اومد توی کلاوه براندازم، بچه‌ای که میشناسن گفتن ما این فرد رو نمیشناسیم، هر کیم ازش به یک ردی میخواد نمیده. بعد به هر حال این که من دارم میگم، من ایشون رو نمیشناسم، دوستان دیگه هم نمیشناسن، ولی خیلی ها میان میگن ما از توی این اتاق بلاک شدیم، ریموومون کردن، برخورد بعد با ما داشتن که اصلا رفتار خیلی از هوادارای مجاهدینم این گونه نیست. از جمله خود من بلاک شدم فقط به جرم اینکه گفتم حنیف، به گفته خود حنیف بارها گفته من نه هوادار مجاهدینم، نه پدرم مجاهد بوده، نه مادرم. گاهی میگفت میرم ایران، گاهی میگفت لبنانم. بچه ها میگفتن ما هر چی تلاش میکنیم این ردی از خودش نمیده. ولی خب برای من خیلی جالبه چطوری باید کسی که این همه از شرافت تاریخ در مورد مجاهدین میگه میاد کسانی رو که هوادار هستن بلاک میکنه و اجازه نمیده در رومشون باشه. این صحبتی بود که امروز هم بحث اصلا میگم ما قرار شد راجع به بلوچستان صحبت کنیم، ولی ایشون رفتن. به نظر من آقای بهمن حالا از اتاق
خارج شدن، ولی حق دارن. روم یک نفر بیاد بره، مثلا فرض کن اصلا چه ربطی داشت داستان بلوچستان، ما که میدونیم. نه امشب که شهر جان، امشب که من به حنیف حق میدم. امشب هر کس از سازمان مجاهدین در مقابل تهمتی که به سازمان مجاهدین زدن، من به عنوان مسئول این اتاق نه یه نسبت روم به بزنه، نیروی بله یه روم بزنه. نه ببین در رومی که اولا که اون سخن نباید ادامه پیدا میکرد درباره مجاهدین. حالا که اون سخن زده شده، حنیف، حسن، حسین، هر کس حق داشت از سازمان مجاهدین در مقابل اون اتهام سخن بگه. من وظیفم بود باید این کارو میکردم. اگه خودم میتونستم خودم این کارو میکردم، خودم در حدی که تونستم دفاع کردم. وقتی که اون اومد من دفاع رو گذاشتم برای اون، چون تا حالا رومی که زده بود در هواداری از مجاهدین میزد. منم اون هنگامی که اومد خیلی شادمان شدم که اومد که این کار رو به جای من اون انجام بده و من اگه 10 دقیقه دیگه هم سخن میگفت بازم میذاشتمش. من اعتراض ولی رفیق عزیز، بهمن و امشب هم مال شما رو بله. نمیپذیرم. ببینید آقای عزیز، این اولین بارش نیست. عزیز من من, کامنت دارم، صحبت دارم. من بارها هم در من اتاق کامنت بد میدم، ولی اگه بپردازی به این که مجاهدین با کدوم آمریکایی سخن گفته با کدوم سخن گفته، نمیذارم رفیق. من بر علیه مجاهدین تا زمانی که نیروی متحد ما نمیذارم حرف بزنی، نمیذارم رفیق. امشب هم باز عزیز دوباره این کار کردم. انتقاد اما عزیز یه دقیقه اجازه بدید نه حرفمو نه بزنم. من آقا من اینجا انتقاد هم نه میخوام نمیپذیرم. برم سراغ من زاهدان، نمیپذیرم رفقا من نمیپذیرم. من من میخوام انتقاد مجاهدین حزب توده چپ اینجا در این روم نمیپذیرم. ما اینجا احتیاج به یاری داریم، احتیاج به مذمت نداریم. اینا رو میذاریم بعدا اونجا تو صندوق رای میگیریم، میخوام نمایندگی پارلمان بگیریم همدیگر افشا میکنیم. اصلا اینجا من یه نه. سوال دارم آقای عزیز. من جواب 3 تا از دوستانم رو که خواهش کردم بیاین در اتاقی که برای بلوچستان و اینا با سر و جون حاضر شدن بیان، ولی برای من نوشتن شهر متاسفم. همون چیزی که آقای بله پیش میاد تو رومای آقای سیاسی ما، دکتر پیش میاد این فرهنگ مسائل به پیش میاد. شدت عصبانی شد و من شرمنده بعد ازش عذرخواهی کنم. من و شما رو زیر سوال بردن که چرا بله اجازه نه داد. منم میدونم رفیق بهمنم امشب عصبانی شد از من، رفیقم هم هست، عصبانی هم شد، اعتراضشم قبول نکردم برای اینکه من ولی دوستانم حق توی دادم که از کامنت ها مجاهدین دفاع کنم نوشتن، در رو. دوستانم در کامنت ها خانمش نوشتن. 3-4 بفرمایید نفر. رفیق ناصر جان بله بفرمایید. بفرمایید. بذار من صحبتم تموم بشه دیگه، چون من به بفرمایید. خدا زیر 100 تا این مانیتور به من وصل کردن، نمیدونم سنسور رو از این حرفا. فقط اومدم ببینم چه خبر. زاهدان چون دیدم دیروز مراسم بود تو واشنگتن، بسیار باشکوه بود و همین من ارزش برای این بچه ها قائلم، برای اینکه فوری یه سوت میزنن، همشون جمع میشن با همدیگه، با بهترین عکس ها، با بهترین پلاکاردها جلوی کاخ سفید. اصلا باور نمیکنید چقدر باشکوه بود این تمام عکس‌های این بچهای بلوچستان. گوش میدی اونایی که شهید شدن، قشنگ با پوسترهای خیلی زیبا، متن انگلیسی، بعد درست پشت نرده های کاخ سفید. بعد اینا که میان این توریستا میان قشنگ میان میخونن اینا رو. من میخوام اینو به شما بگم. فقط اون بحث قبلی این بود که آقا ما اگر بخوایم همین الان یه اپوزیسیونی درست بکنیم که چه میدونم 4000 تا پارلمانتر بیاد پشتش، 123 تا رئیس جمهور نخست وزیر بپوش، چقدر طول میشه؟ حداقل 40-50 سال طول میکشه. خب بابا این آماده است، این اسب زین شده است. ما چرا بیایم به خاطر اختلافات جردی یا ایدئولوژیک یا چه میدونم یک درگیری های داخل زندان زمان شاه، درگیری های زندان بعد از شاه، بیایم مثلا یه چیزای عمده بکنیم؟ من نظرم اینه، این بحثمه. ولی خواهشاً به نظر من همونجور که عمو عزیزم گفت وارد جزئیات نشید، چون این جبر مقاومت رو ضعیف میکنه، واقعا ضعیف میکنه. حتی بحثای به ظاهر هم ممکنه منطقی به نظر برسه، مثلا آقا بله من دوست دارم بدونم مسعود رجوی کجاست، میدون چی میگم؟ ولی آقا الان مسئله یه آدم، یه فعال سیاسی، یه کسی که به سرنوشت اصلا اون نیست. اصلا من بهشون گفتم آقا اگر این نیست، الان سازمان 10 برابر قوی تر شده، که این که امتیاز برای این سازمان، که این علامت زیر سوال بردنش نیست. که اگه فردا مریم رجوی هم بیفته بمیره، با سازمان قوی تر بشه، من کردیت بهش میدم. برای من مهم نیست. من میخوام ببینم این رژیم رو کی داره جمع جورش میکنه، کی قراره مهمترین خطر براش باشه، کی میتونه سازمان دهی کنه. این برای من مهمه. والا به قول خانم شهرو هم گفت، قول یا حنیف،
ما نه مجاهد بودیم، نه زاده شدیم، نه فلان شدیم. بله تو دانشگاه بچه‌ها رو می‌دیدیم جنبش مسلمانان مبارزه، چی دانشجویان مبارزه. همین اینه که خواهشاً حواسمون باشه این چیزا. ما ایرانی‌ها خیلی آمادگی داریم متاسفانه برای تفرقه و دنبال یک کوچکترین بهانه میگردیم برای تفرقه، ولی اگه 1000 دلیل برای اتحاد بیارن قبول نمی‌کنیم. ولی انشالله که این داستان زاهدان هم خیلی خوب پیش رفت. اما عزیز یادشه اومدیم گفتیم آقا این لشکرکشی ها هیچ نتیجه نمیده، اینا میدونن با بلوچ ها نمیتونن از این بازی ها بکنن، یعنی بیان سرکوب کنن، کشتار کنن. یه بار کشتار کردن 1 سال گرفتارشن. 1 سال الان گرفت. ببین حتی ما تو کردستان هم این همین کشتار هم تو کردستان کردن، نزدیک اونجا هم نزدیک 100 تا کشته گرفتن دیگه از مردم. ولی نگاه کن وضع کردستان با وضع بلوچستان اصلا توقف نداشته تو این 1 سال گذشته و هنوزم ادامه داره، هنوزم سرخم نمیکنه. میخوام اینو بگم بافت بلوچستان اصلا کاملا فرق میکنه با جای دیگه و فقط تنها چیزی که رژیم شانس آورده اینه که یه رهبری داره اونجا، یه کسی داره که ریش سفیده، بالاخره دارن به حرفش گوش میدن و این 4 تا کشته هم که گاهی وقتا میشه یا کانونای شورشی ان یا آدمایی که خودشون خودسر تیم جوونا درست کردن حمله میکنن یه گشتی و پا در میارن و از این حرفا. ولی بزرگترین شانس آورده که اونجا هنوز مولانا عبدالحمید هست اونجا که میتونه کنترل کنه و مطمئنم که بهترین راهی که داره انجام میشه الان توی بلوچستان و باید ازشون تقدیر بشه. یه جوری نشه که تا قبل از این باور نمی کنید اگه یک نفر نمیدونم نیکا شاه کرمی مثلا توی تهران مثلا کشته میشد چه جور براش تبلیغ میکردن داخل خارج کشور، این سرطه طلبا نمیدونم همینایی که خارج از کشورن، ولی 100 تا آدم کشته شد توی بلوچستان. ما دیدیم حالا یه تسلیتی گفتن و یه اسمشون هم آوردن، یه 4 تا شعار هم داده شد از زاهدان تا تهران، ولی اون اهمیتی که باید بهش داده بشه. ولی الان نگاه کنید قشنگ داره خودشو داره میاره بالا دیگه، یه به قول معروف میگن تحقق مشروعیت میآورد. این جنایتی که کردن با خودش مشروعیت هم آورد و نشون داد که این جنبش میرا نیست و به هیچ وجه جنبه ایستایی نداره و یک جنبش کاملا داینامیکه. اینو فقط خواستم یه جان چون تیترشو سپاس از دیدم شما، اومدم. مرسی. بفرما پوریا جان. اصخایی من میکنم من عزیز میخوام تا رفیقمون پوریا اینجا صحبت بکنم. من هستم هنوز بفرم خسرو جان، هنوز هستم در خدمتون. بفرمایید ببینید بفرما خود. رفقای گرامی، دوستان عزیز، من متاسفم نمیدونم آقای ناصر یه نکته‌ای در صحبتاش مستتر بود که همه چیز آماده است، یه میزی هست. متاسفم که این روندها در جامعه را شاید دنبال نمی‌کنن، در سپهر سیاسی دنبال نمی‌کنن یا نکردن یا دوست ندارن دنبال کنن یا این تکثر را نمی‌بینن. امروز هیچ نیروی سیاسی روی یک میز دیگری نمیشینه. میزی بیطرف باید باشه که همه نیروهای سیاسی دور اون میز بشینن، چه نیروهای سیاسی خارج از کشور، چه داخل کشور، چه شورای تشکل‌های صنفی، چه مبارزین پیشاهنگی که در داخل دارن مبارزه میکنن و چه خارج از کشور. اینکه یک میز آماده است همون معنای اون صحبتیه که من اول صحبتام عرض کردم در اتاق که همیشه سازمان مجاهدین یکی از مشکلاتش این بوده که سپهر سیاسی ایران در 3 ضلع تعریف کرده: سلطنت، مجاهدین، جمهوری اسلامی ولا غیر. اما این نیست، این واقعیت جامعه امروزه که دیگه ما توی 1 سال اخیر که دیگه باید ببینیم که این که شما میگی میز آماده است، سازمانی آماده است. بله ما احترام میذاریم، همیشه هم گفتیم سازمان میشه مجاهدین همون ماشین شاهزاده دیگه، میشه ماشین بله شاهزاده. یه تاریخ داره، یک مبارزه داره، نیروی ارزنده داشته، هزینه داده. هر کسی کتمان کنه یا یک به اصطلاح ضدیتی داره یا اینکه از تاریخ خبر نداره یا اینکه گمراهه. وگرنه کسی را نمیتونه امروز نه نفی کنه نه میتواند چنین قدرتی داشته باشد، نه چپ نه راست نه میانه نه چپ افراطیش نه راست افراطیش. هیچ کدوم از این گرایشات نتونستن اکثریت بیارن روی میز و اصلا امروز روزگاری نوست، فلسفه نوست، مبارزات دیگری است.
اصلا دنبال رهبر کاریزماتیک، رهبرهای نمیدونم فلان مثل خمینی و لنین و ایکس و ایگرگ اصلا نیست. امروز روزگاری دیگه است، 2023 است. جامعه ما جامعه دیگه یک سال اخیر که دیگه نشون داد. شما در دورافتاده روستاهای ایران بری بگردی، اسم رضا پهلوی بیاری میشناسن، به واسطه ای که پدرش محمد رضا پهلوی بوده دیگه، خاندانی 50 اندی سال حکومت کردن. اما در عرصه وکالت کمتر از اون فوتبالیستی که در اصفهان امیر نصر آزادانی همزمان اون وکالت یک پروژه در اومد بیرون که ما امیر نصر آزادانی رای 2,500,000 3 میلیون نفر گفتن امیر نصر آزادانی باید آزاد بشه. اما آقای رضا پهلوی که پدرن در پدر جدشه در اون روستاهای دورافتاده ایران هم میشناسن، کمتر 500,000 تا، حالا ما میگیم خوشبینانه 500,000 تا، نمیگیم اکانتای فیک بودن، میگیم 500,000 نفر با خارج داخل و همه، جمعیت 80 اندی میلیونی نفر ایرانی. خب این چی نشون میده؟ این نشون میده آقا دنبال این صحبت ها نیست. جامعه هر انقدر انباشت مطالبات هست که مطالبه‌ای که سازمان مجاهدین داره با مطالبه‌ای که حزب دموکرات کردستان داره، با مطالبه‌ای که حزب مطبوع من داره، با مطالبه‌ای که شورای تشکل‌های صنفی در ایران داره تفاوت داره. ما باید بپذیریم امروز ایران رنگارنگ، ایران مبارز، ایرانی که روبروی جمهوری اسلامی وایساده. این که الان آماده است بیاین دیگه این سازمان، این شورای ملی مقاومت، دوست عزیز چرا دوست دارید تجارب 40 سال اخیر شما تکرار کنید؟ نه در سطوح شورای ملی مقاومت، در اتحاد جمهوری خواهان. یه روزگاری 20 سال پیش 20 سال پیش 1000 خورده ای نفر اومدن توی برلین اتحاد جمهوری خواهان شکل دادن، اما سرآخر چی شد؟ امروز به 80 نفر رسیده. کسی روی میز کسی نمی رود، میزی بیطرف شامل این که تمام نیروهای مبارز باید روش بشینن. و این به نظر من، حالا ما قرم نمیزنیم، راهکارم میدونیم، در این برهه زمانی هر قسمتی بلوک ها باید شکل بگیره، هم فکران کنار هم جمع بشن، در سرنهایت می شود این کار بشه. امروز نمیشه بیایم بگیم امروز یه میزی میذاریم، حزب توده بیاد، سازمان مجاهدین بیاد، اکثریت بیاد، حزب چپ بیاد، احزاب حزب دموکرات کردستان، حزب کمله زحمتکشان، حزب کمله کردستان و حزب تضامن اهواز، حزب مردم بلوچستان و تمام این احزاب و سازمان ها یهو بیان بشینن روی میز. اصلا امکان پذیر نیست. اصلا امکان پذیر نیست. پس هر کسی اون قسمت خودش باید اطلاع بده. شما در شورای ملی مقاومت بسیار کار ارزنده‌ای کرده، داره کار میکنه، درود بر شرفشون، کار کنن. در همبستگی فراگیر 14 حزب و سازمان سیاسی داره کار میکنه، در همگامی داره کار میکنه. اینها باید به یک رشدی برسن، بعد میتوان از این بلوک ها، از این جبهه ها یک میز تشکیل بشه، ولا غیر. وگرنه این که الان ما بشینیم این حرفا رو بزنیم، این حرفیه که 40 سال زده میشه و خودمونم میدونیم که یک بادکنکیه و از محتوا تهیه و این جامعه روی خوش نشان نمیدهد به یک شخص، یک گروه خاص یا ولا غیر. ببخشید دوستای میکنم. عزیز میتونم صحبت؟ اوکی. بخش اعظم از صحبت و پوریا کرد، اما همونطور که قبلا گفتم هر نیروی انقلابی چه داخل چه خارج میتونه با نیروهای خارجی تماس بگیره، اما از دید من نیروهای خارجی که تمایلات انقلابی و مترقی دارند، به طور مثال حزب چپ ایران در جشن اومانیته شرکت داشت، خیلی هم خوشحالیم، حمایتش هم میکنیم چون توی جریان مترقی شرکت کرده.
اما اگر همین حزب چپ که ادعا میکنه از جنبش زن زندگی آزادی دفاع میکنه، اما افرادی مثل بولتون، پومپئو، رودی جولیانی رو که کارترین جناح به قول معروف آمریکا هستن، ضد زنترین و ضد خسرو رعایت نمیکنه. سینوس جان بفرما. من سینوس عزیز بفرما. به خدا 2 دقیقه میتونم جواب خسرو رو بدم. 2 دقیقه نه نه بیشتر. نه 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 نریم تو اتفاقا این ولش کن. بحثا. نه نه ناصر نه جان یک من ناصر جان خودم خواهشن مخالفه. ناصر جان اما عزیز خواهشن اما نریم عزیز تو این اما عزیز من بحثا. خودم طرفدار تاپیکم. من خودم شخصا یکی ناصر از جان میدونم دعوام هم اینه تو این که مسئله نمیام تو این نریم. الان اتاقا به خاطر که تاپیک نوبت رعایت سینوسه. نمیشه. ناصر جان اجازه بدید. سینوس جان عرض بفرما. سلام. من بیادبی نکردم وسط فرمایش آقا ناصر. حالا مایک باز کرد چون از من بزرگترم. ما همسن بچهش اه، این تا این روم من 2 نفر صحبت کردم. خسرو 3 ساله الان. من که آقا عزیز میدونی خسرو که همشهری خودم. عزیزم میدونم من تفکراتم لیبرال دموکراته، ولی من حنیف دوستش دارم. چرا؟ چون حنیف حرفاش با فکته، علیرغم که با هم خیلی اختلاف نظر سیاسی داریم. من نسبت به سازمان 180 درجه از لحاظ شاید ایدئولوژی و تفکر فکری اصلا با هم، ولی الان موقعی نیست که من بخوام بشینم سازمان رو بزنم. این از بحث سازمان مجاهدین خلق. من پای صندوق های رای باش بود جنگ و دعوا دارم. الان موقعی نیست که من بخوام سازمان بزنم. تمام صحبت هایی که من میخواستم بکنم، چون اگر بخوام اینجا صحبت بکنم که دیگه گزافه گوییه. فقط پوریا جان خیلی ازت متشکرم به عنوان یه کسی که تفکرم واقعا من واقعا لیبرال دموکراتم، ولی خب اعتقاد دارم که لیبرال دموکرات جواب نمیده الان در حال حاضر روی زمین زنده ایران با این وضعیتی که ایران ما داره. اینکه من یه چیزی رو دوست دارم، که من میتونم خیلی چیزا رو دوست داشته باشم، ولی من اگر بخوام ایرانم رو زنده بکنم، یعنی از نقطه -1 تو حالت خوب بیارمش رو 0، بعد بیارمش، بعد نوع تفکراتم رو بیارم روی سوسیال دموکرات، مردمم رو کاری بکنم که حداقل بتونن سر زانوهاشون وایسن، راه برن، بعد ببرمش روی مثبت 1. اینم با از لحاظ اقتصادی من میتونم بگم روی اقتصاد سوسیال دموکرات من میتونم هزینه بکنن که بتونن مردم رو بیارم روی پا. زمانی که رفتیم روی مثبت 1 و مثبت 2 اینا، بعد ببرمش سمت لیبرال. این از این. ولی پوریای عزیز هر چی که من خواستم بگم گفت. اصلا اینقدر این حال منو خوب کرد این بزرگمرد. من حرفی دیگه ندارم آقای عزیز خان. من اومدم بالا، من اومدم بالا که من این حرفا رو بزنم دیگه. زبون منو بس، من چی بگم؟ هر حرفی بزنم. فقط کاشکی که این روم زم بشه، صحبت ها پوریای عزیز و بله پخش زنده هم هست. من این روم رو چیزش میکنم اتفاقا. من صحبت ها
پوریا رو ضبطش میکنم از طریق پخش زنده. باهاش خیلی اختلاف سلیقه دارم چون من چپ نیستم. اصلا چپ نیستم. اصلا با چپ خیلی نوع تفکرم چپ نیست. ولی خانم شهرو، من یه انتقاد از حضرت سرکار الیه دارم. با بفرمایید، اینکه هرچند که جاش نیست ولی بله، بفرمایید. اگر که جاش نیست که من مایکمو میبندم خب صحبتم 100% نمیکنم. که نیست اینجا. همه صحبت ها خب شد غیر پس از من غیر ببین از بلوچستان، شما غیر از تاپیک. ببین عزیز من شما رو هم شما منو میشناسین، هم من شما رو میشناسم. 3 ساله که من و شما با هم داخل چلنجی. این نوع رفتار صحیحی نیست. این کلاب هاوس بسته شد، فکر نکنم که من و سرکار الیه بتونیم بیایم اینجا یه صحبتی بکنیم و یه حرفی بزنیم. لزوما وایسیم روبروی تفکرات دیگران به واسطه این که یه جایی به ما گفتن که من داخل خیلی از این روم های بچه های سیاسی که باهاشون قبل از اینکه کلاب هاوس زده شد رفاقت تنگاتنگ داشتم، تو همین کلاب هاوس خیلی از همین دوستان خودم، نه کسایی که منو نمیشناسن، کسایی که شاید 5-6 سال ما با هم کار کردیم خارج از فضای کلاب هاوس. ببین اینها منو زدن ولی من روبروشون وای نسادم. من که شما رو میشناسم که خانم شهرو، براتونم نوشتم. به واسطه اینکه روز اولی که اومدین داخل کلاب هاوس دنبال جوجه هاتون میگشت. هنوزم میگردم. آره. چیکاری این داره؟ نوع آره این نوع رفتار شما که داخل خود شما داخل تمام روم ها می اومدین از همون روز اول، این نقد به شما خیلی وارده. حداقل برای منی که روز اول داخل کلاب هاوس بودم تا الان، این نوع رفتار شما در مورد حنیفی که من 180 درجه روبروشم از لحاظ تفکری. بفرمایید، من چی گفتم در مورد این ایشون؟ نوع این نوع نه این بفرمایید در مورد ایشون چی گفتم. این نوع رفتاری که شما کردین در مورد حنیف که طرف میاد اینجا مودراتور اصلیش آقای عزیز هستن و بله. خودشون هم میتونن ورود بکنن، میتونن مایک ببندن، میتونن بگن صحبت نکنین. کسی که دوست نداره صحبت های کسی رو بشنوه میتونه بره داخل روم های دیگه شرکت بکنه و نیاد برای دیگران. بالاخره ایشون صلاح دونستن مثلا من بیام روی استیج، اگر که دوست نداشته باشه که من صحبت بکنم خیلی راحت اصلا دعوت منو قبول نمیکنه، به عنوان اینکه یک شناخت داره نسبت به من، با اینکه خودش میدونه آقای عزیز من 3 سال من آقای عزیز دادیار 3 سال با هم جنگ دعوا داریم. 3 ساله. حالا شما با کی جنگ و دعوا نداری؟ با من که داری، نه، از با لحاظ حنیف که داری، با عقیدتی آقای دارم میگم، نه عزیزم از داری. لحاظ اینکه خدایی نکرده بی احترامی بکنیم به هم دیگه. نه، بله. من تا حالا بی احترامی مرسی آقای مرسی از عزیز این که من تا حالا به شما بی احترامی کردم بزرگوار؟ به منم نکردین دوست خب عزیز، برای همین دارم با تو صحبت. ولی شما وقتی میکروفون یکی رو میبندین یا یه کسی رو میارین بالا که میاد میگه آقا ببندش، آقا جمهوری من اسلامی هم گفتم ببخشید، نه خودش شما تموم نمیگین، میگن کرد آقای خسرو اومد. آقای بهمن در اتاق اومد گفت ضبط ببند شد. آقا ببند سرم. آقا جمهوری اسلامی هم به همه میگه ببند میکروفون تو، صحبت نکن. نه آقای بهمن داستانش خیلی نه، فرق داره. هر شما داستانی داشته نمیدونین. باشه هر کسی قضاوت نکن دوست من عزیز، قضاوت قضاوت. ندارم، میگم هر کسی هر داستانی داره به عنوان کسی که تفکر لیبرال دارم اصلا روبروی چپم من. به چه عنوانی اجازه به خودتون میدین که به یه کسی بگین
میکروفونتو ببند، صحبت نکن که چی؟ که من حالم بد میشه. حالت بد میشه نیا داخل روم. حالت بد میشه برو بشین داخل خونت، برو 4 تا رفیق چپتو جمع بکن، برو بشین. منم همینطور، منم حالم بد میشه میرم چند تا لیبرال جمع میکنم، با هم میشینیم قصه میگیم. این که من حالم بد میشه اوکی. نمیتونم. شما لطف کنید بیاین در آره من اتاقی لطف که آقای بهمن هست، روبرو خودشون الان نیستن، فقط من یه نه مورد شما این اجازه رو دادید ایشون اومدن. نه خیر، شما این اجازه رو دادین ایشون اومدن میکروفون کسی که من مخالفشم بستن، بعد ایشون تازه موافق چپم بودن، در صورتی که من 180 درجه با مجاهدین خلق اصلا اختلاف نظر دارم. من صحبتی که این برادر عزیزم پوریا کرد، این هموطنم، شما اگر مغز حرفای ایشون رو میخوندین که چی میگفت، فکر کنم دیگه فصل الخطاب رومتون بود. ولی رفتین فریز که من عذر میخوام اینجوری بیادبی نبا، اگر بیادبیه که همینجا ازتون خیلی معذرت میخوام، خیلی معذرت میخوام، خیلی معذرت میخوام. مغزتون رو فریز کردین روی چیزایی که فقط خودتون میدونین و میگین که انا الحق، فقط اونی که من میدونم تو باید بیای صحبت بکنی، غیر از این صحبت بکنی بیخود کردی، باید بری پایین، حرف نزن، خفه شو. حالا بیا برو بگو من حالا مبارزه ایشون نیست، کردم. آقای نه سیروس، آقای بهمن ببین، الان نیست ببین لطفا. ببین خانم شهرو گفت صدای شما منو اعمال است. نقد کن، ببین تمام. آره آقای بهمن اینجا من نیست، وقتی شما تریبون دلایلش هم میدین، حتما به شما میگه. شما میارین شخص رو بالا، شما شناخت دارین. ببین من گفت صدای اعمال است. اینو به عنوان کسی که از من بزرگترین، از مادر منم سنتون بالاتر، شاید احترامتون هم هم از واجبه. مادر بزرگت اشکال نداره. بله احترامتون هم واجبه، مرسی. احترامتون هم واجبه. ولی این جمله رو از من بنویسین، یه جایی بهش فکر بکنین، به عنوان کسی که هم معلم بودین، هم به قول یار گفتنی 10 تا مثل من درس دادین. گفت صدای اعمالت آنقدر بلند است که صدای حرف زدنت را نمیشنوم. حالا دیگه بیاین داخل این فضا، هی خودتون رو تعریف بکنید. نه از مردم نگاه به عملکرد و نوع عملکرد شما میکنن. حالا هی بیا بگو من آنم که رستم بود پهلوان. سینوس جان اگه خلاصه بکنی چون تمام حسین شد هم خیلی رفت. وقت خیلی هم منتظر. ممنونم مایک دادین. جناب مرسی عزیز محبت کردین، مرسی دستتون هم مرسی در نکنه. ببخشید سرتون هم قربانت درد آوردم. از خواهش خانم شهرام میکنم هم معذرت میخوام اگر که صحبتم گفت که خورده بر حرف درشت من آزرده مگیر، حرف آزرده درشتانه بود، خورده مگیر. خواهش میکنم عزیز مرسی دل، مرسی خیلی خیلی قربانت معذرت میخوام اگر که جسارت کردم. قربانت نه خواهش میکنم. حسین جان بفرمایید، حسین عزیز. درود به عزیزان. من صحبتایی که به صلاح شنیدم در چند رابطه میتونم به قول خودم اونجایی که به عقلم میرسه بازش بکنم. یکی مسئله مثلث مجاهدین و به اصطلاح رژیم و پهلوی. به این صورت به این مسئله نگاه نمی کنم. سیاست های به اصطلاح استعمار در خارج از کشور شکل میگیره و به نوعی در داخل از طرف رژیم حمایت میشه و مجاهدین اسباب حمایت تفرقه و شیطانسازی در داخل ایران از طریق رژیم هستند. این که ما بگیم مثلثی به نام پهلوی، مجاهدین، رژیم هستش، تصویر خیلی روشنی از سیاست امروز استعمار نیست. این خیلی قابل اهمیته که ما متوجه بشیم استعمار در انقلاب
فعلی ما چه نقشی داره و مجاهدین چجوری در دنیای سیاستی که پول سرمایه حرف اول میزنه در دنیای خارج از کشور و اینا چجوری باید با نیروهای که جذبشون میکنن، جذب نیروهای خارجی هم کار ساده ای نیست، جذبشون میکنن بتونن صدای مردم ایران باشن و این خیلی به اصطلاح حائز اهمیته که ما یک چنین اولویتی رو در خارج از کشور حسش بکنیم، احساسش و در موردش سرمایه گذاری بکنیم و نیروهایی که خارج از کشور هستن آنچنان که بتونن از خودگذشتگی نشون بدن و در این مورد سرمایه گذاری بکنن و اهمیت بدن کمتر مشاهده شده. این خیلی فرق میکنه با مبارزه داخل کشور. و اینکه مسئله دیگه‌ای که به اصطلاح برای من حائز اهمیته که خسرو جان مطرح کردن در مورد به اصطلاح سیاست‌های چندین تن از به اصطلاح مثل آقای پومپئو، آقای مایک پنس، آقای جان بولتون، اینا سیاست‌های فردی دارن و سیاست‌های دولتی دارن. مجاهدین تا اونجا که من برداشت کردم هیچ وقت دنبال دولت‌ها نبودن، برای اینکه دولت‌ها تا اونجا که ما متوجه هستیم حامی برقراری این رژیم هستن و در دنیای خارج از کشور سعی میکنیم اون شخصیت هایی که حامی مبارزه مردم ایران هستن جذب کنیم و این کار ساده ای نیست. دولت ها بارها شده علنا مخالف مجاهدین بودن. حمله ای که به فرانسه شد یکی از به اصطلاح وقایع علنی و تاریخیشه که 1400 تا کماندوی رسمی ارتش به این محله خیلی کوچیک به اصطلاح خونه خانم رجبی حمله کردن. حمله هایی که در زمان جنگ عراق و امریکا بودش، مختصات پایگاه مجاهدین رو آمریکایی‌ها میدونستن، قشنگ میدونستن. چرا آمریکا قرارگاه مجاهدین رو بمباران کرد؟ 50 تا از همون مبارزینی که تو اشرف بودن به شهادت رسیدن. یا اینکه بعد از اینکه مالکی نخست وزیر عراق شد، خود آمریکایی‌ها، نیروهای آمریکایی جلوی در اشرف داشتن فیلم برداری میکردن، هیچ نوع، در صورتی که علنا تو به اصطلاح ملاقاتایی که کرده بودن قبول کرده بودن که حفاظت تمام اعضای اشرف، اعضای مجاهدین در داخل اشرف در داخل عراق به عهده آمریکایی هست و اونجا داشتن اصلا میدیدن و نیروهای مالکی اومدن حمله کردن، اون چنین فجایعی رو تو اشرف به وجود آوردن. در طول این نوع برخوردایی که دولت ها در مقابل این سازمانی که خارج از کشوره نشون دادن، نیروهایی بودند از خود همین شخصیت‌های سیاسی که اومدن علنا حمایت کردن و مخالفت کردن با حرکت‌های دولتشون. خب اینا رو جذب کردن کار ساده ای نیست و اگر شما میایین علنا در مورد این شخصیت‌های سیاسی نظر میدین، با فکت باید نظر بدین. این شخصیت‌ها در مورد مسائل سیاسی خودشون نظرهایی دارن که مربوط بشه به دولت‌های خودشون، ولی در مورد رژیم ایران، در مورد حمایت از مردم و انقلاب مردم و کشتار جوانان مردم علنا اینو حمایت کردن. خب چه دلیلی داره ما این نیروها رو جذب نکنیم؟
و اون مثلثی که ما مطرح کردیم به این صورت اصلا این سازمان مجاهدین هیچ وقت نمیخوان به اصطلاح رهبری یک دولت آینده ایران رو به عهده بگیرن. علنا اینو بارها و بارها تکرار کردن. خود شورای ملی مقاومت هم گفته به خاطر اینکه هرج و مرج در ایران به وجود نیاد به مدت 6 ماه مسئولیت به اصطلاح دستگاه‌های اداری دولتی رو به عهده میگیرن و بعد از اینکه مجلس مؤسسان تأسیس شد اون موقع تمام به عهده رأی مردم و صندوق رأی هستش. این چیزا رو یه مقداری چون که ظریف هستن ما باید بهشون دقت بیشتری نشون بدیم. مبارزه با این رژیمی که سرمایه‌های کلان داره و حمایت‌های داخلی داره کار ساده ای نیست. در مورد بلوچستان هم واقعا من داشتم سیمای آزادی رو نگاه میکردم، یک برنامه خیلی باشکوهی از تجلیل به اصطلاح شهیدان بلوچستان توی اشرف 3 با حضور خانم مریم رجوی همین چند روز اخیر انجام شده و بیشتر در تظاهراتی که به اصطلاح نیروهای مجاهدین در شهرهای مختلف دنیا انجام میدن از این جنبش بلوچستان حمایت کردن و به ارائه به اصطلاح این نیرو رو خطاب قرار دادن و در به اصطلاح آکسیون‌های مختلف خواستن که به اصطلاح افراد مختلف مردم با امضا کردن به اصطلاح پتیشن های مختلف حمایتشون رو نسبت به جنبش بلوچستان ابراز بکنن. و نکته‌ای که من نمیخواستم زیاد بهش اشاره بدم در مورد حنیف بودش. من فکر میکنم که وقتی که کسی حضور نداره نباید در موردش صحبت بشه و هویت افرادم تو کلاب هاست به هیچ عنوان نباید زیر علامت سوال قرار بگیره. این وظیفه انسانی ماست. ما به اصطلاح عقاید افراد کار داریم اینجا، به هویت افراد کاری نداریم، به خاطر اینکه ما با رژیمی داریم به اصطلاح می‌جنگیم که از شناخت هویت ما سوء استفاده میکنه و برای ما خطرهای جانی و مالی و غیره ایجاد میکنه و این خیلی بشیر مسئله اینجا اگه یه حساسیه. جنبندی بکنی. خیلی ممنون از اینکه به صحبتهای من گوش کردیم. مرسی عزیز جان من علیرضا یه جان نکته بفرمایید. کامنتی دارم، اگر هر وقت شد به من یه وقت کوچولو بده. بذار بعد از علیرضا جان بفرمایید. بذار پوریا عزیز صحبت میکنه، بعد باش از پوریا بسیار من صحبت میکنم. میدونی که بسیار پوری. تمام درود بر شما. نه من یه نکته عرض کنم. یک اکانتی یه موقعی روی کلاب هاوس بود، دوست عزیز گرامی، من البته روی سخنم با حنیف نیستم، من حنیف اطلاعات خوبی داره در بعد این که یک اطلاعاتی میده و خیلی از اون ناگفته ها و اون لجن پراکنی ها و اون شیطان سازی هایی که علیه سازمان مجاهدین بوده من استقبال کردم، همیشه هم دوستش داشتم. اما این مسئله رسانه فرق میکند. بحث نیروی سیاسی به شخص نگاه نمیکنه. حرف شما درسته کاملا. نیروی سیاسی تفکر رو میسنجه، ربطی نداره که ایکس بزنه ایگرگ بزنه، خانوم ایکس بزنه، آقای فلان بزنه، هر کس، اصلا ربطی نداره. فقط شما میشنوی که اون چه میگوید، پیشینش هم مهم نیست. مهم اینه که برنامه سیاسی که اون سازمان حزب سیاسی یا هر تشکلی داره چه میگوید. حالا میخواد حزب توده باشه، میخواد سازمان اکثریت باشه، میخواد چریکای فدای خلق شاخه اشرف دهقانی باشه، یا میخواد حزب چپ باشه یا سازمان مجاهدین یا حزب دموکرات کردستان و الی سر آزا. اوکی، موضوع اینه. اما در قسمت رسانه ای خب ما یه مسائل دیگه داریم. اکانتی داشتیم، من مثال عرض میکنم، فکر میکنم رفقای گرامی همه در جریان باشن. یک اکانتی در کلاب هاوس بود سال گذشته، فکر کنم الان یه مدتی من نمیبینمش، یعنی یا من نمیام یا اینکه فکر نمیکنم
رفقام دیده باشن، چون خیلی وقت ندیدم. به اسم خسرو گل سرخی. آها، این احسنت آره. احسنت پوریا، زدی تو خال. با آنا بودن اینها، مهره وزارت اطلاعات بودن. به خود حنیف گفتم حنیف خوردی این رو؟ من قبلا به حنیف اینو گفته بودم. گفتم ببین، هم به حنیف گفتم هم به رضا سلطانی گفتم این انتر یک سری معلومات رو میگیره، یعنی اینها تفکر. شما فکر می‌کنین مثلا این خسرو گل سرخی با آنا اومده بودن، حتی من بلاک کرده بود. حالا من به عنوان یه لیبرال روبروش وایسادم. حالا من حنیف رفیقمه داخل این فضا، با هم خیلی محترمانه با هم صحبت میکنیم. خیلی هم پسر مؤدبیه حنیف، خیلی پسر مؤدبی، خیلی با ادبه. این ادبش منو خیلی تحت تاثیر قرار داده. بهش گفتم حنیف این دو نفر، من که من خانوادم چپ بودن، من تمام خانوادم چپ بودن. حالا من لیبرال شدم. آقا حالا پدر و مادر و یک سری از خانواده من حالا کار ندارم. و ایشون فکر کرده بوده مثلا ما نمیدونیم که تفکر چپ چیه. ولی ببین آدم هایی که داخل یک سری تفکرات چپ بزرگ شدن، باگ ها رو میتونن در بیارن. حضرت عالی هم خودت که استادی، من باید شاگردی کنم خدمت شما. ولی گفت حال متکلم از کلامش پیداست. وقتی که یه کسی میشه متکلم وحده و میاد یک سری روم ها رو میزنه و میاد طرفدار میخواد جمع بکنه، اینها رو حداقل من سیروس میفهمن. من درسته با چپ مخالفم، ولی فضایی نیست که بخوام بیام بزنم چپ رو. نه اینکه بلد نیستم بزنم اندازه خودم، نه الان وقتش نیست. وقت زدن نیست. من اگه بخوام بزنم بعد برم جمهوری اسلامی رو بزنم، نه بیام برم داخل روم کسایی که حالا یا از سازمان جدا شدن، یا حالا مثلا نمیدونم چپ مخفی هن، یا نمیدونم یه جورایی این بازی کثیف رو من واردش نمیشم. من علنا بچه ها 3 سال منو میشناسن. این بازی های کثیفه. این بازی های کثیفیه که جمهوری اسلامی راه انداخته داخل این فضا. 1000 بارم بهش گفتم آخه تو کی هستی که میگی بابامو شکنجه دادن، همه رو نمیدونم خانواده‌مو دهنمون رو سرویس کردن، بابام نمیدونم. آخه منم الان اینجا میگم آقا منم کار نداره که، میگم منم 4 تا برادر داشتم کشتنشون به همین راحتی. کی به کیه؟ تاریکیه. حالا یکی بیاد وسط این کلاب هاوس بگه آقا حالا شناسنامه بده اسم برادرات رو بده، من میگم نمیدم. آخه حرف مفت زدن کار نداره که وسط این فضا. هر کی هم میرسه میتونه 1000 تا ادعا بکنه. بعد یکی با عکس فیک، من نه معلومه عکسش چیه. ببین بعد عکس کاری نداریم مثلا. حالا من بیادبی هم کردم میگم عکس، شاید خیلی نمیخوان عکسشون هم بذارم، معذرت میخوام از کسایی که حالا عکسشون هم نمیذارم، حرف نامربوطی زدم. ولی همون فرمایشی که حضرت عالی کردیم، گفتین ما کاری به عکس طرف نداریم، ما کار به فرمایشات دوستان داریم. باید نگاه بکنیم ببینیم چی دارن میگن، خروجیشون چیه. من بازم معذرت میخوام از این دوستانی که عکسشون رو نداشتم، بیادبی کردم یه همچین حرفی زدم. حالا لزوما من عکسامو میذارم، قرار نیست بقیه عکسشون رو بزنم به هر دلیلی که خودشون میدونن. من چی کار دارم؟ من مفتشم اینجا، تفتیش عقاید کنم.
ولی ما نگاه به خروجی میکنیم که ببینیم آیا خروجی حرف اینا، مثلا خسرو گل سرخی، یه نفر و آنا، اینا یه زمانی از بالا و پایین مسعود و مریم میرفتن بالا، در صورت که ما من سیروس مخالف این نوع تفکرم. بعد جالبیش اینه که بعد میرن داخل جدا شده های مجاهدین خلق، اینا رو که ما دیدیم داخل کلاب هاوس، بعد میان از اون ور میان اینا رو میزنن. بعد میگم آقا شما رفیق، با قول بیامرزی پدرم گفت تو رفیق منی یا رفیق آقا شیره؟ آقا تو کجای داستانی؟ اینجاست که باگ افراد در میاد. حوزه تحصیل زیاده گویی کردم. دارش من پوریا من خیلی چیزی یاد گرفتم از تو امشب. یعنی نه اینکه حالا یاد گرفتم، نوع تفکر تو دوست دارم، چون نوع تفکرت علیرغم که چپی، نوع تفکرت خیلی نزدیک به منه. حالا منم راستم، ولی اینکه دعوایی که نداریم، ولی اینکه همه رو با هم میخوای، این نوع تفکر رو من خیلی دوست دارم. همه این رنگین کمان رو به هم نزدیک بکنیم. اینکه نگیم حالا چپم راستم، چون من راستم الان بیام چپ رو بزنم. من چون خودم راستم حقیقت من لیبرالم، ولی چپ رو نمیام بزنم. الان موقع زدن نیست. اگه بخوام بزنم میرم یه جای دیگه رو میزنم. ممنونم، ببخشید بیادبی کردم وسط مایکتون اومدم. از آقا عزیزم معذرت می‌خوام. نه خواهش میکنم، نکته بود شما لطف دارید ولی البته خب آقا سیروس از هر دری سخن گفتی غیر از شرایط الان زاهدان و بلوچستان، من این رو نشنیدیم متاسف. عزیز من، اولا که جایی که سلطان خیمه زد قوقا نماند عامرا. من تکرار مکررات نمی کنم وقتی که یه سری اساتید هستن صحبت میکنن، که دیگه من بخوام اون حرفای این عزیز، حالا این دوستان مثلا آقای عزیز دادیار و خیلی از این دوستان بیشتر مسلطن روی این قضیه، من میخوام حرف بزنم که من وقتی میبینم یه کسی حرف من رو زده دیگه بخوام، من خواستم یه سری عرایض بکنم، دیدم جناب پوریا فرمایش کردن دیگه، نیومدم تکرار مکررات بکنم. اینکه من بخوام تکرار مکررات بکنم داخل روم، خب میشه وام گرفتن از صحبت بقیه دوستان، بعد خوشایند نیست. وگرنه من که وقتی میرم پوریا خود سرکار الیه این حرف زدیم که دیگه من چرا دوباره میام تکرار بکنم؟ شما وقتی میگین 2 به علاوه 2 میشه 4، بعد منم دوباره همونه بخوام بگم، شما که دیگه خودتون معلمین. بعد میگه آقا شما سهم خودت علیرضا از منتظر دوستان، بلوچستان، علیرضا سهم منتظر خودت هم نیمه باید شبه. برداری آقای سیروس اجازه بدید برای علیرضا یکم سخن. علیرضا بفهم. قربان دارم، پوریا نیمه کاره گذاشتی، بذار تمام نه بکنه آقا بعد صحبت کن من. صحبت کن، نه حالا وقت زیاد داره صحبت میکنیم، هستیم در خدمت عزیز جان. یک تای قربانت عزیز، برم پوریا یک جان، تای بی قربانت همتا. برم، تشکر، قربانت برم. ببینید دوستان عزیز، ما وارد مرحله حساس تاریخ شدیم بدون تعارف. اتحادیه اروپا، آمریکا با ما نیستن. دولت‌های جهانی با جمهوری اسلامی و از نیروهای سیاسی به عنوان ابزار استفاده میکنن، چه از چه و چه از راستش. کنفرانس برلین چند روز پیش ایجاد چیز شد، آرش سرکویی، پرستوی فروهر، ناگهان ظاهر شدن بچه خوبی هست، همشون هم دوست داریم. ببینید بحث اینه، سازمان مجاهدین و سازمان سیاسی در خوابن. میدونی چیه؟ یکی از شگردی های تاریخ، باورتون نمیشه، لنین از
آلمان استفاده کرد، چین از روسیه و آمریکا استفاده کرد، واقعا استفاده کرد. کسایی که تاریخ خونده باشن، تاریخ مبارزات سیاسی رو، استفاده چین و از روسیه و آمریکا رو میفهم. ولی اتحادیه اروپا و دولت‌های جهانی دارن از ما استفاده میکنن، از سازمان مجاهدین، از حزب توده، از اکثریت، از اقلیت، از همه جنایات دارن استفاده میکنن. جالبترین صحنه تاریخ شده تو آفریقای جنوبی، نلسون ماندلا از دولت‌های جهانی به عنوان ابزار استفاده کرد. ولی متاسفانه احزاب سیاسی ایران آلت دست اتحادیه اروپا و دولت‌های جهانی شدن. چه شب چه خبر. میدونین چرا؟ باورتون نمیشه. برای اینکه اتکا به جنبش مردم ایران نداره. هیچ دعوا ما هم دیگه نکنیم، هیچ گفتگویی نکنیم، راستیم چپیم، این وری اون وری، برید نگاه به صحنه بکنید. قبلا قطر مال افغانستان و آمریکا بود، امروز عمان مسقط میز مذاکره گذاشتن. نه حزب توده میفهمه، نه چه حزب چپ میفهمه، نه اکثریت میفهمه، نه مجاهدین. آقا نمیفهمن چی کار داره انجام میگیره، چی توطئه‌ای داره انجام میگیره، چگونه دارن جمهوری اسلامی رو تبدیل میکنن به یک جمهوری پاکستانی. حرفی که اینجا زده شده متوجه بشین. اگر به زایدن نپیوندی، منظور زایدن نیست. بچهای تهران، دانش آموزان تهران وسط میدان اومدن. رشت زندانش آتش جمهوری اسلامی، 60 کشته داد، مازندران نزدیک 70 80 کشته داد. زدن تو مخ آیت الله رو داغون کردن. باز احزاب سیاسی و سازمان سیاسی ایران تجربه نکردن. جنبش مردم ایران 2 تا دشمن اصلی داشت، یکیش از بین رفت، جمهوری اسلامی از بین رفت. جمهوری اسلامی مرده است، یه جنازه است. کی اینو داره نگه میداره؟ آمریکا، آلمان، انگلیس، فرانسه. چرا؟ مگر این آمریکا و انگلیس و فرانسه نبودن گیسوشون رو میبریدن تو مجالسشون؟ نه این بریدن گیسوها رو، نمایندگانشون تو سوئد، تو آلمان، تو فرانسه گیسو رو میبریدن به خاطر مهسا جنبش زنان. اولین جنبش تاریخی جهان بوده دیگه جنبش زنان. چی شده؟ چرا حزب توده نمیتونه با سازمان مجاهدین یا با اکثریت یا با اقلیت یا با چیزای دیگه مثل آفریقا جنوبی پیوند پیدا کنه؟ چرا دارن تو برلین کنفرانس میذارن؟ باورتون نمیشه. من وقتی روزنامه رو خودم آرش سرکویی اصلا موندم. پرستوی فروهر، فتاپور، مریم ستوت، بابا هیچ کدوم از سازمان سیاسی خبر ندارن، هیچ چی نمیدونن. اینا چجوری کی اینا رو جمع کرده؟ ببینید دوستان عزیز، دارم یه چیزی میگم به ما نتونستیم از جهان به عنوان ابزار استفاده کنیم. لنین تونست. لنین از آلمانیا به عنوان ابزار استفاده کرد و انقلاب اکتبر رو سامان شد. کمر سرمایه‌داری رو شکست، خاندان رومانوف رو حذف کرد، یه جنبش راه اصلا داغون کرد. گاریبالدی از استفاده کرد، آمریکایی از فرانسه استفاده کردن، انقلاب خودشون انجام دادن. ولی ما ایرانی از 3 مرحله تاریخی هیچ استفاده‌ای نتونستیم ابزاری از قدرت‌های جهانی استفاده کنیم. چینی‌ها تونستن. چینی‌ها در جنگ جهانی دوم، جنگ جهانی اول تا دوم طول کشید دیگه، هم از روس‌ها استفاده کردن. کاراخان و بودئین 2 تا از مستشارهای روسی استالین فرستاد و هم از امکانات آمریکایی استفاده کردن برای علیه ژاپن. واقعا استفاده کردن حزب کمونیست چین. ما چه استفاده کردیم؟ یکی نام ببر. ولی از ما استفاده کردن. 57 از ما استفاده کردن.
الان داره استفاده میکنن. لابی های ما رو صدا میکنن، لابی میزنن. آریان طباطبایی تو آمریکا و نیروهای دیگه، صدها نفر دیگه، چه از چپ چه از راست، ولی ما با هم دیگه نمیتونیم کار کنیم. عجیبه برای من. هنوز نتونیم سیم زبان مشترک بین اعضای سیاسی پیدا کنیم، یه کنگره ملی بزنیم، از دیگران استفاده کنیم. هنوز داریم کولی با آمریکا یا انگلیسی یا فرانسوی یا آلمانی یا همه میدیم، کولی داریم میدیم ما به اصطلاح خودمون. ببینید به بدترین موقعیت انقلاب، بهترین موقعیت انقلاب ایران. مردم سرتاسر ایران برای جمهوری اسلامی بلند شدن، از کردستان و بلوچستان، رشت و مازندران، اصفهان و کرمان و مدارس تهران. آقایان عزیز، باورتون نمیشه. بلوچستان با همه عقب ماندگی اصلا سیاسی. ببین بهت یه چیزی میگم باورتون نمیشه. مدرسه های کلاس 7 8 9 تهران در مقابل سپاه پاسداران وایسادن. سپاه عجز آورده، حکومت عجز آورده، دست به دامن آمریکا و انگلیسی و فرانسه شده، رفته تو مسقط نشسته داره قرارداد امضا میکنه که در درون حاکمیت تغییر بده، فقط جمهوری اسلامی به یه شکل دیگری بمونه. یعنی همون کار طالبان، حکومت دیکتاتوری بمونه به شکل دیگری، به شکل پاکستانی، به هر شکلی، ولی ایران نشه ملی دموکراتیک. رنگ ملی دموکراتیک نبینه، رنگ سکولار دموکرات فدرال نبینه. مجاهدین رو از عراق بیرون کردن، حزب دموکرات کردستان از کردستان بیرون داره میکنن، ولی هنوز ما نفهمیم. هنوز یکی میگه آقا من راستم. من از این میگم راسته، یعنی تو دوست نداری که طبقه کارگر ایران، مردم ایران حقوق داشته باشن، حقوق بیمه داشته باشن، حق کارگری داشته باشن؟ میگه چرا؟ من دوست دارم. خب چرا مخالف چپی؟ اصلا خودت میفهمی من چرا مخالف تو باید باشم؟